تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. بروز کردن دانشمان. هنگامی که اقرار می‌کنیم که همه ماها با یک رده از ضریب‌های اعتباری پیشین شروع می‌کنیم، گام مهم این است که وقتی اطلاعات تازه به دست آوردیم، این ضریب‌های اعتباری را بروز کنیم. برای این کار ما باید قضیه بیز را در واژه‌های دقیق‌تری وصف کنیم. اجازه دهید به بازی دوستانه پوکرمان برگردیم. ما می‌دانیم چه ورق‌هایی داریم، اما از ورق‌های دوستانمان خبر نداریم. این امر ما را در موقعیتی قرار می‌دهد که قضایای مختلف گوناگونی وجود دارد. در این مورد قضایا با تمامی ورق‌های مختلفی تطبیق می‌کنند که طرف مقابل ما می‌تواند با آنها با یک دست پوکر شروع به بازی کند. دست خالی، یک جفت، چیزی بهتر از یک جفت. در موارد دیگر این قضایا می‌توانند تعبیرات ممکن یک ادعای عجیب و غریب یکی از دوستان باشد. او درست می‌گوید. او صادق است، اما گمراه شده. او دروغ می‌گوید. یا یک رده از هستی شناسی‌های رقابتی، طبیعت‌گرایی، ماورای طبیعی، قضیه‌ای با خارق‌العادگی بیشتر. برای هر قضیه‌ای که ما در نظر می‌گیریم، یک ضریب اعتبار پیشین اختصاص می‌دهیم. برای اینکه موضوعات را تصور کنیم، می‌توانیم ضریب اعتبار خودمان را با تقسیم مقداری دانه‌های شن در بین مجموعه‌ای از شیشه‌های پر از شن بازنمود کنیم. هر شیشه‌ای نمادی از یک قضیه متفاوت است و تعداد دانه‌های شن در هر شیشه متناسب با ضریب اعتباری است که به آن قضیه داده می‌شود. ضریب اعتبار برای قضیه X فقط کسری از تعداد دانه‌های شن در ظرف X به دانه‌های شن در تمامی شیشه هاست. قضیه بیز به ما میگوید که وقتی که ما اطلاعات تازه به دست آوردیم، چگونه این اعتبارات را بروز کنیم. در نظر بگیرید که ما اطلاعات تازه را به شکل اطلاعاتی جدید از قبیل تعداد ورق‌هایی که بازیکن طرف مقابل برمی‌دارد به دست آوردیم. بعداً برای هر شیشه ما مقداری از شن را برمی‌داریم که با احتمالی متناسب است که اگر قضیه متناسب با آن صحیح می بود، ما آن داده را به دست نمی آوردیم. اگر ما فکر کنیم که در صورتی که طرف مقابل یک جفت ورق دستش باشد، دقیقاً 10% مواقع یک ورق برمی دارد، وقتی می بینیم که او فقط یک ورق برداشت، ما 9 دانه های شن را از شیشه‌ای که برچسب جفت دارد برمی داریم. بعد از این ما کار مشابهی را برای شیشه های دیگر انجام می دهیم. در آخر قانون دانه های شن ما دوباره درست حساب در می آید. یعنی ضریب اعتبار قضیه X تقسیم بر تعداد کلی در همه شیشه ها. کاری که این روش انجام می دهد توزیع دوباره ضریب اعتبار پیشین با امور محتمل است تا ضریب اعتبار پسین را به دست آورد. ما ممکن است با وضعی شروع کنیم که در آن شیشه های چندی تقریباً به همان اندازه شن داشته باشند که با ضریب های اعتبار مساوی مطابقت دارند. اما ما بعداً اطلاعات تازه‌ای به دست می آوریم که احتمالاً ذیل بعضی قضایاست و بعید است که ذیل قضایای دیگری باشند. ما فقط مقداری کمی شن از شیشه هایی که اطلاعات شاید آنجا باشند را برمی داریم و مقدار بسیار زیادی شن از جاهایی برمی داریم که بعید است اطلاعات در آنجا باشند.
برای ما مقدار نسبتاً بیشتری شن در شیشه های محتمل تر خواهند ماند که با ضریب اعتبار پسین بزرگتری برای این قضایا مطابقت دارند. البته اگر ضریب اعتبار پیشین در یک قضیه در مقایسه با رقبایش به طور باور نکردنی بزرگ باشد، ما باید مقدار بسیار زیادی شن برداریم. اطلاعاتی را جمع آوری کنیم که بر اساس این قضیه خیلی بعید بودند تا این ضریب اعتبار کوچک شود. وقتی ضرایب اعتباری پیشین ها خیلی بزرگ یا خیلی کوچک هستند، اطلاعات باید بسیار تعجب آور باشند تا ضریب های اعتبار ما را جابجا کنند. سناریوی متفاوتی را در نظر بگیرید. شما دانش آموز دبیرستان هستید. به کسی علاقه‌مند شده اید و در نظر دارید که از او بخواهید در جشن فارغ التحصیلی شما را همراهی کند. سوال این است که آیا او به پیشنهاد شما بله میگوید یا نه؟ لذا دو قضیه وجود دارند. بله، شما را در جشن همراهی می کند. و نه، این کار را نمی کند. و ما برای هر کدام یک ضریب اعتبار پیشینی داریم. اجازه دهید خوشبین باشیم و ضریب اعتبار 6 را به بله و 14 را به نه اختصاص دهیم. واضح است که مجموعه ضریب‌های اعتباری باید 1 شود. ما 2 شیشه شن را ترتیب می‌دهیم که در شیشه بله 60 دانه شن و در شیشه نه 40 دانه می‌ریزیم. تعداد کلی شن‌ها اهمیت ندارند. فقط نسبتشان به هم اهمیت دارد. گام بعدی ما این است که اطلاعات تازه‌ای به دست آورده و ضریب اعتبار پیشین را با استفاده از احتمالات بروز کنیم. شما کنار گنجه خودتان در راهرو ایستاده اید و می‌بینید که شخص مورد نظرتان از سرسرای دبیرستان می‌آید. آیا به شما سلام می‌کند یا از کنار شما بی‌تفاوت رد می‌شود؟ این امر بستگی به این دارد که درباره شما چه فکر می‌کند. اگر تمایل داشته باشد که با شما به جشن برود، احتمال بیشتری دارد که ایستاده و سلام کند تا چنین تمایلی را نداشته باشد. با استفاده از دانش زیرکانه از روابط دو جانبه بین انسان‌ها بر اساس قضیه بله، او در 75% موارد توقف کرده و سلام می کند و در 25% موارد بدون توقف عبور می کند. ممکن است که حواسش جای دیگری بوده باشد. اما بر اساس قضیه نه، شانس ها به همین خوبی نیستند. 30% موارد سلام می کنند و 70% موارد رد می شوند. اینها احتمالات شما برای اطلاعات گوناگون هستند تا بر اساس قضایای متفاوتی جمع‌آوری کنید. زمانی برای جمع‌آوری بعضی اطلاعات و بروز کردن ضریب‌های اعتباری شما. اجازه بدهید بگوییم که فرد مورد علاقه شما ایستاده و با شما خوش و بش می‌کند. این کار چگونه شانس‌های شما را درباره قبول دعوت به جشن متأثر می‌کند؟ کشیش بیس به ما میگوید که 25% دانه‌های شن را از شیشه بله خارج کنید و 70% را از شیشه نه که در هر موردی با کسر دفعاتی مطابقت دارد که نتیجه مشاهده شده اتفاق نمی افتاده است. در شیشه بله 60 ضرب در 75 صدم مساوی 45 دانه شن و در شیشه نه 40 ضرب در 30 صدم مساوی است با 12 دانه شن باقی میماند. بر اساس قانون دانه های شن که قبلا ذکر کردیم، ضریب اعتبار بروز شده بله تعداد دانه های شنی است که در شیشه بله باقی میمانند. 45 تقسیم بر تعداد دانه های شن در هر دو شیشه که می شود 79 صدم.
ضریب اعتبار در قضیه X با در نظر گرفتن مشاهده D. آلفا احتمال مشاهده D با در نظر گرفتن قضیه X. X ضریب اعتبار پیشین در قضیه X. این فرمول لب کلام قضیه بیز است. نماد آلفا به معنی متناسب است با است و فقط متذکر این است که ما باید مطمئن باشیم که مجموع تمامی ضرایب اعتباریمان در آخر کار عدد 1 شود. طبیعی به نظر می آید که در موارد خاصی از قبیل بازی پوکر یا شیر و خط انداختن ضرایب اعتباری عددی را اختصاص دهیم. مواردی که ما در حقیقت می توانیم تمامی احتمالات را حساب کنیم. علاوه بر این، ما وقتی که به اتفاقات آینده اشاره داریم با استفاده از صحبت احتمال آشنا هستیم. کمتر از 1% شانس وجود دارد که سنگ آسمانی در راه با زمین برخورد کرده و اطفاء انبوهی را باعث شود. روش به مراتب از این جامع تر است. به ما خاطر نشان می کند که ما ضریب اعتباری را تخصیص دهیم و آنها را با هر قضیه حقیقت امری که ممکن است درباره جهان واقعیت داشته باشد یا نداشته باشد به طور مناسبی بروز کنیم. آیا خدا وجود دارد؟ آیا ادراکات درونی آگاهانه ما را می توان در واژه‌های خالص فیزیکی شرح داد؟ آیا استانداردهای عینی، ابجکتیو، درست و غلط وجود دارند؟ همه جوابهای ممکن به امثال این سوالات قضایایی هستند که هر کدام از ماها برای آنها ضریب اعتبار پیشینی داریم. چه اقرار کنیم و چه نکنیم. و وقتی که اطلاعات مربوطه تازه‌ای وارد می‌شوند، ما این ضرایب اعتباری را بروز می‌کنیم. چه این کار را به درستی انجام دهیم، چه ندهیم. قضیه بیز به ما امکان می‌دهد که درباره درجه باورمان کمی باشیم. اما علاوه بر این، ما را کمک می‌کند تا به خاطر داشته باشیم که باورها چگونه کار می‌کنند. تفکر این گونه درباره ضریب اعتباری درس‌های کارآمد متعددی ارائه می‌دهد. باورهای قبلی اهمیت دارند. وقتی که ما سعی می‌کنیم بفهمیم که چه چیزی درباره جهان حقیقت دارد، هر کسی با بعضی ادراکات اولیه در این باره وارد بازی می‌شود که کدام قضیه محتمل است و کدام یک نسبتاً نامحتمل است. این یک اشتباه دردسرساز نیست که ما باید روی آن کار کرده و تصحیحش کنیم. بلکه جزء مطلقاً لازم استدلال در شرایطی است که اطلاعات ناکافی در دسترس هستند. و وقتی که موضوع فهم معماری بنیانی واقعیت است، هیچ کدام از ماها اطلاع کافی نداریم. ضرایب اعتباری پیشین نقطه شروع برای تجزیه و تحلیل بیشتر است و مشکل میتوان گفت که هر کدام از پیشین‌ها درست هستند یا غلط. احتیاج نیست که گفته شود که تعدادی قوانین سرانگشتی وجود دارند. شاید واضح‌ترین آنها این است که به تئوری‌های ساده باید پیشینه‌هایی با ضرایب اعتباری بزرگتری از تئوری‌های پیچیده داد. این امر به این معنی نیست که تئوری‌های ساده‌تر همیشه حقیقت دارند. اما اگر یک تئوری ساده غلط باشد، ما با جمع‌آوری اطلاعات به آسانی به آن پی می‌بریم. همانطور که آلبرت آینشتاین گفته، بالاترین هدف تمام تئوری‌ها این است که عناصر غیر قابل کاهش را تا حد ممکن ساده‌تر و محدودتر کنند، بدون اینکه مجبور شویم که از بازنمود مکفی یک داده تجربی دست بشوییم. بعضی اوقات سادگی به سهولت قابل اندازه‌گیری است. بعضی مواقع کمتر. 3 تئوری رقابتی را در نظر بگیرید.
یکی میگوید که حرکت سیاره‌ها و ماه‌ها در منظومه شمسی حداقل با تخمین نسبتاً خوبی با تئوری‌های آیزک نیوتن درباره نیروی جاذبه و حرکت حکم روایی می‌شوند. تئوری دیگر میگوید که فیزیک نیوتنی به هیچ وجه کاربرد ندارد و در عوض هر جرم آسمانی زاویه‌ای دارد که به آن اختصاص داده شده است و این زاویه‌ها و سیاره‌ها و ماه‌ها را در حرکتشان درون فضا در مسیری هدایت می‌کند که فقط به طور اتفاقی با آن چیزهایی که نیوتن پیش بینی کرده همخوانی دارد. شاید اکثر ماها فکر می‌کنیم که تئوری اولی ساده‌تر از دومی است. یعنی شما همان پیش بینی را می‌کنید بدون اینکه محتاج دست به دامان شدن به نهادهای زاویه‌ای شوید که مبهمانه تعریف شدند. اما تئوری سوم این است که نیروی جاذبه نیوتنی مسئول حرکات هر چیزی در منظومه شمسی است به استثنای ماه که با زاویه‌ای هدایت می شود و این زاویه در حقیقت مسیری را دنبال می کند که توسط نیوتن پیش بینی می شد. نسبتاً بحث برانگیز نیست که گفته شود که هرچه که نظر شما درباره دو فرضیه اول باشد، تئوری سوم مطمئناً سادگی کمتری از هر کدام از آنها دارد. این تئوری تمامی اسباب آلات هر دو تئوری را بدون هیچ تفاوت عینی و قابل درکی در پیشبینی‌های تجربی در بر می‌گیرد. لذا ما موجه هستیم که به آن ضریب اعتبار پیشین بسیار پایینی بدهیم. این مثال بیهوده و بی‌معنی به نظر می‌آید. اما وقتی ما شروع به صحبت درباره پیشرفت تحول زیستشناسی یا طبیعت آگاهی می‌کنیم، حرکات قابل قیاس شایعی خواهند بود. بعضی افراد تاکید بیضینی بر ضرایب اعتباری پیشینی‌ها را دوست ندارند، چون که به نظر سابجکتیو می‌آیند تا ابجکتیو و این اعتراض حقیقت دارد. آنها همینطور هستند. کاری نمی شود کرد. ما باید از جایی شروع کنیم. از طرف دیگر به طور ایدئالی احتمال مشاهدات خاصی را می توان به طور عینی تعیین کرد. اگر شما تئوری‌های خاصی درباره جهان دارید و آن تئوری دقیق و خوب تعریف شده است، شما با اعتماد می توانید بگویید که شانس‌های مشاهده قطعات اطلاعاتی مختلف به فرض اینکه تئوری شما صحیح باشد چیست؟ البته در شرایط واقع بینانه ما اغلب وقتی سعی می‌کنیم تئوری‌هایی را ارزیابی کنیم که در گام نخست به این شدت تعریف نشده اند، دچار اشکال می‌شویم. آگاهی از فیزیک متعالی یک قضیه مشروع است. اما به اندازه کافی دقیق نیست تا بتوان پیش‌بینی‌های کمی انجام داد. به هر حال کار ما این است که کوشش کنیم تا قضایایمان را تا حد ممکن خوب تعریف کنیم. تا حدی که بتوانیم آنها را مورد استفاده قرار دهیم. تا به طور عینی احتمال مشاهدات متفاوت را مستقر کنیم. هر کسی مستحق ضرایب پیشین‌های خودش است، اما نه به احتمالات خودش. مدرک باید ما را به سمت اجماع به حرکت درآورد. شما ممکن است نگران باشید که داشتن ضریب اعتبار پیشین سابجکتیو می تواند برای رسیدن بعضی مردم به توافق مشکل ساز باشد. در عمل این یک مسئله واقعی است. مردم نظرات خاصی دارند که هرگز آنها را عوض نخواهند کرد، که در زبان بیزین با رده پیشین 0 یا 1 تطابق دارد. این خیلی بد است و چیزی است که ما باید یاد بگیریم تا با آن در دنیای واقعی سر و کار داشته باشیم. اما در اصل اگر همه ما سعی داریم که منصف و روشن فکر باشیم و مایل باشیم که باورهایمان را در روبرو شدن با اطلاعات جدید عوض کنیم، در نهایت شواهد و مدارک برنده خواهند شد.
شما می توانید یک ضریب اعتبار پیشین بسیار بالا به بعضی ایده ها بدهید. اما اگر آن ایده پیش بینی می کند که بعضی بازده ها فقط 1% موارد اتفاق می افتند و آن بازده ها مرتباً پیش می آیند، یک بروز کردن صادق بیضینی بالاخره منجر به این می شود که شما به آن یک ضریب اعتبار پسین خیلی پایینی بدهید. شما ممکن است یک ضریب اعتبار پیشین بالایی به این ادعا بدهید که نوشیدن قهوه به من استعداد پیشبینی دقیق آینده را می دهد. بعداً شما مقداری قهوه نوشیده و پیشبینی می کنید و در می یابید که پیشبینی های شما درست از آب در نیامدند و به طور مناسبی بروز شدند. به این تغییر عقیده می گویند و این چیز خوبی است. علاوه بر این، از آنجا که مقصود از احتمال عینی بودن است، جمع‌آوری اطلاعاتی بیشتر و بیشتر همه را در جهت همان رده از باورهای نهایی درباره دنیا سیخونک می‌زند. به هر حال این همانطوری است که انتظار می‌رود کار کند. این امر به همه ما مربوط است تا صادقانه فرایند را با حسن نیت به انجام برسانیم. مدرکی که مساعد یک قضیه متناوب است به طور اتوماتیک موجب بی‌اعتباری دیگران است. تصور کنید که ما دو قضیه الف و ب را مقایسه می کنیم و نتیجه را مشاهده می کنیم که قضیه الف 90% و ب 99% شانس رخ دادن دارد. بر اساس قضیه بیز بعد از جمع‌آوری این اطلاعات ضریب اعتباری که به الف می دهیم پایین می رود. این امر ممکن است متناقض به نظر آید. به هر حال اگر الف حقیقت داشته باشد ما 90% شانس داریم که همین نتیجه را به دست آوریم. چطور مشاهده آن می تواند به عنوان مدرک بر علیه این تئوری به حساب آید؟ جواب فقط این است که حتی در سایر تئوری ها احتمال زیادتری دارد. جابجایی در ضرایب اعتباری ممکن است بزرگ نباشند، اما همیشه وجود خواهند داشت. در نتیجه این حقیقت که شما می توانید شرحی برای بعضی اتفاقات درون بعضی تئوری ها ارائه دهید به این معنی نیست که اتفاق اعتباری را که شما برای تئوری دارید پایین نمی آورد. برعکس این هم صحت دارد. اگر بعضی مشاهدات به نفع یک تئوری باشد اما ما مخالف آن مشاهده را به دست آوریم، این نتیجه الزاماً ضریب اعتبار ما را برای تئوری کاهش می دهد. دو تئوری را در نظر بگیرید. اعتقاد به خدا. خدا وجود دارد. تئیسم. و الحاد. خدا وجود ندارد. آتئیسم. و تصور کنید که ما در دنیایی زندگی می کنیم که در آن کتب دینی در اجتماعات متفاوت در سرتاسر کره زمین و طی تمامی تاریخ کاملا با هم سازگار بودند. یعنی همه آنها اساساً همان داستانها را گفته و دکترین استواری را ترویج می‌دادند. حتی اگر هیچ راهی نبود که مؤلفان این کتب هرگز با هم مکاتبه و مراوده‌ای داشته باشند. منطقاً هر کسی این کتب دینی را به عنوان مدرکی برای تئیسم حساب می‌کرد. شما می‌توانید حتی بر اساس آتئیسم شرح‌های پیچاپیچی برای این باثباتی بسازید. ممکن است که ناشی از یک رانش جهانی برای گفتن بعضی انواع داستان‌ها باشد که توسط تاریخ تحولی در ما تعبیه شده است. اما ما نمی‌توانیم انکار کنیم که اعتقاد به خدا شرح آسان‌تری ارائه می‌دهد. خدا پیغام خود را در رده‌های متفاوت انسان‌ها اشاعه می‌دهد. اگر این حقیقت داشته باشد، به صورت یک منطق گریز ناپذیر به دنبال می‌آید که نبود ثبات و استواری در سرتاسر کتب مقدس به عنوان مدرکی بر علیه تئیسم به حساب می‌آید. اگر داده دی موجب افزایش ضریب اعتبار در تئوری ایکس است،
پس غیر دی الزاماً آن را کاهش می‌دهد. ممکن است که مشکل نباشد که چنین نااستواری را شرح داد، حتی اگر تئیسم حقیقت داشته باشد. ممکن است خدا مرحمت بازی می‌کند یا اینکه همه با دقت گوش نمی‌دادند. این بخشی از تخمین احتمالات ماست، اما نتیجه کیفی را عوض نمی‌کند. در یک شرح و محاسبه صادقانه، هر دفعه که ما مشاهده می‌کنیم که نظریات رقیب محتمل‌تر هستند، ضریب اعتباری که ما به یک تئوری اختصاص می‌دهیم پایین‌تر می‌رود. جابجایی ممکن است کوچک باشد، اما وجود دارد. همه مدارک اهمیت دارند. مشکل نیست که تظاهر کنیم که ما بعضین‌های خوبی هستیم، در حالی که ما با نگاه به بعضی موارد و نه همه آنها واقعاً تقلب کاری می‌کنیم. فرض بگیرید که دوستی به شما بگوید که به قول نس مونستر یا لوک نس مونستر باور دارد. میگویند که درباره این قول عکس‌هایی وجود دارند و مدارک خوبی هم ارائه میدهند. شما باید مطمئناً اقرار کنید که احتمال اینکه چنین عکس‌هایی بر اساس نظریه‌ای گرفته شده باشند که نسی واقعی است، بیشتر از بر اساس نظریه‌ای است که او واقعیت ندارد. درست، اما این دور از همه تئوری است. اول، ضریب اعتبار پیشین شما برای قولی که در یک دریاچه دور افتاده‌ای در اسکاتلند زندگی می‌کند باید خیلی کوچک باشد. حتی در آن وقت اگر مدرک به اندازه کافی قانع کننده بود، شما باید فکرتان را عوض کنید. اما چند عکس محو و تیره همه مدارک نیستند. ما باید تمامی جستجوها در دریاچه را در نظر بگیریم که سعی کردند این قول را پیدا کنند و دست خالی برگشتند. لازم نیست که مدرکی را ذکر کنیم که عکس اصلی معروف از نسی بالاخره اقرار شد که شوخی فریب آمیزی بوده است. ما نمیتوانیم مدارکی را انتخاب و برداشت کنیم که در نظر داریم هر چیز مربوطه ای را باید روی میز گذاشت. قضیه بیض یکی از آن بصیرت‌هایی بود که میتواند مسیر زندگی ما را تغییر دهد. هر کدام از ماها با انواع غنی از باورهای گوناگون در موافقت یا مخالفت با انواع قضایا مجهز هستیم. بیض به ما یاد می‌دهد که 1. هیچ وقت اطمینان کاملی به هیچ باور اینگونه اختصاص ندهید. 2. همیشه آماده باشید وقتی که مدارک تازه‌ای پیدا می‌شوند، ضرایب اعتبارتان را بروز کنید. و 3. چگونه این مدارک دقیقاً ضریب اعتباری را تغییر می‌دهند که ما اختصاص می‌دهیم. این نقشه راهی است تا به حقیقت نزدیکتر و نزدیکتر شویم. آیا قابل قبول است که باید به همه چیزها شک کرد؟ لودویگ وینگشتاین، یکی از بزرگترین فیلسوفان قرن 20، مطالعات دکترای خود را در کمبریج به عنوان یکی از شاگردان برتراند راسل شروع کرد که به نوبه خودش یکی از متفکران به شدت تاثیرگذار بود. راسل دوست داشت که داستانی را تعریف کند که چگونه وینگشتاین جوان انکار می‌کرد که هر چیز تجربه‌ای، یعنی یک ادعا درباره دنیای واقعی، نه یک بیان قابل اثبات منطقی، واقعاً دانستنی است. در اقامتگاه‌های نسبتاً کوچک در کمبریج، راسل وینگشتاین را به چالش کشید تا اذعان کند که یک کرگدن در اتاق نیست. وینگشتاین امتناع کرد. راسل در نامه‌ای نوشت که من فکر می‌کنم که مهندس آلمانی من یک احمق است. گرچه او بعداً فکرش را عوض کرد. وینگشتاین اتریشی بود، نه آلمانی، و مطمئناً احمق هم نبود. یک بازی قدیمی اتاق نشیمنی بین فیلسوفان وجود دارد
که ببینند چه کسی میتواند در شک کردن حقیقت‌های ظاهراً آشکار درباره جهان بهترین شکاک باشد. شک‌گرایی در مفهوم شک کردن هر چیزی یک مکتب محبوب در یونان باستان بود. قهرمانان آن پایرونیست ها بودند. پیروان پایروس اهل الیس که اصرار میکرد که ما حتی نمیتوانیم درباره این حقیقت مطمئن باشیم که ما نمیتوانیم هرگز درباره هر چیزی مطمئن باشیم. یکی از رقبای جدیدتر در این بازی متفکر قرن 19 رنه دکارت بود. او نه تنها یک فیلسوف بود بلکه ریاضیدان و دانشمند علوم هم بود که زیربنای هندسه تحلیلی را ریخت و به کارهای اولیه درباره مکانیک و فیزیک نور کمک کرد. اگر شما هرگز محور X و Y را روی کاغذ کشیده باشید، زندگی شما توسط رنه دکارت متأثر شده است. اوست که این تردستی کوچک را اختراع کرده است که حالا ما به آن مختصات کارتزین میگوییم. دکارت در کار فلسفیش به شدت توسط تمرینات ریاضیدان تحت تأثیر قرار داشت. مخصوصاً او با این حقیقت مسحور بود که در ریاضیات ما میتوانیم بیاناتی را برای هر شکی ثابت کنیم. حداقل وقتی که ما قضیه‌های مربوطه را قبول می‌کنیم. در سال 1641 دکارت کتاب مشهورش تحت عنوان مکاشفه‌ها درباره فلسفه اول را منتشر کرد. تا امروز مطالعه این کتاب یکی از کتاب‌هایی است که به احتمال زیاد به دانشجویان هر کالجی که اولین دوره فلسفه را می‌گذرانند مقرر می‌شود. در مکاشفه‌ها دکارت سعی می‌کند که تا حد ممکن درباره دانش ما از جهان تردید کند. برای مثال شما ممکن است که فکر کنید روی یک صندلی نشسته اید و وجود آن صندلی ورای چون و چراست. اما آیا واقعاً اینطور است؟ بالاخره بدون شک شما درباره این و آن باور در گذشته اطمینان داشته اید و معلوم شده که غلط بودند. وقتی که ما خواب می‌بینیم یا دچار توهم شده ایم، سوالی وجود ندارد که ما چیزهایی درک می‌کنیم که در واقع اتفاق نمی‌افتند. دکارت پیشنهاد کرد که آیا ممکن است که حتی همین الان در حال خواب دیدن باشیم یا اینکه حس‌های ما توسط یک شیطان شروری گول زده می‌شوند. کسی که به هر دلیل مرموز شیطانی می‌خواهد به یک صندلی باور پیدا کنیم که واقعاً وجود ندارد. اما ناامید نشویم. دکارت نتیجه می‌گیرد که یک باوری وجود دارد که شک‌گرایی درباره آن غیر ممکن است. هستی خود او. او استدلال می‌کند که مطمئناً ما می‌توانیم در وجود آسمان و زمین شک کنیم. حس‌های ما می‌توانند گول بخورند، اما او نمی‌تواند درباره خودش شک کند. اگر او وجود نداشت، چه کسی بود که شک داشت؟ دکارت این دیدگاه را در عبارت مشهور کوگیتو ارگو سوم، یعنی من فکر می‌کنم پس من هستم، خلاصه کرد. او اولین بار این عبارت لاتین را در چاپ‌های بعدی اصول فلسفه نوشت. اما فرمول بندی فرانسوی آن در کتاب قبلی‌تر گفتمانی درباره روش آورده شده بود که هدفش شنوندگان گسترده تری بودند. اگر هر کسی فقط می توانست قانع شود که تنها خودش وجود دارد و مجبور بود که درباره هستی دیگران قضاوت محتاطانه‌ای داشته باشد، هستی چیز نامطلوب و منگرایی می شد. دکارت می‌خواست بنیانی برای باور موجه درباره همه جهان برپا کند، نه تنها خودش. اما او اجازه ندارد تا دست به دامان هر چیزی بزند که می‌بیند یا درک می‌کند. بالاخره حتی اگر او خودش وجود دارد، وقتی که به گواهی حس‌های خودش می‌رسد، آن شیطان شرور
هنوز هم ممکن است به او حقه بزند. لذا آنطور که مکاشفه های دکارت ادامه می‌یابند، او متوجه می شود که می تواند واقعیت جهان را نجات دهد بدون اینکه راحتی مبل دسته‌دارش را ترک کند. او به خودش می گوید من نه تنها فکر می کنم بلکه می توانم یک ایده کمال، در واقع یک ایده روشن و مشخص را در ذهنم نگه دارم. این ایده همچنین هستی خود من باید علتی داشته باشد و تنها علت ممکن خداست. در واقع خدا خودش کامل است و صفت وجود داشتن یکی از جنبه‌های لازم کمال است. کاملتر است که وجود داشته باشد تا وجود نداشته باشد. بنابراین خدا وجود دارد. و بعد از این مسابقه ها شروع می شوند. اگر ما نه تنها درباره وجود خودمان بلکه به وجود خدا اطمینان داریم، پس ما می توانیم به بیشتر از اینها هم اطمینان داشته باشیم. بالاخره خدا کامل است و موجود کامل به من اجازه نمی دهد که در هر چیزی که می شنوم و می بینم گول بخورم. خدا می تواند بر هر شیطان حقه بازی تسلط پیدا کند که ممکن است سعی کند ما را منحرف کند. لذا به شواهد حسهای ما و واقعیت عینی جهان می توان تا حد زیادی اعتماد کرد. حالا ما می توانیم کار علمی را شروع کنیم که در دانشی ایمنی دارد که ما حقایق را درباره جهان کشف می کنیم. دکارت یک کاتولیک بود و فکر می‌کرد که از باورهای خودش در مقابل تردیدهای دردسرآور شک‌گراها دفاع می‌کند. همه افراد دیگر اینطور نمی‌دیدند. ثابت کردن‌های وجود خدا توسط او بی‌بنیه و فلسفی برداشت می‌شدند که از تجربیات معنوی شدید زندگی ایمانی خالی بودند. به او تهمت آتئیسم زده شد که برای اکثر تاریخ ثبت شده راهی برای این گفته بود که تو به طریقی که ازت انتظار می رود به خدا باور نداری. آتئیسم یکی از جنایت‌هایی بود که برای آن سقراط به مرگ محکوم شد. حتی با وجود این که در همه اوقات او درباره خدا صحبت می‌کرد. ملتوس یکی از دشمنانش او را متهم به آتئیسم و باور به نیمه خداها کرد. بالاخره در سال 1663 پاپ الکساندر هفتم تمامی نوشته‌های دکارت را در لیست نوشته‌های ممنوعه رسمی کلیسا قرار داد که به کتاب‌های کوپرنیکوس، کپلر، برونو، گالیله و دیگران پیوست. یکی از استادان کالج یک بار به من گفت که هیچ کس نمیتواند دکترای فلسفه بگیرد مگر اینکه در رد دکارت مقاله‌ای بنویسد. این امر نامفهوم ماند که کدام بخش دکارت را باید تکذیب کرد. شک‌گرایی ابتداییش و توانش برای شک درباره همه چیزها یا بنیانگذاریش برای باور استوار از طریق اعتقادش که او و خدا مطمئناً هستی دارند. نظر درباره وجود خدا و به خصوص درباره اثبات‌های ادعایی دکارت به شدت فرق می‌کنند. اما قبل از اینکه به این بخش از بحث برسیم، اکثر مردم یک فعل و انفعال احشایی بر علیه شک دکارتی ادراک می‌کنند. به نظر ما مسخره و تحریک‌آمیز می‌آید که تصور کنیم که نمی‌توانیم به هیچ وجه درباره هیچ چیزی مطمئن باشیم. حتی وجود صندلی که روی آن نشسته‌ایم. اما دکارت در این قسمت از روشش کاملا درست می‌گفت. ما ممکن است به اندازه کافی قانع شویم که دنیای اطراف ما واقعی است. اما نمی‌توانیم ورای هیچ شک قابل تصوری مطلقاً مطمئن باشیم.
ما حتی می توانیم برای پیشنهاد دکارت که ممکن است در حال رویا دیدن باشیم یا توسط یک شیطان شروری گول بخوریم، سناریوهایی را ارائه دهیم که در آنها گول خواهیم خورد. ما می توانیم مغزی در خمره باشیم که پیام‌های غلطی از سیم‌هایی دریافت می‌کنیم که مستقیماً به داخل نورون‌های ما قلاب شدند، به جای اینکه از دنیای واقعی پیام دریافت کنیم. ما می توانیم در یک شبیه سازی کامپیوتری مانند فیلم سینمایی ماتریکس زندگی کنیم و واقعیت خارجی حقیقی می تواند چیزی بسیار متفاوت از آن چیزی باشد که ما فرض می گیریم. بالاخره همانطور که منتقدانش اشاره کرده اند، دکارت فقط نباید نگران این باشد که در رویاست. او باید نگران این هم باشد که او در رویا دیده می شود. در ودانتای هندوها همه جهان یک رویای برهماست. در سال 1857 طبیعتگرایی به نام فیلیپ هنری گوس کتابی منتشر کرد به نام اومفالوس که او در این کتاب کوشش کرد تا عمر زمین را آنطور که از شواهد زمین شناسی استنتاج می شود خیلی پیر با آنچه که از شواهد کتب مقدس استنتاج می شود، یعنی خیلی جوان، آشتی دهد. ایده‌اش این بود که خدا دنیا را چند هزار سال قبل خلق کرده. اما او این کار را با تمام نشانه‌هایی انجام داده که بسیار قدیمی‌تر هستند. من جمله سلسله جبال کوه‌هایی که میلیون‌ها سال طول می‌کشد که شکل بگیرد و فسیل‌هایی که ظاهراً به دوران بسیار عتیقی تعلق دارد. عنوان کتاب گوس از واژه یونانی ناف می آید، چون که بخشی از الهامات او از اولین انسان یعنی آدم بود که باید انسان کاملی بوده و لذا نافی داشته است، گرچه هیچ زنی او را به دنیا نیاورده است. روایت هایی از ایده های او را امروزه بعضی از مسیحیان و یهودیان باورمند به خلقت ترویج می دهند که آنها را مورد استفاده قرار داده تا برای شرح شواهد کیهانی نوری استفاده کنند که میلیاردها سال قبل از کهکشان‌های دوردست ساطع شده است. ساده به نظر می رسد که چگونه فرضیه اومفالوس منجر به یک سناریوی دیگر شکاکانه شد که بزلگویانه عنوان آخرین پنجشنبه گرایی به آن داده شده است. ایده‌ای که تمامی جهان به طور دست نخورده فقط پنجشنبه قبل خلق شده، کامل با همه رکوردها و مصنوعاتی که اشاره به وجود گذشته دوردست دارد. برتراند راسل یک بار اشاره کرد که هیچ راهی وجود ندارد که بتوان کاملا مطمئن بود که دنیا 5 دقیقه قبل بیرون نجهیده باشد. شما ممکن است فکر کنید که چنین چیزی نمیتواند حقیقت داشته باشد، چون که شما خاطره روشنی از چهارشنبه قبل دارید. اما یک خاطره درست مانند یک عکس یا دفترچه خاطرات اکنون وجود دارد. ما خاطرات و رکوردها را تا اندازه‌ای به مثابه راهنمودهای قابل اعتمادی برای گذشته در نظر می‌گیریم، چون به نظر می‌رسد که تا اینجا برای ما کار کردند. اما منطقاً ممکن است که تمامی این خاطرات ادعایی و همچنین ایده‌های ما که آنها قابل اعتماد هستند همراه همه چیزهای دیگر خلق شده باشند. فیزیکدانان بدون اینکه واقعاً قصد داشته باشند کشانده شدند تا الگوهای کیهانی را در نظر بگیرند که به طور ناراحت کننده‌ای نزدیک به فرضیه اومفالوس هستند. در قرن 19 لودویگ بولتزمن جهانی را متصور شد که از ازل دوام پیدا کرده، اما تقریباً در همه جاها و تقریباً همه اوقات
در یک حالت یک نواخت و در اختلال ناجلبی بوده است. تک تک اتم ها در چنین جهانی در یک حرکت دائمی هستند که به طور تصادفی به هم برخورد کرده و در هم و بر هم می شوند. اما بالاخره اگر ما به اندازه کافی صبر کنیم، حرکات اتم ها به طور شانسی آنها را به وضعی بسیار نظمدار در می آورند. برای مثال بسیار شبیه به کهکشان راه شیری که ستاره شناسان زمان فکر می کردند همه جهان است. شاعر باستانی روم لوکرتیوس تصویر بسیار شبیه این را پیشنهاد کرده. مانند بولتزمن، او یک اتمگرا بود که سعی می کرد شرحی برای نظم موجود در جهان ارائه دهد. چون این پیکربندی به صورت طبیعی تحول پیدا می کند و وقتی که جهان به مرگ داغ نهاییش می رسد، در هرج و مرج اطراف از هم پاشیده می شود. یک مشکل بسیار مهمی در ایده بولتزمن وجود دارد. نوسان کردنها از بی‌نظمی به نظم نادرند و نوسان کردنهای بزرگتر بسیار نادرتر از نوسان کردنهای کوچکتر هستند. لذا اگر بولتزمن درست میگفت، هیچ احتیاجی نبود تا برای چیز با شکوه و با عظمتی مانند کهکشان راه شیری با صدها میلیارد ستاره صبر کنیم تا لخلخ کنان راه خودش را به هستی پیدا کند. برای چیز بسیار ساده تری مانند خورشید و سیاراتش به مراتب سهل‌تر است که از هرج و مرج سر برآورند. و هنگامی که شما در این باره عمیقاً فکر می کنید، اکثریت عظیم مخلوقات آگاه و متفکر در این نوع جهان افراد تک تکی بودند که همه توسط خودشان به درون هستی نوسان پیدا کرده بودند. فقط آنقدر عمر می کردند تا به این فکر بیفتند که به نظر می رسد که من در این جهان تنها هستم و بعد از آن بمیرند. واقعاً چرا حتی احتیاجی به تمامی بدن هست؟ بیشتر این ارواح فقط حداقل مقدار ممکن ماده خواهند بود که بتوانند به عنوان یک موجود متفکر واجد شرایط در آینده مغز بی‌تنی شده‌ای که در فضا معلق است. به دلیلی روشن این امر به سناریوی مغز بولتزمن معروف شده است. آشکار است که هیچ کس فکر نمی کند که جهان واقعا شبیه به این است. مسئله این است که به نظر می رسد که اگر جهان به طور بی‌نهایتی قدیمی است و به طور بختانه نوسان می کند، این امر باید حقیقت داشته باشد. در این مورد پدیدار شدن مغزهای بولتزمن غیر قابل اجتناب به نظر می آیند. و از آنجا که اکثریت قریب به اتفاق ناظران در چنین جهانی مغزهای از بدن جدا شده هستند، چرا من یکی از آنها نباشم؟ راهی ساده برای خروج از مشکل مغز بولتزمن وجود دارد، ولی راه غلطی است. این راه این است که گفته شود ممکن است بیشتر ناظران در جهان نوسانات اتفاقی باشند. ولی من یکی از آنها نیستم. لذا به هیچ وجه به من مربوط نیست. شما چطور می دانید که یک نوسان اتفاقی نیستید؟ شما نمی توانید بگویید که حافظه ای از یک زندگی طولانی و شگفت‌انگیزی دارید. چون که این خاطرات می توانند به هستی نوسان پیدا کرده باشند. شما ممکن است به اطرافتان اشاره کنید. اتاقی و پنجره است و به نظر می رسد که بیرون یک محیط استادانه ساخته شده است که همه آنها بیشتر از آن چیزی است که با این سناریوی مسخره نوسان کننده پیش بینی شوند. و درست است.
اکثر مردم در این سناریوی مسخره نوسان کننده نباید خودشان را محاط شده با اتاقها و محله‌ها و همه چیزهایی بیابند که ما به خوبی مطمئنیم که شکل دهنده محیطهای ما هستند. اما بعضی از آنها این کار را می کنند. اگر جهان واقعاً به طور بی‌نهایتی قدیمی است، باید تعداد بی‌نهایتی از این محیطها وجود داشته باشند. و اکثریت قریب به اتفاق آنها به طور شانسی مستقیماً از هرج و مرج اطراف به هستی نوسان پیدا کرده باشند. برای مثال شما ممکن است فکر کنید که مشغول خواندن یک کتاب هستید که توسط کسی به نام شان کرولی نوشته شده است که احتمالاً وجود دارد یا یک زمانی وجود داشته، بستگی به این دارد که چه وقتی شما این کتاب را می‌خوانید. اما با در نظر گرفتن جهانی بی‌نهایت، برای این کتاب بسیار آسان‌تر است که با نام من روی جلد آن و تصویرم روی برگه درونی توسط خودش به طور شانسی به هستی نوسان پیدا کرده باشد تا این کتاب و شخص واقعی من به هستی نوسان پیدا کرده باشیم. حتی اگر ما واقعیت آنچه را که به نظر می رسد شما از محیط اطرافتان درک می کنید به شما اعطا کنیم، در کیهانشناسی بولتزمن شما اصلاً هیچ دلیلی ندارید که واقعاً به هستی هر چیز دیگری اعتماد داشته باشید. من جمله هر چیزی ورای درک بیدرنگ شما یا هر چیزی که ممکن است فکر کنید که درباره گذشته به خاطر دارید. همه حافظه و ایده های شما با احتمال نزدیک به یک فقط خودشان به هستی نوسان پیدا کردند. این غایت سناریوی شک‌گرایی است. آیا شما مطمئن هستید که یک مغز بولتزمنی نیستید؟ یا حداقل شما می‌دانید که محیط اطراف شما جدیداً به هستی نوسان پیدا نکرده است؟ شما چطور می‌دانید که مغزی در خمره یا شخصیتی در بازی ویدیویی یک هستی پیشرفته‌ای نیستید؟ شما نمی‌دانید. نمی‌توانید هم بدانید. اگر مقصود ما از دانستن با اطمینان مطلق و متافیزیکی بدون هیچ امکان قابل تصوری برای اشتباه بودن است، پس ما هرگز نخواهیم دانست که هر کدام از این سناریوها صحیح نیستند. خود وینگنشتاین در سنین بالاتر راه خروجی برای این تنگنا پیدا کرد. در کتاب درباره اطمینان یکی از اولین چیزهایی که نوشت این است که از عبارت به نظر من می آید یا به نظر همه می آید که چنین باشد نمی توان نتیجه گرفت که این طور است. اما او بلافاصله این گفته را اینطور ادامه می دهد که چیزی که ما می توانیم بپرسیم این است که آیا قابل قبول است که به آن شک کنیم؟ بالعکس، چیزی ممکن است به طور تصوری حقیقت داشته باشد، اما ممکن است دلیلی نباشد که به آن اعتبار زیادی داده شود. انواع بسیار دراماتیک سناریوها را در نظر بگیرید. مثل نگرانی دکارت که همه دانش او از دنیای خارج قابل اعتماد نیستند. چون که او توسط شیطان شروری گول زده می شود. ما دوست داریم که ثابت کنیم که این اشتباه است. یا حداقل مقداری مدرک قوی بر علیه آن جمع آوری کنیم. اما نمی توانیم. یک شیطان به اندازه کافی قدرتمند و زیرک قادر خواهد بود تا تمامی دست به دامان شدنهای ما را به منطق و شواهد متأثر کند. اظهاراتی از قبیل من فکر می کنم پس من هستم یا هستی یک صفت کمال است پس خدا وجود دارد، اینها ممکن است منطقاً برای شما محکم باشند،
یا حداقل برای دکارت. اما اینها دقیقاً همان چیزهایی هستند که شیطان شرور می‌خواهد شما فکر کنید. ما چطور می‌توانیم مطمئن شویم که شیطان ما را به سفسطه‌های منطقی اغوا نمی‌کند؟ هر کدام از سناریوهای شک‌گرایانه مختلف درباره هستی واقعیت خارجی و اطلاع ما از آنها ممکن است به خوبی حقیقت داشته باشند. اما همزمان به این معنی نیست که ما به آنها ضریب اعتبار زیادی متصل کنیم. این همان چیزی است که مقصود وینگنشتاین از قابل فهم بودن است. اجازه دهید دو امکان را در نظر بگیریم. اول که ایده ما از واقعیت اطراف ما اساساً صحیح است. و دوم اینکه واقعیت آنطور که ما آن را می‌دانیم وجود ندارد و ما توسط شیطان شرور گول می‌خوریم. تمایل ما این است که تا حد ممکن اطلاعات جمع کنیم. احتمال این اطلاعات را بر اساس هر سناریویی حساب کنیم و ضرایب اعتبارمان را بر اساس آنها بروز کنیم. اما در سناریوی دومی شیطان شرور ممکن است به ما همان اطلاعاتی را بخوراند که ما از سناریوی اولی انتظار داریم. هیچ راهی برای تمیز سناریوها با جمع‌آوری اطلاعاتی تازه وجود ندارد. چیزی که برای ما میماند انتخاب ما از ضرایب اعتبار پیشین است. ما اجازه داریم که ضرایب اعتبار پیشین ها را هر طور دلمان میخواهد انتخاب کنیم و هر امکانی باید یک عدد غیر صفری داشته باشد. اما قابل قبول است که ضریب اعتبار پیشین در سناریوهای شکاکانه افراطی را بسیار پایین قرار دهیم و ارزش‌های اعتباری پیشین بالاتری را به احتمالات آسان واقع بینانه بدهیم. شک‌گرایی افراطی برای ما کمتر مفید واقع شده و هیچ راهی برای گذران عمر نمی‌دهد. تمامی دانش ادعایی ما و تمامی اهداف و آرزوهایمان ممکن است حقه‌هایی باشند که بر ما اجرا می‌شوند. اما بالاخره چی؟ ما واقعاً نمی‌توانیم بر اساس چنین باورهایی عمل کنیم. چون که هر عملی که ما فکر می‌کنیم عاقلانه است، توسط یک شیطان موذی پیشنهاد شده است. در حالی که اگر ما جهان را به طور تقریباً با ارزش صوریش برداشت کنیم، ما راهی برای پیشرفتن داریم. چیزهایی هستند که ما می‌خواهیم انجام دهیم. سوالاتی که می‌خواهیم جواب بدهیم و استراتژی‌هایی که موجب آنها می‌شوند. ما حق داریم که ضریب اعتبار بالایی به دیدگاه‌هایی از دنیا بدهیم که پرثمر بوده و محصول دارند، با اولویت بر آنهایی که ما را با دلتنگی فلج کننده‌ای باقی نمی‌گذارند. بعضی از سناریوهای شک‌گرایانه صرفاً ترکیبات خیالی از قبیل شیطان دکارت نیستند. آنها وضعیت‌هایی هستند که ما نگران هستیم که حقیقت داشته باشند. دنیایی که مغلوب مغزهای بولتزمن شده، چیزی است که اگر جهان به طور بی‌نهایتی قدیمی بود و دائما در حال نوسان بود، انتظارش را داشتیم. فیلم ماتریکس یک داستان تخیلی علمی خودپسندانه‌ای بود. اما فیلسوفی به نام نیک بورستروم بحث کرده که به احتمال زیاد ما در یک شبیه سازی زندگی می کنیم تا مستقیما در دنیای واقعی. ایده اساساً این است که برای یک تمدنی که از نظر تکنولوژی پیشرفت آسان است تا شبیه سازی های کامپیوتری قدرتمندی را به کار گیرند، من جمله افراد شبیه سازی شده، لذا اکثر افراد جهان
به احتمال زیاد بخشی از این شبیه سازی ها هستند. آیا ممکن است که شما و محیط اطرافتان من جمله تمامی دانش ادعاییتان از گذشته و دنیای خارج از یک سوپ هرج و مرجی ذرات به طور نوسانی هستی یافته باشند؟ مطمئناً احتمال دارد. اما شما هرگز ضریب اعتباری خیلی زیادی به این احتمال نمی دهید. به قول دیوید آلبرت، چنین سناریویی معرفتانه بی‌ثبات است. شما دانش به سختی به دست آمده تان را استفاده می کنید تا تصویری از جهان را رقم بزنید و متوجه می شوید که در این تصویر احتمال مغلوب کننده‌ای وجود دارد که شما همین الان به طور اتفاقی به هستی نوسان پیدا کردید. اما در آن وضع دانش به سختی به دست آمده شما هم همین حالا به طور اتفاقی به هستی نوسان پیدا کرده است. شما هیچ دلیلی ندارید که واقعاً فکر کنید که این بازنمود یک دیدگاهی از واقعیت است. سناریویی مانند این غیر ممکن است که حقیقت داشته باشد و همان زمان برای ما تا دلایل خوبی داشته باشیم که به آن باور پیدا کنیم. بهترین پاسخ این است که به آن یک ضریب اعتباری بسیار پایینی اختصاص داده و به زندگیمان ادامه دهیم. بحث شبیه سازی کمی فرق می کند. آیا ممکن است که شما و هر چیزی که شما هرگز تجربه کرده اید در حقیقت یک شبیه سازی باشد که توسط یک هستی هوشمند سطح بالاتری کارگردانی می شود؟ حتماً ممکن است. به بیان دقیق تری این حتی یک فرضیه شک‌گرایانه نیست. هنوز هم دنیای واقعی وجود دارد که فرضاً طبق قوانین طبیعت ساختار داده شده است. این دنیایی است که ما به آن دسترسی مستقیمی نداریم. اگر منظور ما این است که قوانین دنیایی را بفهمیم که درکش می‌کنیم، رویکرد صحیح ما در این مورد این است که خب که چی؟ حتی اگر دنیای ما توسط موجودات سطح بالاتری برپا شده، به جای اینکه کاملاً از واقعیت شکل گرفته باشد، بنا به پیش‌فرض این همه آن چیزی است که به آن دسترسی داریم و مورد مناسبی برای مطالعه و کوشش برای فهمیده شدن است. همانطور که وینشتاین میگوید، قابل فهم است که اکثریت اعتبارمان را به احتمالی تخصیص دهیم که دنیایی که می‌بینیم واقعی است و تقریباً به همان صورتی عمل می‌کند که می‌بینیم. طبیعتاً ما همیشه می‌خواهیم که باورهایمان را در مقابله با مدارک جدید بروز کنیم. اگر کسی در شب بی‌ابری بیاید، هنگامی که ستاره‌های آسمان خودشان را ترتیب تازه‌ای داده تا بگویند من برنامه‌ریز شما هستم، شبیه سازیتان را تا اینجا چقدر دوست دارید؟ ما ضرایب اعتباریمان را طبق آن جابجا می‌کنیم. همانطور که وینگنشتاین میگوید، قابل فهم است که اکثریت اعتبارمان را به احتمالی تخصیص دهیم که دنیایی که می‌بینیم واقعی است و تقریباً به همان صورتی عمل می‌کند که می‌بینیم. طبیعتاً ما همیشه می‌خواهیم که باورهایمان را در مقابله با مدارک جدید بروز کنیم. اگر کسی در شب بی‌ابری بیاید، هنگامی که ستاره‌های آسمان خودشان را ترتیب تازه‌ای داده تا بگویند من برنامه‌ریز شما هستم، شبیه سازیتان را تا اینجا چقدر دوست دارید؟ ما ضرایب اعتباریمان را طبق آن جابجا می‌کنیم. تصویر بزرگ، نویسنده شان کارول، انتشارات آوای بوف.
آیبوک.com. واقعیت ظهور می کند. ما با در دست داشتن جعب ابزار بیضینی دانشسازی می توانیم بازگشته و جزئیات بیشتری به بعضی از ایده های موجود در پشت سر طبیعت‌گرایی شاعرانه بیفزاییم. به خصوص ایده ظاهراً بی‌ضرر اما سرپوشیده و عمیقی که راه‌های زیادی برای صحبت کردن درباره جهان وجود دارد که هر کدام از آنها جنبه متفاوتی از تمامیت زیربنایی را به دست می‌آورند. پیشرفت دانش انسان‌ها برای ما بینش‌های چندی را به ارث گذاشته که با هم جهانی را متصور می‌شوند که عمیقاً از تصویری که ما از تجربیات روزمره‌مان به دست می‌آوریم متفاوت است. حفظ مومنتوم یا نیروی شتاب وجود دارد. جهان محتاج به حرکت درآورنده نیست. حرکت دائمی طبیعی بوده و قابل انتظار است. وسوسه آمیز است که محتاطانه و همیشه با چشماندازی که اگر کار نکرد فکرمان را عوض کنیم، فرض بگیریم که جهان محتاج خلق کردن، معلول بودن یا حتی نگهداری نیست. در حقیقت می‌تواند باشد. سپس امر حفظ اطلاعات است. جهان با گام برداشتن از یک لحظه به لحظه دیگر به طریقی تحول می‌یابد که فقط متکی به وضع کنونی آن است. جهان نه به سمت مقاصد آینده هدف گرفته، نه بر تاریخ قبلیش تکیه دارد. این اکتشافات نشان می‌دهند که جهان توسط خودش و آزاد از هر هدایت خارجی کار می‌کند. این اکتشافات همراه هم اعتقاد ما را به طبیعت‌گرایی به شدت افزایش دادند. فقط یک دنیا وجود دارد. دنیای طبیعی که بر اساس قوانین فیزیکی کار می‌کند. اما این اکتشافات یک سؤال پرهیبتی را برجسته می‌کنند. چرا جهان تجربی روزمره ما اینقدر از دنیای فیزیک بنیانی متفاوت به نظر می‌آید؟ چرا عملکرد اساسی واقعیت در نگاه اول کاملاً آشکار نیست؟ چرا واژگانی که ما برای توصیف جهان روزمره استفاده می‌کنیم، یعنی علل، مقاصد، دلایل چرایی، آنقدر از دنیای میکروسکوپی یعنی حرکت دائمی و طرح‌های لاپلاسی متفاوت هستند؟ این امر ما را به بخش شاعرانه طبیعت‌گرایی شاعرانه می‌آورد. در حالی که یک دنیا وجود دارد و راه‌های زیادی برای صحبت کردن درباره آن وجود دارند. ما به این راه‌ها به عنوان الگوها یا تئوری‌ها یا واژگان یا داستان‌ها ارجاع می‌کنیم. فرقی نمی‌کند. ارسطو و معاصرانش جبران مافات نمی‌کردند. آنها داستانی مستدلانه درباره جهانی می‌گفتند که واقعاً مشاهده می‌کردند. علم یک رده از داستان‌های دیگر را کشف کرده که فهمشان مشکل‌تر است، اما دقت و قابلیت کاربرد بیشتری دارند. کافی نیست که هر کدام از داستان‌ها به طور فردی موفق شوند، ولی باید با هم سازگاری داشته باشند. این مصالحه بین همه داستان‌های مختلف را یک واژه محوری میسر می‌کند. ظهور. مانند بسیاری از کلمات جادویی، این واژه بسیار قدرتمند است. اما خداع آمیز هم بوده و در دست ناشی‌ها ممکن است مورد سوء استفاده قرار گیرد. اگر ویژگی سیستمی جزئی از توصیف بنیانی آن سیستم نباشد، اما مفید واقع شده یا وقتی که به سیستم به طور گسترده‌ای نگاه می‌کنیم غیر قابل اجتناب باشد، آن ویژگی ظهوری است. یک طبیعتگرا باور دارد که رفتار انسان‌ها از فعل و انفعال اتم‌ها و نیروهایی ظاهر می‌شوند که سازنده هر فرد هستند. ظهور همه جا حاضر است. نقاشی مانند شب پرستاره ون گوگ را در نظر بگیرید. بوم و رنگ یک مصنوع فیزیکی را شکل می‌دهند. در یک سطح
این تابلو مجموعی از اتم‌های خاص در محل‌های خاصی است. هیچ چیزی به جز این اتم‌ها در مورد این نقاشی وجود ندارد. ون گوگ این نقاشی را با هیچ فرمی از انرژی معنوی مملو نکرده است. اما او بر بوم رنگ گذاشته است. اگر اتم‌هایی که نقاشی را می‌سازند در محل‌های متفاوتی گذاشته می‌شدند، نقاشی متفاوت‌تری می‌شد. اما آشکار است که مشخص کردن ترتیبی از اتم‌ها تنها راهی نیست که می‌توان درباره این مصنوع صحبت کرد و حتی برای اکثر مقاصد بهترین راه هم نیست. وقتی که درباره تابلوی شب پرستاره صحبت می‌کنیم، ما به طیف رنگ‌ها، خلق و خویی که ایجاد می‌کند، چرخش ماه و ستارگان در آسمان و شاید به مرحله از زندگی ون گوگ در آسایشگاهی در سنت پال دو موسول اشاره داریم. همه این مفاهیم سطح بالا چیزهایی اضافه بر یک لیست خشک اما دقیق تمامی اتم‌هایی هستند که تابلو را می‌سازند. اینها ویژگی‌های ظهوری هستند. مثال کلاسیک ظهور، مثالی که وقتی این چیزها باعث سردرگمی می‌شوند و شما باید دائما به آن برگردید، درگیر هوای اتاق اطراف شماست. هوا یک گاز است و ما می‌توانیم درباره آن صحبت کنیم که ویژگی‌های گوناگونی دارد. درجه حرارتی، غلظتی، رطوبتی، سرعتی و امثال اینها. ما به هوا به عنوان یک مایع متداوم فکر می‌کنیم و همه این ویژگی‌ها در هر نقطه از اتاق ارزش‌های عددی به خود می‌گیرند. به خاطر داشته باشید که گازها مانند مایعات مایع هستند. اما ما می‌دانیم که هوا واقعاً مایع نیست. اگر ما به آن در سطح میکروسکوپی با دقت نگاه کنیم، خواهیم دید که از اتم‌ها و مولکول‌های منفردی بیشتر از نیتروژن و اکسیژن با مقدار ناچیزی از عناصر و ترکیبات دیگر شکل گرفته است. یک راه صحبت کردن درباره هوا در حقیقت این خواهد بود که هر یک از این مولکول‌ها را فهرست کنیم. شاید 10 به توان 28 عدد از آنها را و مکانها، سرعتها، جهت آنها در فضا و غیره را مشخص کنیم. به این امر گاهی تئوری کینتیک گفته می شود و کاملا راه مشروعی برای صحبت کردن است. مشخص کردن حالت هر مولکول در هر لحظه زمانی توصیفی استوار و خود مشمول سیستم است. اگر شما به اندازه شیطان لاپلاس باهوش بودید، همین کافی بود تا وضع را در هر زمان دیگری تعیین کنید. در عمل این کار به طور باور نکردنی مشقت‌بار است و هیچ کس هرگز به این طریق صحبت نمی کند. توصیف هوا در واژه‌های صفات ماکروسکوپی مایعی آن مانند درجه حرارت و غلظت هم راه کاملا مشروعی از صحبت کردن است. همانطور که معادلاتی وجود دارند که می توانند به ما بگویند تک تک مولکول‌ها به هم برخورد می کنند و طی زمان حرکت می کنند، معادلات جداگانه دیگری وجود دارند که به ما می گویند که پارامترهای مایعات طی زمان چگونه تحول پیدا می کنند. و خبر خوش این است که احتیاج نیست که شما به باهوشی شیطان لاپلاس باشید تا راه حل‌ها را پیدا کنید. کامپیوترهای واقعی می توانند این کار را انجام دهند. دانشمندان اتمسفری و مهندسان هوانوردی هر روز چنین معادلاتی را حل می کنند. بنابراین توصیف مایعی و توصیف مولکولی دو راه متفاوت صحبت کردن درباره هواست که هر دوی آنها حداقل در بعضی شرایط داستانهای بسیار دقیق و کارآمد درباره رفتار هوا میگویند. مثال زیر تعدادی از خصیصه‌هایی را نشان می‌دهد که به طور شایعی در بحث ظهوری وارد می‌شوند. داستان‌ها یا تئوری‌های متفاوت واژه‌های کاملاً مختلفی را مورد استفاده قرار می‌دهند. آنها
هستی شناسی های متفاوتی هستند. علیرغم اینکه همان واقعیت زیربنایی را شرح می‌دهند. ما در یکی از تراکم، غلظت و فشار مایعات و در دیگری از مقر و سرعت تک تک همه مولکول‌ها صحبت می‌کنیم. هر داستانی با یک رده مملو از جزئیات اجزای ترکیب دهنده، یعنی اشیا، ویژگی‌ها، فرایندها و روابط می‌آید و این اجزا می‌تواند به شدت از یک داستان تا داستان دیگر فرق داشته باشند، حتی اگر همه آنها حقیقت داشته باشند. هر تئوری یک حیطه کاربردی دارد. اگر تعداد مولکول‌ها در یک ناحیه آنقدر کم باشند که اثرات مولکول‌های خاصی به طور تک تک اهمیت پیدا کنند، به جای اینکه فقط در انبوهشان مهم باشند، توصیف مایعات مشروعیت نخواهد داشت. شرح مولکولی تحت شرایط گسترده‌تری کارایی دارند، اما هنوز هم همیشه اینطور نیست. ما می توانیم تصور کنیم که تعداد کافی از مولکول‌ها را در یک ناحیه‌ای به اندازه کافی کوچک بچپانیم تا اینکه فرو ریخته و یک سیاهچاله درست کنند و واژگان مولکولی دیگر مناسبتی نخواهند داشت. هر تئوری در حیطه‌های مناسب کاربردیش خودمختار است، یعنی کامل و خودمشمول بوده و بر دیگران تکیه ندارد. اگر ما با زبان مایعات صحبت می‌کنیم، ما هوا را با استفاده از تراکم و فشار و امثال هم شرح می‌دهیم. مشخص کردن این کمیت‌ها طبق این تئوری برای جواب دادن به هر سوالی که ما درباره هوا داریم کفایت می‌کند. مخصوصاً ما هرگز احتیاج به این نخواهیم داشت که به هیچ ایده‌ای درباره مولکول‌ها و ویژگی‌هایشان اشاره کنیم. از نظر تاریخی ما درباره فشار و سرعت هوا صحبت کردیم، بدون اینکه بدانیم هوا از مولکول‌ها ساخته شده است. به همین منوال وقتی که ما درباره مولکول‌ها صحبت می‌کنیم، هرگز لازم نداریم که از واژه‌هایی از قبیل فشار یا سرعت استفاده کنیم. در این سطح این مفاهیم کاربردی ندارند. امر مهم در اینجا این است که داستان‌ها می‌توانند متوسل به ایده‌های کاملاً متفاوت شوند و با وجود این همان مواد زیربنایی را به درستی توصیف کنند. این امر متعاقباً اهمیت زیادی خواهد داشت. ارگانیسم‌ها می‌توانند زنده باشند حتی اگر سلول‌هایشان زنده نباشند. افراد می‌توانند گزینش کنند حتی اگر خود مفهوم گزینش به قطعاتی که این گزینش‌ها از آنها ساخته شده‌اند اطلاق نشود. اگر ما دو تئوری در دست داریم که هر دو به درستی همان واقعیت زیربنایی را شرح می‌دهند، باید به هم ربط داشته و به طور دو جانبه‌ای با هم سازگاری داشته باشند. بعضی اوقات این رابطه ساده و شفاف است. در مواقع دیگر ما باید اعتماد کنیم که چنین رابطه‌ای وجود دارد. مورد دینامیک مایعات که از مولکول‌ها پدیدار می‌شوند، ساده‌تر از این نمی‌شود. می‌توان یک تئوری را مستقیماً از تئوری دیگر با فرایندی به نام درشت دانه کردن به دست آورد. یک نقشه تصریحی از یک تئوری مولکول‌ها به تئوری دیگر مایعات وجود دارد. یک حالت خاص در تئوری اول فهرستی از همه مولکول‌ها، مکان و سرعت آنها با بعضی از حالات خاص دومی، یعنی تراکم و فشار و سرعت مایع در هر نقطه‌ای تطبیق می‌کند. علاوه بر این، حالات متفاوت زیادی در تئوری مولکولی به همان حالت در تئوری مایعات نقشه گذاری می‌شوند. وقتی که این مورد دارد، ما اغلب اولین تئوری را میکروسکوپی یا ریز دانه شده یا بنیانی خوانده و دومی را ماکروسکوپی یا دانه درشت شده یا ظهوری یا کارآمد می‌خوانیم. این برچسب‌ها مطلق نبوده، بلکه نسبی هستند. برای یک زیستشناسی که با یک تئوری ظهوری، سلول‌ها و بافت‌ها کار می‌کند،
تئوری اتم‌ها و فعل و انفعال آنها ممکن است یک توصیف میکروسکوپی باشد. برای نظریه پرداز تارها که درباره تئوری کوانتومی جاذبه کار می‌کند، سوپر استرینگ ممکن است نهادهای میکروسکوپی بوده و اتم‌ها ظهوری باشند. میکروسکوپی بودن یک چیز برای کسی دیگر ممکن است ماکروسکوپی باشد. ما می‌خواهیم تئوری‌هایمان پیش‌بینی‌های فیزیکی ارائه دهند که با یکدیگر سازگار باشند. تصور کنید که یک حالت X در تئوری میکروسکوپی به نوعی حالت Y تحول پیدا می‌کند و تصور کنید که نقشه ظهوری مایعات X و Y را به حالات X بزرگ و Y بزرگ در تئوری ظهوری مایعات می‌فرستد. پس باید بهتر باشد که حداقل به احتمال بسیار زیاد بر اساس قوانین تئوری ظهوری X بزرگ به Y بزرگ تحول پیدا کند. با شروع از یک حالت میکروسکوپی فرایند طی زمان به جلو تحول پیدا کرده و ببینیم که در تئوری ظهوری این تحول با چه چیزی مسابقت دارد. باید همان جواب را به این صورت بدهد که ببین که در تئوری ظهوری با چه چیزی مطابقت دارد. بعداً طی زمان به جلو تحول پیدا کن. شما نمی‌توانید ویژگی‌های تئوری میکروسکوپی را از دانستن تئوری ماکروسکوپی کشف کنید. در واقع نظریه ظهوری می‌تواند تحقق پذیر تکثیری باشد. اصولاً می‌تواند نظریه‌های متمایز میکروسکوپی وجود داشته باشند که با یکدیگر تناقض داشته باشند، اما با همان توصیف ظهوری سازگار باشند. شما می‌توانید هوا را به مثابه مایع بفهمید بدون اینکه چیزی درباره ترکیب مولکولی آن بدانید، یا حتی اگر اصلاً هیچ توصیفی در واژه‌های ذراتی وجود داشته باشد. دلیلی که چرا ظهور اینقدر کمک کننده است این است که تئوری‌های متفاوت مساوی خلق نشدند. تئوری ظهوری مایعات در حیطه کاربردیش کفایت محاسباتی بسیار بیشتری از تئوری مولکولی میکروسکوپی دارد. نوشتن معدودی متغیر مایه از نوشتن حالات تمامی آن مولکول‌ها ساده تر است. معمولاً، اما نه الزاماً، تئوری که حیطه کاربردی گسترده تری دارد همان تئوری هم خواهد بود که از نظر محاسباتی پرزحمت تر است. تمایلی وجود دارد که مبادله‌ای بین جامعیت یک تئوری و عملی بودنش وجود داشته باشد. توان ما برای ساختن تئوری درباره هوای اتاق شما یک بار به عنوان مایع و بار دیگر به عنوان تجمعی از مولکول‌ها مثال مخصوصاً سفت و سخت و روشنی از ظهور است و به طور کلی‌تری با ایده طبیعت‌گرایی شاعرانه گفتن داستان‌های فراوانی درباره همان واقعیت زیربنایی هستند. همانطور که حدس می‌زنید ریزه‌کاری‌های چندی وجود دارند که ارزش کاوش دارند. یکی از ویژگی‌های مثال مولکولی مایعی این است که ما می‌توانیم تئوری ماکروسکوپی مایعات را از تئوری مولکولی میکروسکوپی مشتق کنیم. به این معنی که ما می‌توانیم از مولکول‌ها شروع کرده فرض بگیریم که تراکم بالایی از مولکول‌ها در هر نقطه‌ای از فضا وجود دارد و سپس برای به دست آوردن فرمول‌های تصریحی برای ویژگی‌های مایعات از قبیل فشار و درجه حرارت در واژه‌هایی که مولکول‌ها چه کاری انجام می‌دهند توضیح را یک نواخت کنیم. معنی دانه درشت کردن نفاق الذکر همین است. به هر حال ما بی سر و صدا از یک ویژگی خاص تئوری سینتیک سوء استفاده کردیم. ویژگی که به آسانی به وضعیت‌های دیگری که ممکن است با آنها علاقه داشته باشیم گسترش پیدا نمی‌کند. مولکول‌های داخل هوا در ضمیر اشیاء ساده‌ای هستند که هنگامی که به طور همزمان با مولکول‌های دیگری از همان نقطه در فضا عبور می‌کنند، بی هدف به هم اصابت می‌کنند. تنها چیزی که ما برای استنتاج توصیف مایعات انجام می‌دهیم، محاسبه ویژگی‌های میانگین تمامی مولکول‌هاست. میانگین تعداد مولکول‌ها، تراکم، میانگین انرژی درجه حرارت،
میانگین مومنتومی که در جهات متفاوت حرکت می کند، فشار و امثال این پدیده ها را در اختیار ما می گذارند. ما نمی توانیم چون این ویژگی هایی را مفروض بگیریم. به خصوص مکانیک کوانتومی پدیده در هم پیچیدگی را به طور برجسته‌ای نشان می دهد. ممکن نیست که حالت یک سیستم را با فهرست کردن حالت تمامی زیرسامانه‌های تک تک آن مشخص کنیم. ما باید به سیستم به صورت تمامیت آن نگاه کنیم، چون که بخش‌های متفاوت آن می‌توانند در هم پیچیده شوند. برای کاوش کمی عمیق‌تر، وقتی که ما مکانیک کوانتومی را با نیروی جاذبه ترکیب می‌کنیم، باور گسترده بر این است که گرچه مطمئناً دانسته نشده، چون ما تقریباً چیزی درباره نیروی جاذبه کوانتومی نمی‌دانیم. خود فضا ظهوری است تا اینکه بنیادی باشد. پس مفهومی ندارد که درباره یک محلی در فضا به مثابه مفهومی بنیادی صحبت کنیم. ما احتیاج نداریم تا به قلمرو مرموز جاذبه کوانتومی صعود کنیم تا موقعیت‌هایی را پیدا کنیم که در آنها یک فرایند آسان، یک نواخت کردن برای این امر کافی است تا ما را از تئوری میکروسکوپی به تئوری ظهوری ببرد. شاید ما می‌خواهیم نظریه‌ای درباره مغز انسان بدانیم که از رفتار تعداد زیادی نورون پدیدار می‌شود، یا یک تئوری که درباره یک نورون منفردی از فعل و انفعال مولکول‌هایی پدیدار می‌شود که آنها را ساختند. مسئله این است که هم نورون‌ها و هم مولکول‌های آلی پیچیده در هر نورون در سطح خودشان بسیار پیچیده هستند و رفتارشان به طرق ظریفی به وارده‌های خاصی وابستگی دارد که از محیط‌های خودشان دریافت می‌کنند. حقیقتاً میانگینی کردن همه آنها در بعضی مناطق نخواهد توانست تمامی ریزکاری‌ها را به دست آورد. این امر به این معنی نیست که یک تئوری ظهوری با نقشه‌ای از چند به یک از حالات نورونی به حالات مغزی یا حالات مولکولی به حالات نورونی نمی‌تواند وجود داشته باشد. مسئله این است که به دست آوردن آن کمی غیر مستقیم‌تر از آن چیزی خواهد بود که برای هوای اتاقمان است. توصیف مولکولی و مایعی هوا در اتاق یک مثال منزه و بی‌مناقشه از ظهور ارائه می‌دهد. همه در مورد اینکه چه اتفاقی می‌افتد و چگونه درباره آن صحبت کنیم موافقند. اما سادگیش ممکن است گمراه کننده باشد. مشاهده اینکه نسبتاً تا چه اندازه ساده است تا مکانیزم‌های مایعات را از مولکول‌ها استنتاج کنیم، شخص می‌تواند ایده‌ای به دست آورد که مشتق کردن یک تئوری از دیگری همه ظهور است. این طور نیست. ظهور درباره تئوری‌های متفاوتی است که با زبانی متفاوت صحبت می‌کنند، اما توصیفات سازگاری از همان پدیده زیربنایی در حیطه‌های کاربردیشان ارائه می‌دهند. اگر یک تئوری ماکروسکوپی دارای یک حیطه کاربردی است که یک زیررده از حیطه کاربردی تئوری میکروسکوپی است و هر دو تئوری استوار هستند، پس می‌توان گفت که تئوری میکروسکوپی مستلزم تئوری ماکروسکوپی است. اما این چیزی است که ما مسلم می‌پنداریم، نه چیزی که می‌توان صراحتاً نشان داد. توان اینکه واقعاً بتوان گام‌هایی را برداشت تا از یک تئوری دیگر را مشتق کرد عالی است، اما برای ایده به هیچ وجه مهم نیست. با تحول سیستم‌ها طی زمان، شاید در فعل و انفعال به تغییراتی در محیط خارجیشان، سیستم‌ها می‌توانند از حیطه کاربردی یک نوع سیستم ظهوری به حیطه کاربردی سیستم دیگری عبور کنند، چیزی که انتقال فازی خوانده می‌شود. آب آشناترین مثال است. بستگی به درجه حرارت و فشار، آب می‌تواند به شکل یخ منجمد، آب مایع یا بخار آب درآید. توصیف زیربنایی میکروسکوپی همان باقی می‌ماند. مولکول‌های H2O اما ویژگی‌های ماکروسکوپی از یک فاز به فاز بعدی انتقال پیدا می‌کنند. به علت شرایط متفاوت، طریقی که ما درباره آب صحبت می‌کنیم تغییر پیدا می‌کند. تراکم، سختی،
سرعت صدا در رسانه و سایر ویژگی‌های آب می‌توانند کاملاً تغییر کنند و واژگان ما همراه آنها تغییر پیدا می‌کنند. شما درباره ریختن یک بلوک یخ یا خرد کردن آب مایع داخل یک لیوان صحبت نمی‌کنید. وقتی که ما درباره سیستم‌های مولکولی ساده صحبت می‌کنیم، اغلب ممکن است که دقیقاً تعیین کنیم که چه نوعی از واژه‌های تئوری مناسبت دارند و همچنین چه جایی ما از یک فاز به فاز بعدی منتقل می‌شویم. وقتی که ما شروع می‌کنیم تا زیست شناسی یا روابط دوجانبه انسانی را مورد بحث قرار دهیم، خطوط مرزی مبهم‌تر می‌شوند، اما همان ایده‌های اساسی کاربرد دارند. وقتی کسی چیز درست یا غلطی را میگوید، ما همه انتقال فازی را در مشرب افرادی میبینیم که در یک اتاق دور هم جمع شدند. این یک لیست ناکامل از فازهای مهم انتقالی در تاریخ کائنات است. تشکیل پروتون‌ها و نوترون‌ها از کوارک‌ها و گلوئان‌ها در ابتدای جهان. چند صد هزار سال بعد از بیگ بنگ، الکترون‌ها با هسته اتم‌ها ترکیب شده و اتم‌ها را می‌سازند. تشکیل اولین ستاره‌ها، پر کردن جهان از نور جدید. خاستگاه حیات، یک فعل و انفعال شیمیایی خودنگهدار پیچیده. چند سلولی، وقتی که ارگانیسم‌های زنده متفاوتی در هم ادغام شدند تا به یک ارگانیسم تبدیل شوند. آگاهی، با خبری از خود و استعداد ایجاد بازنمود ذهنی از جهان. خاستگاه زبان و استعداد ساختن و به اشتراک گذاری افکار انتزاعی. اختراع ماشین‌ها و تکنولوژی. انتقال فازی در حیطه ایده‌ها و همچنین در حیطه مواد هم وجود دارد. فیلسوف علم به نام توماس کان ایده پارادایم شیفت را تعمیم داد تا شرح دهد که چگونه تئوری‌های تازه دانشمندان را تحریک می‌کنند تا جهان را در راه‌های کاملاً متفاوتی مفهوم سازی کنند. حتی می‌توان گفت که هر فردی را که فکرش را درباره چیزی عوض می‌کند به مثابه انتقال فازی در نظر گرفت. حالا بهترین راه صحبت کردن درباره این شخص فرق کرده است. انسان‌ها مانند آب می‌توانند در افکارشان فلات‌هایی نشان دهند، جاهایی که در ظاهر همان باورها را نگه داشتند، اما در درونشان افزارهای ذهنیشان تدریجاً دچار چرخش شدند. حقیقتی که هر تئوری یا راه صحبت کردنی فقط درون یک حیطه مشخص کاربردی کار می‌کند، مطلقاً حیاتی است. بار دیگر مثال آب یک مثال ساده است، اما شاید آنقدر ساده که ما را در ایده از خودرازی کننده‌ای فرو میبرد. حقیقتی که هر تئوری یا راه صحبت کردنی فقط درون یک حیطه مشخص کاربردی کار می‌کند، مطلقاً حیاتی است. بار دیگر مثال آب یک مثال ساده است، اما شاید آنقدر ساده که ما را در ایده از خودرازی کننده‌ای فرو میبرد. با وجود اینکه ما درباره هوای اتاق به عنوان حقیقتاً از مولکول‌های گوناگونی ساخته شده فکر می‌کنیم، حیطه کاربردی تئوری در شامل کردن بعضی وضعیت‌ها قصور می‌کند. مثل وقتی که تراکم آنقدر بالا می‌رود که هوا به درون یک سیاه‌چاله فرو می‌ریزد. نگران نباشید. این وضع به شدت دور از وضعیت فیزیکی در اکثر اتاق‌هایی است که شما خودتان را در آنها می‌یابید. اما شرح مایعات هم در آن موارد قصور می‌کند. در واقع حیطه کاربردی تئوری ظهوری مایعات یک زیررده محض از حیطه کاربردی تئوری مولکولی است. این وضع یعنی دو راه صحبت کردن. یکی که حیطه کاربردی آن درون دیگری تطبیق می‌کند به هیچ وجه لازم نیست. ممکن است مسئله بحث برانگیز دیگر آگاهی انسان‌ها باشد. انسان‌ها از ذرات درست شدند
و ما تصویر موفقی از چگونگی رفتار هر ذره داریم که همان موضوع نظریه هسته‌ای است که در فصل 22 به آن خواهیم پرداخت. شما ممکن است فکر کنید که ما کاملاً می‌توانیم یک فرد را شرح دهیم اگر فقط وضع کامل تمامی ذرات او را بدانیم. ما دلایل زیادی داریم که باور کنیم که حیطه کاربردی فیزیک ذراتی شامل ذراتی است که انسانها را می‌سازند. اما ممکن گرچه نامحتمل است که وقتی که فقط یک مشت از ذرات با یکدیگر فعل و انفعال می‌کنند، یک رده از قوانین وجود داشته باشند که توسط آن ذرات اطاعت می‌شوند. همان وضعی که توسط فیزیکدانان ذرات مورد مطالعه قرار می‌گیرد و یک رده از قوانین کمی متفاوت‌تری هم وجود داشته باشند که آن ذرات وقتی اطاعت می‌کنند که همه آنها به هم آمده و یک شخص را می‌سازند. به این ظهور قوی گفته می‌شود که آن را در فصل بعدی مورد بحث قرار خواهیم داد. هیچ مدرک مستقیمی وجود ندارد که این امر در مورد انسان‌ها صدق می‌کند. اما اگر اینها پیامدهایی هستند که برای شما ناراحت کننده اند، ممکن است این امر به شما کمک کند تا از پیامدهای شرح همه رفتارهای انسانی حذر کنید که اصولاً توسط قوانین شناخته شده فیزیک ذراتی شرح داده شدند. چون این حیطه‌های کاربردی غیر سلسله مراتبی شرایطی نیستند که ما اغلب در بحث‌های ظهور با آنها روبرو می‌شویم. بسیار شایع‌تر است تا وضعیت‌های شبیه چپی‌ترین وضع در دیاگرام را پیدا کنیم، جایی که یک تئوری با یک زیررده از حیطه تئوری دیگر شاید با زنجیره لانه گزیده تئوری‌های متعدد متناسب باشد. در واقع این نزدیکترین امر به ایده سلسله مراتب علوم است که توسط فیلسوف فرانسوی آگوست کانت در قرن 19 معرفی شده است. در این دیدگاه ما با فیزیک در میکروسکوپی ترین و مفهوم دارترین سطح شروع کرده که از آن شیمی پدیدار می شود و سپس زیست شناسی و بعد روانشناسی و بالاخره جامعه شناسی. همین تصویر سلسله مراتبی است که باعث می شود وقتی اشخاص ظهور را مورد بحث قرار می دهند درباره سطوح صحبت کنند. سطوح پایین‌تر توصیفات میکروسکوپی تر و ریزدانه تر هستند، در حالی که سطوح بالاتر ماکروسکوپی تر و دانه درشتر هستند. وقتی این پیش می آید ممکن است کار راحت تر باشد، اما چیزی که اهمیت دارد وجود سلسله مراتبی نیست، بلکه وجود راه‌های متفاوت صحبت کردنی است که همان دنیای زیربنایی را شرح می‌دهند و وقتی که حیطه‌های کاربردیشان روی هم می‌افتند با هم سازگاری دارند. چه چیزی وجود دارد و چه چیزی وهمی است؟ آگوست کامت به ابداع واژه جامعه شناسی کمک کرد و آن را در قله هرم علوم قرار داد. او به مطالعه اجتماعات به عنوان تاج عمارت این سلسله مراتب فکر می‌کرد. متعاقباً موفقیت خیره کننده علم فیزیک در شرح دنیای میکروسکوپی در اذهان بعضی از مردم موضوع را معکوس کرد. این افراد ترجیح می‌دهند که بر عمیق‌ترین و بنیانی‌ترین راه درباره واقعیت تمرکز کنند. ارنست راترفورد، فیزیکدان تجربی متولد نیوزلند که به اندازه هر کس دیگری مسئول کشف ساختار اتم است، یک بار بیان کرد که همه علم یا فیزیک است یا جمع‌آوری تمبر. تعجب‌آور نیست که دانشمندانی که فیزیکدان نیستند، به عبارت دیگر اکثریت دانشمندان مخالف این گفته هستند. از نقطه نظر ظهور سوال به این منتهی می شود: پدیده‌های ظهوری چه اندازه تازه و متفاوت هستند؟ آیا یک تئوری ظهوری فقط راهی برای بسته‌بندی مجدد تئوری میکروسکوپی است یا چیز حقیقتاً تازه است؟ در همین باره آیا اصولاً رفتار نظریه ظهور استنتاجی از توصیف میکروسکوپی است یا اینکه مواد زیربنایی در زمینه ماکروسکوپی
بی کم و کاس رفتار متفاوتی دارند. راه تحریک آمیزتری که در آن همین سوال مطرح شود این خواهد بود که آیا پدیده‌های ظهوری واقعی هستند یا صرفاً توهمی هستند؟ همانطور که ممکن است تصور کنید وقتی ما درباره موضوعات بغرنجی از قبیل ظهور، آگاهی یا اراده آزاد صحبت می‌کنیم، این سوالات در خط نخست و در مرکز قرار خواهند گرفت. مطمئناً فکر می‌کنید که این شمایید که انتخاب می‌کنید که آیا آن آخرین تکه پیتزا را بخورید یا واقعاً جلوی هوس خودتان را بگیرید. اما آیا مطمئن هستید که شما این انتخاب را انجام می‌دهید؟ اگر قوانین زیربنایی طبیعت جبری هستند، آیا اراده شما در حقیقت یک وهم نیست؟ اما حتی اگر ما فقط به فیزیک بچسبیم، واقعیت مستقل پدیده‌های ظهوری موضوع مهمی است. فیلیپ اندرسون جایزه نوبل صلح را در سال 1977 برای کارهایش درباره ویژگی‌های الکترونیک مواد دریافت کرد. او یک فیزیکدان مواد متراکم شده است. کسی که درباره مواد، مایعات یا سایر فرم‌های مخصوص ماده برخلاف فیزیکدانان نجومی، فیزیکدانان اتمی یا فیزیکدانان ذراتی در همین کره زمین فکر می‌کند. در سال 1990 وقتی که کنگره آمریکا سرنوشت شتاب دهنده ذرات سوپر کلایدر فوق هدایتی را در نظر داشت، از اندرسون درخواست شد تا به عنوان یک متخصص فیزیک که مستقیما در فیزیک ذراتی درگیر نیست شهادت بدهد. او به کمیته مربوطه گفت که بدون شک این ماشین جدید کار خوبی انجام خواهد داد. اما هر کشفی که خواهد داشت کاملا با تحقیقات خود او بی ربط خواهد بود. گرچه این گفته برای فیزیکدانان ذراتی که امید داشتند تمامی رشته‌های فیزیک یک جبهه متحدی ارائه دهند کمی ناراحت کننده بود، اما گفته‌ای صادقانه و صحیح بود. کنگره SSC را در سال 1993 رد کرد. ماشین رقیب، کلایدر بزرگ هادرون، در اروپا ساخته شد و بوزون هیگ را در سال 2012 کشف کرد. اظهار نظرهای اندرسون بر حقیقتی بنیان گرفته بود که یک تئوری ظهوری می‌تواند کاملا مستقل از توصیفات جامع و دانه‌ریز همان سیستم باشد. تئوری ظهوری خودمختار یعنی با خودش بدون ارجاع به نظریه‌ها کار می‌کند و تحقق پذیری تکثیری است، یعنی چندین تئوری میکروسکوپی می‌توانند به همان رفتار ظهوری تحقق پیدا کنند. برای مثال، اندرسون به سوالاتی درباره این علاقه‌مند بود که الکتریسیته چگونه از داخل یک نوع سرامیک ویژه جریان می‌یابد. ما می‌دانیم که ماده از اتم‌ها ساخته شده و ما از قوانینی خبر داریم که توسط آنها الکتریسیته و خاصیت مغناطیسی با این اتم‌ها فعل و انفعال می‌کنند. برای سوالاتی که اندرسون به آنها علاقه دارد، دانستن همینها برای او کافی هستند. ما می‌توانیم درباره تئوری‌های اتم‌ها، الکترون‌ها و فعل و انفعال آنها به مثابه یک تئوری ظهوری و به هر چیزی دانه‌ریزتر از آن به عنوان یک تئوری میکروسکوپی فکر کنیم. تئوری ظهوری قوانین خودش را داراست که از همه سطوح ادعایی پایین‌تر مستقل هستند و به خوبی تحقق پذیر تکثیری هستند. لازم نیست که اندرسون درباره کوارک هایی که در داخل هسته یک اتم به این طرف و آن طرف می‌جهند یا درباره خود بوزون هیگز و مطمئناً درباره تئوری سوپر استرینگ یا هر چیزی نگران باشد که سعی دارد توصیف میکروسکوپی جامع‌تری را از ماده ارائه دهد. برای
اکثر کارهایش او حتی احتیاج به این ندارد که درباره اتم‌ها چیزی بداند. چون که او در سطح حتی بالاتری از دانه درشتی کار می‌کند. با در نظر گرفتن وضع، فیزیکدانان مواد متراکم مدت هاست که بحث کرده اند که ما باید به پدیده‌های ظهوری به عنوان روایت‌های حقیقتاً تازه فکر کنیم و نه صرفاً به روایات خارج از متنی از بعضی از توصیفات عمیق‌تر. در سال 1972 اندرسون مقاله‌ای با نفوذی با عنوان بیشتر متفاوت است منتشر کرد و بحث کرد که هر کدام از داستان‌های متعدد با سطح مشترکی که ما می‌توانیم درباره طبیعت بگوییم مستحق این هستند که مورد مطالعه قرار گیرند و به خاطر خودشان قدردانی شوند، به جای اینکه عمدتاً بر سطح بسیار بنیانی تمرکز کنیم. حق با اوست. یک مسئله مهم در فیزیک مواد متراکم یافتن تئوری موفق سوپرکانداکتورهای با درجه حرارت بالاست، موادی که از داخلشان جریان الکتریکی بدون مقاومت بتواند عبور کند. هر کسی که درباره این مسئله کار می کند باور دارد که چنین موادی از اتم‌های معمولی درست شده‌اند که از قوانین میکروسکوپی معمولی اطاعت می کنند. دانشی که اساساً هیچ کمکی در هدایت ما در این فهم نمی کند که چرا سوپرکانداکتوری با درجه حرارت بالا اصلاً اتفاق می افتد. در اینجا چندین سوال متفاوت وجود دارند که به هم مربوطند اما از نظر منطقی متمایزند. 1. آیا ریزدانه ترین، میکروسکوپی ترین، جامع ترین داستان‌ها جالب توجه ترین یا با اهمیت ترین داستان‌ها هستند؟ 2. به عنوان یک برنامه تحقیقاتی آیا بهترین راه برای فهم پدیده ماکروسکوپی این است که اول پدیده‌های میکروسکوپی را بفهمیم و بعد از آن توصیف ظهوری را استنتاج کنیم؟ 3. آیا با مطالعه سطح ظهور چیزی یاد خواهیم گرفت که از مطالعه سطح میکروسکوپی نمیتوانیم بفهمیم؟ حتی اگر ما به اندازه شیطان لاپلاس با ذکاوت بودیم؟ 4. آیا اگر رفتار در سطح ماکروسکوپی با چگونگی انتظار ما از رفتار سیستم متناقض می بود، یعنی کاملا ناسازگار با آن می بود، ما فقط قوانین میکروسکوپی را می دانستیم؟ آشکار است که سوال اول یک موضوع سابجکتیو است. اگر شما به فیزیک ذرات علاقه دارید و دوستتان به زیست شناسی علاقه دارد، هیچ کدام از شما غلط یا درست نیستید. شما فقط متفاوت هستید. سوال دوم کمی عملی تر است و جوابش هم نسبتاً واضح است. نه. تقریباً در تمامی موارد مورد علاقه ما ممکن است با مطالعه سطوح پایین‌تر کمی درباره سطوح بالاتر یاد بگیریم. اما با مطالعه خود سطوح بالاتر و بیشتر و سریعتر یاد خواهیم گرفت. این سوال سوم است که موضوع ستیزه‌گرانه می شود. یک دیدگاه خواهد گفت که اگر ما کاملاً سطح میکروسکوپی را بفهمیم که حیطه کاربردی دارد که منحصراً حاوی آن تئوری ظهوری است، ما همه چیزهای قابل فهم را خواهیم فهمید. اصولاً هر سوالی که دارید میتواند به زبان میکروسکوپی ترجمه شده و در آنجا جواب داده شود. اما اصولاً گناهان بسیاری یا اقلاً یک گناه بسیار بزرگ را میپوشاند. چون این دیدگاهی منجر به این می شود که گفته شود شما می خواهید بدانید که آیا فردا باران خواهد بارید؟ فقط مکان و سرعت تمامی مولکول‌های موجود در اتمسفر هوا را به من بگو و من
به محاسبه خواهم پرداخت. نه تنها این امر واقع گرایانه نیست، علاوه بر این واقعیتی را اغماض می کند که تئوری ظهوری ویژگی‌های حقیقی سیستم را آشکار می سازد که ممکن است کاملاً از دیدگاه میکروسکوپی پنهان مانده باشند. شما ممکن است تئوری خود شامل و جامعی از چگونگی رفتار چیزها داشته باشید. اما این امر به این معنی نیست که شما همه چیزها را می دانید. مخصوصاً شما همه راه‌های کارآمد صحبت کردن درباره سیستم را نمی‌دانید. حتی اگر شما بدانید که یکایک اتم‌ها در یک محفظه گاز چگونه رفتار می‌کنند، ممکن است در مورد حقیقت مهمی که این سیستم را می‌توان به عنوان یک مایع هم شرح داد نابینا باشید. از این دیدگاه، یعنی دیدگاه صحیح، ما با مطالعه تئوری‌های ظهوری به خاطر خودشان واقعاً چیز تازه‌ای یاد خواهیم گرفت. حتی اگر تمامی تئوری‌ها کاملاً با هم سازگاری دارند. سپس ما سوال چهارم را داریم که جایی است که همه چیز به هم می‌ریزد. حالا ما وارد حیطه‌ای می‌شویم که ظهور قوی شناخته می‌شود. ما تا اینجا ظهور ضعیف را مورد بحث قرار دادیم. حتی اگر تئوری ظهوری به شما فهمی تازه و افزایش متنابهی در عملی بودن در واژه‌های محاسباتی ارائه دهد، اصولاً شما می توانید تئوری میکروسکوپی را در کامپیوتر پیاده کرده و آن را شبیه سازی کنید. و با این روش پیدا کنید که دقیقاً سیستم چگونه رفتار خواهد کرد. در ظهور قوی، اگر واقعاً چنین چیزی وجود داشته باشد، این امر امکان نخواهد داشت. در این دیدگاه، وقتی اجزای متعددی کنار هم قرار می‌گیرند تا یک تمامیت را شکل دهند، ما نه تنها باید چشم به راه دانش تازه به شکل راه‌های بهتری برای توصیف سیستم باشیم، اما باید رفتار نو را در نظر بگیریم. اصولاً در ظهور قوی، رفتار یک سیستم دارای اجزای متعدد قابل کاهش به مجموع رفتار تمامی آن اجزا نیست. ایده ظهور قوی ظاهراً کمی گیج کننده است. با این اقرار شروع می شود که مفهومی وجود دارد که طی آن یک شیء ماکروسکوپی بزرگ مثل یک انسان از شکل دهندگان کوچکتری از قبیل اتم‌ها ساخته شده است. به خاطر دارید که در مکانیک کوانتومی این تقسیم بندی در شکل دهندگان همیشه ممکن نیست. اما این باریک بینی نیست که معمولاً ظهور قوی در ذهن دارد. به علاوه اقرار می کند که تئوری میکروسکوپی وجود دارد. تئوری که به شما می گوید که چگونه یک اتم در هر شرایط خاصی رفتار می کند. اما بعد از این ادعا می کند که توسط سیستم بزرگتری که این اتم جزء آن است، تأثیری بر آن اتم وجود دارد. اثری که نمی توان به آن به عنوان برخاسته از تک تک اتم‌های دیگر فکر کرد. تنها راه فکر کردن به آن اثری است که تمامیت بر هر جزئی می‌گذارد. من می‌توانم تصور کنم که بر یک اتم خاصی تمرکز می‌کنم که اکنون به عنوان بخشی از پوست نوک انگشت من است. معمولاً با استفاده از قوانین فیزیک اتمی، من فکر خواهم کرد که می‌توانم رفتار آن اتم را با استفاده از قوانین طبیعت و بعضی از مشخصه‌های شرایط اطرافش، یعنی اتم‌های دیگر، میدان‌های الکتریکی و مغناطیسی، نیروی ناشی از جاذبه و امثال اینها پیش بینی کنم. ظهور قوی خواهد گفت نه. شما نمی توانید چنین کاری را انجام دهید. آن اتم بخشی از وجود شما به عنوان یک شخص است
و شما نمی‌توانید رفتار آن اتم را پیش بینی کنید بدون اینکه چیزی درباره انسان، سیستم بزرگتری فهمیده باشید. دانش درباره اتم و محیطش کافی نیستند. مطمئناً این راهی است که جهان کار خواهد کرد. این واقعاً همانطوری است که جهان کار می‌کند. پس تئوری ادعای میکروسکوپی ما از اتم به راحتی غلط است. خوبی تئوری‌های فیزیک این است که آنها در این باره بسیار روشن هستند که چه اطلاعاتی برای پیشبینی رفتار یک شیء لازم هستند و به علاوه در این باره روشن هستند که رفتار پیشبینی شده واقعاً چه خواهد بود. هیچ ابهامی در این باره وجود ندارد که آن اتم بر اساس بهترین تئوری‌های فیزیک چه باید انجام دهد. اگر شرایطی وجود دارند که در آنها این اتم غیر از این رفتار کند، مانند وقتی که بخشی از نوک انگشت من است، پس تئوری ما غلط است و ما باید کار بهتری انجام دهیم. که البته کاملا ممکن است. خیلی چیزها ممکن هستند. در فصلهای 22 تا 24 ما در این باره عمیق‌تر تأمل خواهیم کرد که چگونه بهترین تئوری‌های ما از فیزیک، من جمله چهارچوب به طور قابل ملاحظه موفق و بی‌گذشت تئوری‌های میدان کوانتومی کار می‌کنند. در تئوری میدان کوانتومی هیچ راهی برای نیروها یا تاثیرگذاران تازه وجود ندارند تا نقش مهمی بر کاری داشته باشند که اتم‌ها در هر بدنی انجام می‌دهند. یا دقیق‌تر تمامی راه‌های ممکنی که می‌تواند اتفاق بیفتد با آزمایشات رد شدند. اما همیشه قابل تصور است که تئوری میدان کوانتومی غلط باشد. اما هیچ مدرکی نداریم که غلط است و دلایل بسیار قوی آزمایشی و نظری دلالت دارند که فکر کنیم که در یک حیطه کاربردی بسیار گسترده درست هست. لذا ما اجازه داریم تا به تغییر دادن در این پارادایم اساسی فیزیک بیاندیشیم. اما باید از این امر آگاه باشیم که ما به چه ماجراجویی بهترین تئوری‌ها درباره جهان را تغییر می‌دهیم. فقط به این هدف که شرحی برای یک پدیده، رفتار انسان ارائه دهیم که به طور آشکاری به شدت پیچیده بوده و مشکل می‌توان آن را فهمید. ما ممکن است احتیاج داشته باشیم یا نداشته باشیم که با اکراه ظهور قوی را قبول کنیم تا رابطه بین اتم‌هایی که از آن ساخته شده ایم را با آگاهی بفهمیم که همه ما آن را تجربه می‌کنیم. اما وظیفه داریم که معین کنیم که اینها با در نظر گرفتن این امر که هم اتم و هم آگاهی در دنیای واقعی وجود دارند چگونه با هم رابطه دارند. آیا اینها وجود دارند؟ زنجیره‌ای در مواضع ممکن به سمت راهی وجود دارد که داستان‌های مختلف واقعیت در خور هم هستند. با ظهور قوی یعنی همه داستان‌ها خودمختارند، حتی اگر متناقض باشند. در یک انتها و کاهشگرایی قوی یعنی تمامی داستان‌ها به یک داستان بنیادی کاهش می‌یابند. در انتهای دیگر با هم سازگاری دارند. کاهشگرای قوی کسی خواهد بود که نه تنها در نظر دارد ویژگی‌های ماکروسکوپی دنیا را با بعضی از توصیفات بنیانی اساسی ربط دهد، بلکه در نظر دارد که بر اساس بعضی از تعاریف مناسب از وجود دارد، با انکار اینکه عناصر هستی شناسی ظهوری به هیچ وجه وجود ندارند، از این هم فراتر برود. بر اساس این مکتب تفکری، مسئله اصلی با آگاهی این خواهد بود که چنین چیزی وجود ندارد. آگاهی صرفاً یک وهم یا خیال باطل است.
واقعاً وجود ندارد. در زمینه فلسفه ذهن، چون این طمع افراطی از کاهشگرایی را حذف‌گرایی می‌نامند، چون که مدعیان آن در نظر دارند تا صحبت کردن درباره حالات ذهنی را کلاً حذف کنند. طبیعتاً یک جنگل غنی از انواع مختلف حذف‌گرایی وجود دارد. هر کدام از آنها با دیگری درباره اینکه چه چیزی باید حذف شده و چه چیزی حفظ شود مخالفت دارند. چه چیزی واقعی است و چه چیزی واقعی نیست؟ در نگاه اول به نظر نمی رسد که مشکل لاینحلی باشد. میز روبروی شما واقعی است. اسب تک شاخ واقعی نیست. اما اگر آن میز از اتم‌ها ساخته شده باشد چی؟ آیا منصفانه است که گفته شود که اتم‌ها واقعی هستند اما میز نیست؟ این تفسیر خاصی از واژه واقعی خواهد بود که کاربردش را فقط به بنیانی ترین سطح هستی محدود می کند. اما راحت ترین تعریفی نیست که ما می توانیم تصور کنیم. یکی از مشکلات این است که ما تاکنون حقیقتاً یک تئوری کاملی از واقعیت در عمیق‌ترین سطحش را نداریم. اگر این امر استاندارد ما برای هستی واقعی می بود، تنها گرایش مسئولانه این بود که گفته شود که همه چیزهایی که انسان‌ها برای همیشه اندیشیده اند حقیقتاً واقعیت نداشتند. این فلسفه‌ای با خلوص خاص زن است. اما اگر در نظر داشته باشیم که مفهوم واقعی را مورد استفاده قرار دهیم تا بعضی از پدیده‌ها را از دیگر پدیده‌ها تشخیص دهیم، خیلی کمکمان نخواهد کرد. وینگنشتاین خواهد گفت که مفهومی ندارد که به این طریق صحبت کنیم. یک طبیعت‌گرای شاعرانه راه خروجی دیگری هم دارد. چیزی واقعی است که نقشی اساسی در بعضی از داستان‌های واقعی بازی کند که تا آنجا که می‌توانیم بگوییم توصیفی صحیح از جهان در حیطه کاربردیش است. اتم‌ها واقعی هستند. میزها واقعی هستند. بدون شک آگاهی واقعی است. دیدگاه مشابهی را استیفن هاوکینگ و لنارد املودینوف تحت عنوان واقع‌گرایی وابسته به الگو ارائه دادند. یک طبیعت‌گرای شاعرانه راه خروجی دیگری هم دارد. چیزی واقعی است که نقشی اساسی در بعضی از داستان‌های واقعی بازی کند که تا آنجا که می‌توانیم بگوییم توصیفی صحیح از جهان در حیطه کاربردیش است. اتم‌ها واقعی هستند. میزها واقعی هستند. بدون شک آگاهی واقعی است. دیدگاه مشابهی را استیفن هاوکینگ و لئونارد ملودینوف تحت عنوان واقع‌گرایی وابسته به الگو ارائه دادند. حتی با این استاندارد مجاز همه چیزها هم واقعی نیستند. فیزیکدانان عادت داشتند که به اتر درخشان باور داشته باشند. عنصری نامرئی که همه فضا را پر کرده است و به عنوان واسطه‌ای کار می‌کند که از طریق آن امواج الکترومغناطیسی نور عبور می‌کنند. آلبرت اینشتین اولین کسی بود که جرأت کرد بایستد و تذکر دهد که اتر در خدمت هیچ هدف تجربی نیست. و ما واقعاً می‌توانیم اذعان کنیم که چنین چیزی وجود ندارد و همه پیشبینی‌های تئوری الکترومغناطیس بدون آن و صدمه ندیده عبور می‌کنند. هیچ حیطه‌ای وجود ندارد که در آن بهترین توصیفات ما از دنیا متوسل به مفهوم اتر درخشان شود. پس واقعی نیست. تصویر بزرگ.
نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. توهمات صرفاً اشتباهات هستند. مفاهیمی که هیچ نقش کارآمدی در هر سطحی از دانه درشتی بازی نمی کند. وقتی که شما در بیابانی می خزید بدون آب ولی کاملاً هوش و حواستان را از دست نداده اید و فکر می کنید که آبادی سرسبزی با درختان خرما و برکه‌ای در دوردست در وسط کویر می بینید، در مفهومی که حقیقتاً در آنجا چنین چیزی نیست، شاید این وهم یا خیال باطل ایلوژن باشد. اما اگر شانس بیاورید واقعاً آنجا چنین چیزی باشد و شما مشت مشت آب بردارید، آن آب واقعی است. حتی اگر ما راه جامع‌تری داشته باشیم که درباره آن آب در واژه‌های مولکولی که از اکسیژن و هیدروژن ساخته شده صحبت کنیم. آگاهی یک توهم نیست. حتی اگر ما فکر کنیم که آگاهی فقط راهی ظهوری از صحبت کردن درباره اتم‌های ماست که تک تک آنها از قوانین فیزیکی اطاعت می‌کنند. اگر طوفان‌های دریایی واقعی هستند و عاقلانه است که فکر کنیم که واقعی هستند، حتی اگر آنها فقط اتم‌هایی در حرکت هستند، هیچ دلیلی ندارد که چرا ما باید با آگاهی به طور متفاوتی برخورد کنیم. گفتن اینکه آگاهی واقعی است به این معنی نیست که گفته شود چیزی ورا و فراسوی دنیای فیزیکی است. ظهوری است و واقعی هم هست. درست مانند هر چیز دیگری که ما در زندگی‌هایمان با آن مقابله کرده ایم. شرح طبیعت‌گرایی ما به عنوان شاعرانه کمک کننده است، چون که طبیعت‌گرایی‌های نوع دیگری هم وجود دارند. طبیعت‌گرایی‌های خشک و سختگیری وجود دارند که سعی دارند همه چیزهای در دسترس را حذف کنند و اصرار دارند که تنها راه حقیقی صحبت کردن درباره دنیا عمیق‌ترین و بنیانی‌ترین راه است. در سمت دیگر، طیف فرم‌های افزوده شده طبیعت‌گرایی وجود دارند که باور دارند که درباره جهان در سطح بنیانی چیزی بیشتر از واقعیت محض فیزیکی وجود دارد. این یک فقره از ارقام کلکسیون متفرقی است که شامل آن کسانی می شود که باور دارند ویژگی‌های ذهنی واقعی بوده و از ویژگی‌های فیزیکی متمایز هستند، یا کسانی که باور دارند که اصول اخلاقی به همان اندازه ابجکتیو و بنیانی هستند که دنیای فیزیکی ابجکتیو و بنیانی است. طبیعت‌گرایی شاعرانه در وسط قرار می‌گیرد. فقط یک دنیای متحد و فیزیکی وجود دارد، اما راه‌های کارآمد فراوانی وجود دارند تا درباره آن صحبت کنیم که هر کدام از آنها عناصری از واقعیت را به دست می‌آورند. طبیعت‌گرایی شاعرانه حداقل با استانداردهای خودش سازگاری دارد. سعی دارد که کارآمدترین راه صحبت درباره دنیایی که داریم را ارائه دهد. وقتی که ما با داستان‌های متعدد از واقعیت سر و کار داریم، اغوا کننده ترین اشتباهی که می‌توانیم مرتکب شویم این است که واژه‌های مناسب راه‌های متفاوت صحبت کردن را با هم قاطی کنیم. کسی ممکن است بگوید که تو واقعاً نمی‌توانی چیزی بخواهی. تو فقط مجموعی از اتم‌ها هستی و اتم‌ها خواسته ندارند. درست است که اتم‌ها خواسته ندارند. ایده یک خواسته بخشی از بهترین تئوری اتمی ما نیست. هیچ اشکالی ندارد که گفته شود هیچ کدام از این اتم‌ها باعث نمی‌شوند شما چیزی بخواهید. اما نمی‌توان نتیجه گرفت که شما نمی‌توانید خواسته داشته باشید. شما بخشی از بهترین تئوری‌های ما از اتم‌ها هم نیستید.
شما یک پدیده ظهوری هستید. به این معنی که شما یک عنصر در هستی شناسی سطح بالایید که جهان را در یک سطح مایکروسکوپی تعریف می کند. در سطح تعریفی یعنی جایی که صحبت کردن درباره شما مناسبت دارد. کاملا مناسب هم هست تا درباره خواسته ها و ادراکات و گرایشات شما صحبت کرد. همه اینها در بهترین فهم موجود انسانی پدیده های واقعی هستند. شما می توانید به خودتان به عنوان یک موجود انسانی فردی فکر کنید یا می توانید به خودتان به عنوان یک مجموعه اتمی فکر کنید. فقط نمی توانید همزمان به هر دو فکر کنید. حداقل وقتی به این سوال می رسید که چگونه یک نوع چیز با چیز دیگری فعل و انفعال می کند. به هر حال این موردی ایدئال است. با پیروی از راهنمایی گالیله برای چشم پوشی از بغرنجی‌ها و جستجوی سادگی، فیزیکدانان فرمول گرایی هایی را ابداع کرده اند که در آنها جدایی بین راه‌های متفاوت صحبت کردن، یعنی تئوری‌های میدانی کارآمد، دقیق بوده و به خوبی تعریف شدند. وقتی که ما از فیزیک فراتر رفته و به حیطه‌های ظریف و دقیق‌تر و پیچیده‌تر زیست شناسی و روانشناسی می‌رسیم، تعیین حدود یک تئوری از تئوری دیگر مشکل‌تر می‌شود. ما می‌توانیم درباره بیمار شدن و مسری شدن انسان‌ها صحبت کنیم که محتملاً بیماریشان را به دیگران منتقل می‌کنند. بیماری یک فقره کارآمد در واژه‌های ما برای توصیف موجود انسانی است، با واقعیتی مخصوص خودش، مستقل از پیوندی میکروسکوپی آنها. اما ما می‌دانیم که سطح عمیق‌تری هم وجود دارد که بر اساس آن این بیماری تظاهری از آن است. برای مثال یک بیماری ویروسی است. ما نمی‌توانیم مانع شلختگی شده و صحبت‌هایمان درباره انسان‌ها و بیماری‌ها و ویروس‌ها را در یک فرهنگ لغاتی درهم و برهم کنیم. درست همانطور که تحقیق درباره دوگانگی بین تئوری‌های فیزیکی متفاوت باعث شغل‌سازی تمام وقت برای فیزیکدانان می‌شود، تحقیق درباره چگونگی تفاوت رابطه فرهنگ لغات با یکدیگر و گاهگاهی مخلوط کردن آنها با هم شغل تمام وقتی برای فیلسوفان است. به منظور هدفمان ما می توانیم این را به عنوان تکلیف برای مشکل پسندان هستی شناسانه ترک کرده و به سوال دیگری بپردازیم. ما چگونه به شکل دادن یک رده از راه‌ها می پردازیم تا درباره دنیای واقعیمان صحبت کنیم. سیاره‌های باوری. عده‌ای از مردم خواب آرامشان را با نگرانی درباره این امر به هم می‌زنند که آیا جهانی که می‌بینند واقعی است یا اینکه آنها توسط شیطان رجیمی گول خوردند. ما قبول می‌کنیم که آنچه که می‌بینیم و می‌شنویم بازتاب واقعیت با حداقل درجه‌هایی از قابلیت اعتماد است و بعد از آنجا شروع می‌کنیم. این امر ما را با یک مسئله ظریفی روبرو می‌کند. ما چگونه تصویر جامعی از طرز کار چیزها می‌سازیم که هم قابل اعتماد باشد و هم با تجربیاتمان سازگاری داشته باشد. دکارت به دنبال یافتن زیربنایی برای باور موجه بود. زیربنا یک ساختار را به طور ریشه‌داری روی زمین محکمی نگه می‌دارد. زیربناگرایی جستجو برای این زیربنای سفت و سخت است که بر آن عمارت دانش برپا می شود. اجازه دهید که استعاره را جدی‌تر از آن بگیریم که احتمالاً مستحق آن است. در مقیاس انسانی بدون هیچ شکی زمین زیر پای ما سفت و قابل اعتماد است. اگر با اندکی بزرگ نمایی نگاه کنیم خواهیم دید که زمین زیر پای ما در حقیقت بخشی از سیاره‌ای است که ما در آن زندگی می‌کنیم. و این سیاره یعنی زمین به هیچ وجه بر هیچ چیزی قرار نگرفته.
با آزادی در فضا در حال حرکت بوده و حول خورشید میچرخد. ذرات تک تکی هم که کره زمین را شکل میدهند در یک ساختار ساکنی تعبیه نشدند، بلکه با نیروی دو جانبه جاذبهشان دور هم جمع شدند. تمامی سیاره‌های منظومه شمسی تدریجاً به صورت قطعاتی از سنگ و خاکی که با هم توأم شده اند شکل گرفته. نتیجه هر تجمعی رشد کرده و هر تکه‌ای از ماده را که می‌توانسته به طرف خودشان کشانیده است. ما بدون اینکه قصد داشته باشیم استعاره‌های بسیار دقیق‌تری برای عملکرد سیستم‌های باوری پیدا کرده‌ایم. سیاره‌ها بر روی زیربناها ننشستند. آنها یکدیگر را با یک طرح خود تقویت کننده نگه می‌دارند. این امر در مورد باورها نیز صادق است. یعنی آنها هم هرچه هم که سعی کنیم بر زیربنای استیضاح ناپذیری بنیانگذاری نشدند، بلکه تمامی سیستم باوری به طرق کم و بیش سهل و آسانی با هم جور بوده توسط یک نیروی معرفت شناسی دو جانبه‌ای به هم جذب می شوند. دانش به عنوان یک رده از باورهایی که با نیروی جاذبه مستحکم دو جانبه‌ای به هم جذب شده اند، بخشایی از سیاره باوری برای ارسطو چپ و بالا، دکارت پایین و طبیعت‌گرایی مدرن شاعرانه راست و بالا در این شکل نشان داده شدند. در این تصویر به سادگی مشاهده می شود که هر سیاره‌ای از باورها به مراتب غنی‌تر و پیچیده‌تر از یک هستی شناسی است. هستی شناسی دیدگاه خاصی درباره چیزی است که وجود دارد. سیاره باورها حاوی انواع اعتقادات دیگر من جمله متدهایی برای فهم جهان، حقایق پیشین، فقره‌های مشتقی، ترجیحات، زیباشناسی و قضاوت‌های اخلاقی و بیشتر از این هاست. اگر شما باور دارید که 2 به اضافه 2 مساوی 4 است و بستنی شکلاتی به طور عینی از بستنی وانیلی بهتر است، اینها بخشی از هستی شناسی شما نیستند، بلکه اینها بخشی از سیاره باوری شما هستند. هیچ قیاسی کامل نیست، اما استعاره سیاره باوری راه خوبی برای فهم دیدگاهی است که در دایره‌های فلسفی به انسجام گرایی معروف است. بر اساس این تصویر، باور موجه باوری است که به یک رده از قضایای منطقی منسجم تعلق دارد. انسجام نقش کشش جاذبه را بازی می کند که سنگ و خاک را به هم آورده تا سیاره‌ای واقعی را برپا کند. یک سیاره با ثبات باوری سیاره‌ای خواهد بود که در آن همه باورهای فردی به طور دو جانبه‌ای منسجم بوده و یکدیگر را تقویت کنند. بعضی سیارات ثبات ندارند. مردم طی عمرشان تعداد بسیار زیادی باورهای مختلف دارند که ممکن است بعضی از آنها با دیگران تناقض داشته باشند، حتی اگر این مردم به این موضوع پی نبرند. ما باید به سیاره‌های باوری به مثابه یک امر خروشان تدریجی اما دائمی فکر کنیم که باورهای متفاوت را در تماس با یکدیگر قرار می‌دهند. درست مانند سیاره‌های واقعی که در لایه پوششی یا قبایشان و زیر لایه‌های لغزان نزدیک سطحشان دچار انتقال حرارتی می‌شوند. وقتی که دو باور به شدت متناقض در تماس مستقیم با یکدیگر قرار می‌گیرند، می‌توانند شبیه به 2 عنصر شیمیایی به شدت فعل و انفعال دهنده‌ای درآیند که وقتی با هم مخلوط می‌شوند، انفجار قابل توجهی ایجاد می‌کنند که احتمالاً حتی می‌تواند تمامی سیاره را منفجر کند تا وقتی فرا رسد که از بخش‌های متفاوت این انفجار سیاره تازه‌ای منتاج شود. به طور ایدئالی ما باید دائما سیاره باورهایمان را برای تناقضات و کمبودهای ساختاریش بازرسی کرده و در آن تعمق کنیم. دقیقاً به این علت که باورها آزادانه در فضا معلق هستند.
به جای اینکه در زمینی سفت و سخت لنگر انداخته و پا بر جا مانده باشند، ما باید همیشه در نظر داشته باشیم تا ترکیبات و معماری سیاره باورهایمان را بهبود بخشیم. حتی تا نقطه‌ای که در آن تمامی باورهای قدیمی را دور ریخته و آنها را با باورهای بهتری جانشین کنیم. اطلاعات تازه‌ای که ما از طریق مشاهداتمان دریافت می‌کنیم، مانند بارانی از سنگ‌های آسمانی و ستاره‌های دنباله‌داری است که دائما بر سیاره‌های واقعی فرو می‌ریزند تا در دیدگاه ما از دنیا ادغام شوند. گاهی حتی ممکن است برخوردی با سنگ آسمانی چنان بزرگ اتفاق بیفتد که تمامی سیاره را منهدم کند. این بی‌ثباتی‌ها یا از نااستواری درونی یا از شوک خارجی ناشی می‌شوند و بیشتر احتمال دارد که در سیاره‌های جوان، یعنی آنهایی که کاملاً استقرار نیافته‌اند، پیشی آید. اما همه ماها مستعد آن هستیم. مسئله واقعی این است که ما می‌توانیم بیش از یک سیاره باثبات را تصور کنیم. یعنی رده‌های متعدد باوری می‌توانند وجود داشته باشند که در داخل رده‌ها نامتناقض اما در بین خودشان متناقض باشند. سیاره یک نفر ممکن است شامل روش‌های علمی من جمله باوری باشد که جهان میلیاردها سال عمر دارد. سیاره کسی دیگر ممکن است حاوی باوری در پیروی عینی از کتب عهد عتیق دینی باشد. من جمله باوری که جهان چند هزار سال پیش خلق شده است. اگر هر سیاره‌ای شامل باورهایی باشد که با یکدیگر نامتناقض هستند، ما چگونه خواهیم دانست که کدام یک از باورها صحیح هستند؟ این یک نگرانی واقعی است. مردم به باورهای پابرجا میمانند که به طور خشونت آمیزی با باورهای دیگران برخورد میکنند. حتی اگر به نظر رسد که این باورها با باورهای دیگر خودشان تناقضی ندارند. اما دلایلی وجود دارند که امیدوار باشیم که مشکل فائق آمدنی است. به عنوان یک واقعیت تجربی، تعدادی از باورهای مهم و شایعی وجود دارند که تقریباً همه در آنها شریک هستند. اکثر قریب به اتفاق مردم باور دارند که دلیل و منطق نقش مهمی در یافتن حقیقت دارند. آنها ممکن است در این مورد که دلیل و منطق ابزارهای قدرتمند ویژه‌ای هستند موافقت نکنند. اما تعداد کمی از مردم هستند که این باور را کاملاً رد می‌کنند. به علاوه ما تمایل داریم که در هدف رسیدن به الگویی از دنیا شریک باشیم که ارائه دهنده بازنمودهای دقیقی از آن چیزهایی باشد که ما واقعاً مشاهده می‌کنیم. اگر شما در مقابله با یک طرفدار خلقت جوان کره زمین باشید که فکر می‌کند که جهان 6000 سال قبل همراه با شواهدی علمی برای کره زمین و جهانی بسیار قدیمی خلق شده، پاسخ معمولی آنها این نخواهد بود که آها، من به شواهد و مدارک و منطق باور ندارم. بلکه کوشش خواهند کرد تا شرحی برای آن شواهد و مدارک در سیستم باوریشان پیدا کنند. برای مثال، با این شرح که خدا جهان را به این طریق آفریده است. به هر حال این همان روشی است که انتظار می رود کار کند. اما انسجام محض ممکن است اندک چیز گرانبهایی به نظر برسد که بر آن تئوری حقیقت برپا شود. کنار گذاشتن کوشش برای یک زیربنای مستحکم به نفع یک سیاره باوری شبیه حرکت از زمین سفت و سخت به یک قایقی است که روی دریای طوفانی قرار دارد، یا شبیه به سوار شدن در فنجانی است که در پارک‌های بازی دور خودش می‌چرخد. این امر اگر شما را دریا زده نکند، می‌تواند به شما سرگیجه دهد. در این وضع ما در فضا خواهیم چرخید و هیچ چیزی نیست تا به آن چنگ بیاندازیم.
چیزی که ما را از این امر نجات می‌دهد که باورهایمان کاملاً دلخواهانه باشند، این است که یکی از باورها در یک سیاره معمولی چیزی شبیه به این عبارت باشد: اظهارات راستین با عناصر واقعی دنیای حقیقی مطابقت می‌کنند. اگر ما باور داشته باشیم و اطلاعات قابل اعتمادی هم داشته باشیم و به اندازه کافی با خودمان صادق باشیم، می‌توانیم امید داشته باشیم تا سیستم‌های باوری برپا کنیم که نه تنها انسجام داشته باشند، بلکه علاوه بر این با باورهای افراد دیگر و با واقعیت خارجی هم موافق باشند. حداقل می‌توانیم ادعا کنیم که آن را به عنوان یک هدف در دست بگیریم. به عبارت دیگر، یک تفاوت مهم بین سیارات با ثبات باوری، یعنی سیاراتی که در آنها تمامی قطعات مختلف یکدیگر را به طریقی استوار و منسجم به هم جذب کرده اند، و سیارات مسکونی وجود دارد. یعنی سیاراتی که ما در واقع می توانیم در آنها زندگی کنیم. یک سیاره باوری مسکونی الزاماً شامل بعضی از اعتقادات مشترک درباره مدارک و مستدلات و همچنین اطلاعات واقعی است که ما درباره جهان جمع‌آوری کرده‌ایم. ما می توانیم امید داشته باشیم که افرادی که با حسن نیت کار می کنند، بعد از اینکه کوشش فراوان کردند تا واقعیت را به بهترین وجه بفهمند که قادر به فهم آن هستند، به این منجر می شود که سیاره‌های باوری را برپا کنند که تا اندازه‌ای با یکدیگر سازگاری داشته باشند. ما نباید از عقلانیت یا علاقه مردم برای در نظر گرفتن شواهد جدیدی که حداکثر ممکن عینیت دارند انتظار زیادی داشته باشیم. به هر حال سیاره‌ها بالاخره مکانیزم‌های دفاعی بسیار پیچیده‌ای برپا می‌کنند. وقتی شما متوجه می‌شوید که دو باوری دارید که در تناقض با هم هستند، روانشناسان به ناراحتی ناشی از آن ناهنجاری شناختی یا معرفتی می‌گویند. این علامتی است که در سیاره باوری شما از نظر ساختاری چیزی وجود دارد که کاملاً عقلانی نیست. متاسفانه انسان‌ها در حفظ آرایش اساسی سیاراتشان حتی در شرایط بسیار افراطی خیلی خوب عمل می‌کنند. لیون فستینگر که روانشناس اجتماعی اهل آمریکاست و بنیانگذار نظریه ناهنجاری شناختی است، یک بار همراه همکارانش یک فرقه آخر از زمانی را مورد مطالعه قرار دادند که توسط زنی هدایت می‌شد به نام دروتی مارتین که یک نسل از دانشجویان روانشناسی او را به نام مستعار ماریان کیج می‌شناختند. در پیروی از ماریان، اعضای فرقه او قانع شدند که کره زمین در روز 21 دسامبر 1954 از بین خواهد رفت. ولی باورمندان واقعی به او شب قبل از حادثه توسط موجودات کرات دیگر نجات پیدا خواهند کرد. اعضای فرقه بسیار جدی بودند. از شغلهایشان دست کشیدند، خانواده‌هایشان را ترک کردند و دور هم گرد آمدند و منتظر روز موعود ماندند. فستینگر که سیاره باورهای خود او به یقینش رسانده بود که چنین نمی شود، در شگفت بود که در روز موعود که هیچ اتفاقی نخواهد افتاد، این افراد چه فعل و انفعالی نشان خواهند داد. آیا آنها در مقابله با حقیقت غیر قابل دفاعی که رهبرشان اشتباه کرده درباره نیروهای رمزآلود او تغییر عقیده می دهند؟ روز موعود فرا رسید و به سر آمد و بعد از آن باورمندان به استعداد پیشگویی مارتین بیشتر قانع شدند. در صبح روز 21 آنطور که پیش آمد، مارتین یک رویای تازه‌ای ارائه داد که این باور سستی ناپذیر گروه کوچکشان بود که توانست از تخریب کره زمین جلوگیری کند. پیروانشان با شوق فراوان و آماده برای باور کردن تعهداتشان را مضاعف کرده و جلو رفتند تا بینش‌هایشان را تا حد ممکن به گوش دیگران برسانند.
انسان‌ها به هیچ وجه به آن اندازه که ما فکر می‌کنیم به طور خونسردانه معقولند عقلانی نیستند. با استقرار سیاره‌های باوری راحت مردم در مقابل تغییر دادن آنها مقاومت کرده و تبعیضات شناخته‌ای را پرورش می‌دهند که مانع از این می‌شوند که دنیا را به روشنی کامل ببینند. ما علاقه داریم که قیاس کنندگان بیضی کاملی باشیم که بی‌طرفانه برای بهترین شهرها استدلال می‌کنیم. اما اغلب اطلاعاتی تازه را گرفته و آنها را تحت فشار قرار می‌دهیم تا فراخور پیش برداشت‌هایمان شوند. وقتی که ما سعی داریم سیاره باوری خودمان را برپا کنیم، اگر دو تبعیض شناختی مهمی را برجسته کنیم که می‌توانیم در صدد اجتناب از آنها برآییم، نتیجه خوبی خواهیم گرفت. یکی، تمایل ما به دادن ضریب اعتباری بالا به قضایایی است که می‌خواهیم حقیقت داشته باشند. این می‌تواند در سطح بسیار شخصی به صورت چیزی خودش را نشان دهد که تبعیض خودخدمتی خوانده می‌شود. وقتی اتفاق خوبی می‌افتد، ما فکر می‌کنیم که با استعداد بوده و مستحق آن هستیم. در حالی که اتفاقات بد به بدشانسی یا شرایط خارجی غیر قابل کنترل نسبت داده می‌شوند. در یک سطح گسترده‌تر ما طبیعتاً جذب نظریه‌هایی از دنیا می‌شویم که به طریقی موجب چاپلوسی از خودمان شده و باعث می‌شوند که احساس مهمی کرده یا موجب راحتی‌مان شوند. تبعیض اولویتی دیگر ما حفظ سیاره باورهایمان است. به جای اینکه آن را عوض کنیم، این امر نیز به چندین طریق می‌تواند خودش را نشان دهد. تبعیض تاییدی، تمایل ما به قلاب شدن، به و برجسته کردن هر اطلاعاتی است که باورهای از قبل موجود ما را تایید می‌کنند، در حالی که شواهد و مدارکی را چشم پوشی می‌کنیم که ممکن است شک در باورهایمان ایجاد کنند. این تمایل آنقدر قوی است که باعث اثر نتیجه معکوس گرفتن می‌شود. مطالعات نشان دادند که اگر به کسی مدرکی نشان دهید که با باوری که دارد متناقض است، او با تشدید باورش درباره موضوع از شما اجتناب می‌کند. او با تشدید باورش درباره موضوع از شما اجتناب می‌کند. ما باورهایمان را گرامی می‌داریم و سعی فراوان داریم تا آنها را در مقابل تهدیدات خارجی محافظت کنیم. احتیاج ما به مشروعیت بخشیدن به باورهایمان می‌توانند منجر به تأثیر قابل ملاحظه‌ای بر امری شوند که در واقع آن باورها هستند. روانشناسان اجتماعی به نام کرول تویس و الیوت آرونسون درباره هرم انتخاب صحبت می‌کنند. دو نفر را در نظر بگیرید که باورهای مشابهی دارند. هر کدامشان در مقابل با یک تصمیم گیری قرار گرفتند. یکی از آنها راهی را انتخاب می کند و دیگری راه دیگری پیش می گیرد. گرچه هر دو راه خطرناک هستند. بعد از آنها به ناچار سعی می کنند تا خودشان را قانع کنند که گزینشی که انجام داده‌اند انتخاب درستی بوده است. هر کدامشان کارشان را توجیه می کنند و شروع می کنند که به این فکر بیفتند که به هیچ وجه انتخابی در بین نبوده است. در آخر فرآیند این دو فرد که تقریباً مشابه با هم شروع کرده بودند، در انتهاهای مخالف یک طیف خاص باوری پایان می‌گیرند. و اغلب با سرسپردگی پرشور استثنایی از موضوع خودشان دفاع می‌کنند. به وجهی که توریس و آرنونسون بیان کرده اند این خود افراد هستند که تقریباً تصمیم می‌گیرند که در خانه‌های شیشه‌ای زندگی کرده و اولین سنگ را پرتاب کنند. ما با مسئله‌ای روبرو هستیم که باورهایی را که انتخاب می‌کنیم که در پیش بگیریم به همان اندازه اگر نه بیشتر با باورهایی شکل می‌گیرند که ما از قبل داشتیم، نه اینکه با مراودات با واقعیات خارجی این کار را انجام دهیم. چگونه ما در مقابل غیر عقلانیت خود تقویت کننده‌ای از خودمان دفاع می‌کنیم؟
هیچ چاره کاملی وجود ندارد، اما استراتژی هایی وجود دارند. ما وقتی که استنتاجات بیضی را انجام می دهیم، با اطلاع از اینکه تبعیضات معرفتی وجود دارند، می توانیم این حقیقت را شرح دهیم. آیا شما دلتان می خواهد امری صحیح باشد؟ هنگام اختصاص ضریب اعتباری، این خواسته بر علیه شما به حساب می آید، نه به نفع شما. آیا مدرک تازه‌ای معتبر به نظر می رسد که با دیدگاه جهانی شما ناسازگاری دارد؟ پس ما باید به آن توجه بیشتری کنیم، نه اینکه آن را دور بیاندازیم. مدینه فاضله عقلانیت را ممکن نیست بتوان با انسانهای معیوب به دست آورد. اما امری است که میتوان آرزویش را داشت. رابرت اومان، ریاضیدان اسرائیلی آمریکایی که جایزه نوبل اقتصاد را در سال 2005 شریک شد، توانست یک قضیه شگفت‌انگیز ریاضی را ثابت کند. دو نفری که هر دو عقلانی رفتار می‌کنند و با همان ضریب اعتباری پیشین بیضی برای باورهایشان شروع می‌کنند و هر دو به همان اطلاعات دسترسی دارند، من جمله اطلاع از اینکه دیگری چه می‌داند، نمی‌توانند درباره ضریب اعتبار بروز شده برای آن باورها مخالف هم باشند. شما ممکن است فکر کنید که مردم می‌توانند با ضرایب اعتباری پیشین مشترکی شروع کنند، اما درباره احتمال مشاهداتی که دریافت می‌کنند مخالف هم باشند. اما قضیه اومن نشان می‌دهد که اگر هر دو اطلاع مشترکی داشته باشند، یعنی وقتی که همه چیزهایی را می‌دانند که بقیه هم می‌دانند و همه می‌دانند که همه آنها را می‌دانند، چون این چیزی نمی‌تواند اتفاق بیفتد. قضیه توافق اومن آنقدر خوب به نظر می‌رسد که نمی‌تواند حقیقت داشته باشد. تا حدی به این دلیل که با رفتار واقعی انسان‌ها به خوبی جور در نمی‌آید. در دنیای واقعی انسان‌ها کاملاً معقول نیستند. آنها اطلاعات مشترکی ندارند. یکدیگر را بد تعبیر می‌کنند و مطمئناً با همان ضرایب اعتباری پیشین شروع نمی‌کنند. اما این قضیه به ما امید می‌دهد که می‌توانیم حتی در موارد بسیار متنازع، اگر درباره آن کوشش فراوانی انجام دهیم، به توافق مشترکی برسیم. حتی در موارد ضرایب اعتباری پیشین به شدت متفاوت، اگر ما مدارک و شواهد کافی جمع کنیم، بالاخره تفاوت‌ها توسط فرایند بروز کردن مستغرق می‌شوند. اگر سعی کنیم که تا حد ممکن با دیگران صادق باشیم، می‌توانیم امید داشته باشیم که سیاره‌های باورهایمان را در راستایی نزدیکتر به هم قرار دهیم. قبول نامطمئنی. فرض بگیرید که می‌خواهید که غرور یک دانشمند را شکسته و او را کمی سراسیمه کنید. این راه ساده‌ای برای انجام این کار است. هر وقت او میگوید که به نظر سنجیده او به عنوان یک دانشمند چیزی حقیقت دارد، کافی است بپرسید: آیا شما واقعاً می توانید آن را به اثبات برسانید؟ اگر طرف مقابل شما یک دانشمند واقعی باشد، اما در روابط اجتماعی آموزش ندیده باشد، شانس زیادی هست که من و من کرده و بفهمد که مشکل می تواند جواب سرراستی بدهد. چون که علم هرگز چیزی را ثابت نمی کند. این امر به شدت بستگی به تعریف ثابت کردن دارد. دانشمندان اغلب در فکرهایشان نوع ثابت کردنی را در نظر می گیرند که ما در ریاضیات یا منطق به آنها دسترسی داریم. یعنی یک نمایش قدرتمندی از اثبات یک قضیه که با مقداری اصول صراحتاً بیان شده شروع می شود. این روش به طرق مهمی با آنچه که ما ممکن است واژه ثابت کردن را در مکالمات روزمره بشنویم تفاوت دارد. جایی که ثابت کردن به شواهد و مدارک کافی که ما باور داریم چیزی واقعیت دارد نزدیکتر است.
در دادگاه‌های قانونی که دقیق بودن هدف است، اما یقین متافیزیکی هرگز به دست نمی‌آید، بستگی به مورد صراحتاً ذات نرمش پذیر ثابت کردن را با التجا به استانداردهای متفاوت قبول می‌کنند. در دادگاه‌های مدنی ثابت کردن مورد شما محتاج این است که برتری شواهد به نفع شما باشد. در بعضی از دادگاه‌های اداری شواهد روشن و قانع کننده الزامی هستند و یک مدافع جنایی را گناهکار در نظر نمی‌گیرند مگر اینکه موردش ورای یک شک منطقی نشان داده شود. هیچ کدام از اینها به هیچ وجه یک ریاضیدان را تحت تأثیر قرار نمی‌دهند. اولین غریزه ریاضیدانان این است که شروع به فکر درباره شک‌های غیر منطقی کنند. دانشمندانی که در روزگار خودشان غالباً معدودی دوره‌های ریاضی را گذرانده‌اند، تمایل به داشتن ایده مشابهی درباره اثبات هر چیزی دارند و می‌دانند که این کاری نیست که آنها برای امرار معاش انجام می‌دهند. لذا اگر دانشمندی می‌گوید فعالیت‌های انسانی کره زمین را گرم می‌کند یا جهان میلیاردها سال عمر دارد یا هایدرون کلیدر بزرگ سیاه‌چاله‌ای نخواهد ساخت که کره زمین را ببلعد، تنها کاری که شما باید انجام دهید این است که معصومانه بپرسید که آیا آنها واقعاً می‌توانند این اظهارات را ثابت کنند؟ وقتی آنها تردید نشان دهند، شما یک پیروزی کلامی به دست آورده اید. شما دنیا را جای بهتری نکرده اید، اما تصمیم با شماست. اجازه دهید که تمایز را با صراحت بیشتری در نظر بگیریم. یک قضیه ریاضی است که میگوید هیچ بزرگترین عدد اولی وجود ندارد. اعداد اول اعداد صحیحی هستند که بزرگتر از صفر بوده و فقط می توانند به طور مساوی به خودشان و عدد یک قابل تقسیم باشند. این هم اثبات آن. یک رده از اعداد اول را در نظر بگیرید. 2، 3، 5، 7، 11 و 13. فرض بگیرید که یک عدد اول بزرگتر پی وجود دارد. پس فقط تعداد محدودی عدد اول وجود دارند. حالا عدد x را در نظر بگیرید که ما می توانیم با ضرب کردن تمامی اعداد اول از لیستمان آن را به دست آوریم. دقیقاً هر کدام را یک بار ضرب کرده و در آخر عدد یک را به نتیجه اضافه کنیم. پس واضح است که عدد x از هر کدام از اعداد اول لیستمان بزرگتر است. اما به هیچ کدام از آنها قابل تقسیم نیست. چون که بعد از تقسیم کردن آن به هر یک از آنها عدد یک باقی میماند. لذا یا خود x باید یک عدد اول باشد یا باید قابل تقسیم به یک عدد اولیه بزرگتر از هر کدام از اعداد لیستمان باشد. در هر صورت باید یک عدد اولیه بزرگتر از پی وجود داشته باشد که تناقض دارد. لذا بزرگترین عدد اول وجود ندارد. این هم یک باور علمی. تئوری آینشتاین از نسبیت عام به طور دقیقی شرح می‌دهد که نیروی جاذبه حداقل در منظومه شمسی و حداقل با دقت بسیار زیادی چگونه کار می‌کند. و این هم برهان برای آن. نسبیت عام اصول نسبیت یعنی موقعیت و سرعت را می‌توان فقط نسبت به اشیاء دیگر سنجید و اصول تعادل یعنی در ناحیه کوچکی از فضا نیروی جاذبه از سرعت گرفتن قابل تشخیص نیست را در هم ادغام می‌کند که هر دوی آنها با صحت بسیار بالایی آزمایش شدند. معادله نسبیت عام آینشتاین ساده ترین معادله دینامیک غیر بدیهی ممکن برای انحناء فضا زمان است. نسبیت عام یک خلاف قاعده از قبل موجود یعنی سبقت عطارد را شرح داده
و چندین پیشگویی تازه‌ای انجام می‌داد. از قبیل انکسار نور خورشید و شیفت قرمز جاذبه که به طور موفقیت آمیزی اندازه‌گیری شده بودند. آزمایشات به شدت دقیق ماهواره‌ها هر انحراف ممکنی از نسبیت عام را محدود می‌کنند. سیستم موضعیابی جهانی GPS بدون به حساب آوردن نسبیت عام به سرعت از کار می‌افتد و با شامل کردن نسبیت عام به خوبی کار می‌کند. همه جایگزین‌های شناخته شده از نسبیت عام پیچیده‌تر بوده یا پارامترهای آزاد دیگری را معرفی می‌کنند که باید دقیقاً با آزمایشاتی تنظیم شوند تا مانع تناقض شوند. علاوه بر این، ما می‌توانیم از ایده ذرات جاذبه بی‌وزنی شروع کنیم که با همه منابع انرژی فعل و انفعال می‌کنند و نشان دهیم که تنها روایت کامل این چنین تئوری نسبت به نسبیت عام و معادله آینشتاین منجر می‌شود. گرچه این تئوری به طور موفقانه‌ای در چارچوب مکانیک کوانتومی ادغام نشده، اما انتظار می‌رود که به طور روزمره اثرات کوانتومی در آزمایشات قابل اغماض باشند. به خصوص انتظار می‌رود که تصحیحات کوانتومی در معادله آینشتاین به طور قابل اغماضی کوچک باشند. هیچ کدام از جزئیات در اینجا اهمیت ندارند. چیزی که اهمیت دارد تفاوت در روش زیربنایی است. اثبات ریاضی بسیار مستحکم است. موضوع فقط پیروی از قوانین منطق است. با در نظر داشتن فرض، نتیجه الزاماً به دنبال خواهد آمد. برهان طرفداری کننده از باور به نسبیت عام، یعنی یک برهان علمی و نه یک برهان ریاضی، ویژگی به شدت متفاوتی دارد. برهانی قیاسی است، یعنی آزمایش پیش‌فرض‌ها و جمع‌آوری شواهد و مدارک بهتر و بهتر و جستجوی بهترین شرح پدیده. ما پیش‌فرضی جلو می‌کشیم. برای مثال، جاذبه انحناء فضا زمان است که با معادله آینشتاین حکم روایی می‌شود و بعد از آن سعی می‌کنیم آن را مورد آزمایش قرار دهیم یا آن را دور بیاندازیم، در حالی که همزمان در جستجوی پیش‌فرض‌های متناوبی باقی می‌مانیم. اگر آزمایش‌ها بهتر و بهتر شوند و جستجو برای پیش‌فرض‌های متناوب هیچ رقیب منطقی را پیش نکشند، ما کم کم شروع می‌کنیم که بگوییم که پیش‌فرض صحیح بوده است. هیچ مرز واضح و روشنی نیست که وقتی از آن عبور کردیم، ایده از فقط یک تئوری است به ثابت شده که صحیح است پا بگذارد. وقتی که دانشمندان همانطور که آینشتاین پیش بینی کرده بود، انکسار نور ستاره را طی یک خورشید گرفتگی یا کسوف کامل مشاهده کردند، این امر ثابت نکرد که حق با اوست، بلکه در حقیقت بر انبوهی از مدارک افزود که به نفع او بودند. این امر جزء ذات این فرایند است که نتیجه گیری مجبور نبود که به این صورت درآید. ما مطمئناً می توانیم دنیایی را تصور کنیم که در آن تعدادی تئوری پیچیده تر از تئوری آینشتاین یک تئوری تجربی صحیحی برای جاذبه باشند، یا حتی دنیای دیگری که در آن جاذبه نیوتنی صحیح باشد. تصمیم گیری بین متناوب‌ها یک موضوع ثابت کردن یا رد کردن نیست، بلکه موضوع جمع‌آوری اطلاعات به حد عبور کردن از نقطه‌ای است که در آن شک منطقی بوده و مثل یک بیضه خوب بروز کردن ضرایب اعتباری است. این تفاوت بنیادی بین نوع دانش داده شده به ما توسط ریاضیات، منطق، استدلال خالص از یک طرف و دانشی است که ما از علم دریافت می‌کنیم. حقایق ریاضی و منطق در هر دنیای ممکنی حقیقت خواهند داشت، اما چیزهایی که دانش به ما یاد می‌دهد درباره جهان ما حقیقت دارند، اما ممکن است در دنیای دیگری غلط از آب درآیند.
اکثر موضوعات جالبی که ممکن است دانسته شوند چیزهایی نیستند که ما هرگز میتوانیم در مفهومی قوی امید به اثباتشان داشته باشیم. حتی وقتی که ما به یک تئوری ورای یک شک منطقی باور داریم، هنوز هم قبول می‌کنیم که یک تخمین است که احتمالاً یا مطمئناً در جایی فرو خواهد ریخت. ممکن است زمینه‌های تازه‌ای در جایی مخفی مانده باشند که ما تا به حال به آنها پی نبرده‌ایم و اثری داشته باشند که اندکی رفتار واقعی جاذبه را از آنچه که آینشتاین پیش بینی می‌کرد تغییر دهند. و وقتی که ما به مقیاس‌های کوانتومی می‌پردازیم، مطمئناً خبرهایی هست. هیچ کسی باور ندارد که نسبیت عام آخرین کلمه درباره جاذبه باشد. ولی همه اینها نخواهند توانست این حقیقت اساسی را تغییر دهند که نسبیت عام در بعضی سازمان‌های به خوبی تعریف شده صحیح است. وقتی که ما به فهم بهتری برخورد کنیم، فهم زمان حالمان به عنوان یک مورد محدود کننده از تصویر جامع‌تری برداشت می شود. این ویژگی های علم یعنی فرمی از جمع‌آوری دانش که ما نسبتاً خوب می فهمیم، کاربرد گسترده تری دارند. شناخت اساسی این است که دانش مانند بسیاری چیزهای دیگر در زندگی هرگز کامل نیست. دکارت با الهام از اثبات‌های منطقاً قوی از هندسه در نظر داشت تا یک زیربنای صخره مانند و مطلقاً محکمی از فهم ما از جهان را تأسیس کند. این امر آن طرزی نیست که دانش درباره جهان کار می‌کند. به قضیه بیس فکر کنید. ضریب اعتباری که ما به یک ایده بعد از دریافت اطلاعات جدید می‌دهیم، ضریب اعتباری پیشین برای آن باور است که با آن شروع کرده ایم. ضرب در احتمال دریافت این اطلاع جدید اگر ایده ما صحیح می بود. در نگاه اول به نظر ساده می آید که به اطمینان کامل برسیم. اما اگر احتمال یک نتیجه خاصی بر اساس بعضی ایده ها دقیقاً صفر باشد و ما مشاهده کنیم که آن نتیجه رخ می دهد، ضریب اعتبار ما به آن ایده به درجه صفر خواهد رسید. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. اما اگر وسواس به خرج دهیم، هرگز نباید فکر کنیم که احتمال مشاهده یک نتیجه دقیقاً صفر خواهد بود. شما ممکن است اینطور فکر کنید. در نسبیت خاص، ذرات هرگز سریعتر از سرعت نور سفر نمی کنند. پس اگر نسبیت خاص درست باشد، من ضریب اعتبار صفری دارم که هرگز بتوانم ذراتی با سرعت بیش از نور را ببینم. مسئله این است که مشاهدات شما همیشه ممکن است اشتباه باشند. ممکن است شما فکر کنید که ذره‌ای را دیده اید که سریعتر از نور سفر می کند. اما در عوض دستگاه‌های شما عیب و نقصی داشتند. هر اندازه هم که مراقب باشین، این امر همیشه ممکن است. ما همیشه می توانیم تصور کنیم که یک احتمال غیر صفری برای مطلقاً هر مشاهده‌ای در مطلقاً هر تئوری وجود دارد. در نتیجه ضرایب اعتباریمان هرگز به صفر نمی رسند و نه دقیقاً به 100%، چون که همیشه امکانات رقیبی وجود دارند. و این چیز خوبی است که ضرایب اعتباری هرگز به این درجات مطلق اطمینانی نمی رسند. اگر می رسیدند، هیچ مقداری از شواهد و مدارک هرگز نمی توانستند فکر ما را عوض کنند. این روشی برای زندگی کردن نیست. البته همه در این باب موافق هم نیستند. شما ممکن است شنیده باشید که مناقشه دراز مدتی درباره رابطه ایمان و عقل وجود دارد. بعضی دلیل می‌آورند که هماهنگی کاملی بین ایمان و عقل وجود دارد
و در واقع در تاریخ هم دانشمندان و متفکران موفق فراوانی وجود داشتند که به شدت دیندار بودند. بقیه دلیل می‌آورند که خود ایده ایمان مانند با ممارست‌های عقلانیت است. این بحث با چندین ایده نامتناقض در این باره پیچیده شده که منظور از ایمان چیست؟ یک فرهنگ لغات ممکن است ایمان را به صورت اعتماد یا اطمینان به یک باور شرح دهد، اما ادامه داده و معانی در راستای باور کردن بدون توجیه کردن را ارائه می دهد. انجیل عبری می گوید اکنون ایمان جوهر چیزهایی است که آرزو شده، شاهد برای چیزهایی که دیده نشدند. برای افراد زیادی ایمان در حقیقت اعتقاد راسخ به باورهای دینیشان است. واژه ایمان به شدت پرمطالبه است و اینجا محلی نیست که درباره چگونگی تعریف آن بحث شود. اجازه دهید که صرفاً توجه کنیم که گاهی ایمان به عنوان چیزی برداشت می شود که مطلقاً اطمینان به آن وجود دارد. این گفته ها را از تعلیمات کلیسایی کاتولیک در نظر بگیرید. مؤمنین با خشوع و خضوع آموزه‌هایی را قبول می‌کنند که کشیشان به شکل‌های مختلف به آنها عرضه می‌دارند. اطاعت در ایمان تسلیم آزادانه به کلمه‌ای است که شنیده شده، چون که حقیقتش توسط خدایی تضمین شده که خودش حقیقت است. ابراهیم الگوی چنین اطاعتی است که توسط کتب مقدس به ما ارائه داده شده است. مریم باکره تجسم کامل آن است. ایمان قطعی و مسلم است. از تمامی علوم انسانی مسلم تر است، چون که بر اساس کلام خدایی بنا شده که نمیتواند دروغ بگوید. چون این نوع موضع‌گیری یعنی اینکه نوع علم و دانشی وجود دارد که مسلم و واقعی است و ما باید با طیب خاطر آن را بپذیریم. همان چیزی است که من بر علیه آن بحث می کنم. چون این نوع دانشی وجود ندارد. ما همیشه می توانیم اشتباه کنیم و یکی از ویژگی‌های یک استراتژی موفقیت آمیز برای فهم جهان این است که مرتباً قضایایش را مورد آزمایش قرار داده، به امکان اشتباه در آن اذعان کرده و سعی شود که آن را بهتر کرد. ما همه می‌خواهیم در یک سیاره باثبات باوری زندگی کنیم. جایی که بخش‌های متفاوت دیدگاه جهانیمان به طور هماهنگی با هم جور شوند. اما ما می‌خواهیم که از مکیده شدن در یک سیاه‌چاله‌ای از باورها اجتناب کنیم. جایی که علی‌رغم هر نوع بینش تازه یا اطلاعی که به دست می‌آوریم، اعتقاداتمان آنقدر قوی باشند که هرگز نتوانیم از آن فرار کنیم. شما اغلب میشنوید که علم نیز بر اساس نوعی ایمان برپا شده است. برای مثال، ایمان در درجه اعتمادمان به اطلاعات تجربی یا در وجود قوانین غیر قابل شکسته شدن فیزیک. این ایده غلطی است. به عنوان بخشی از ممارست علمی، ما مطمئناً فرض‌هایی می‌گیریم. اطلاعات حسی ما اطلاعات نسبتاً قابل اعتمادی درباره جهان در اختیار ما می‌گذارند. شرح‌های ساده به شرح‌های پیچیده ارجحیت دارند. ما مغزهای در خمره و امثال اینها نیستیم. اما ما به این فرضیات ایمان نداریم. آنها اجزایی از سیاره باورهای ما هستند. اما همیشه مفعول بازبینی و بهبود و حتی اگر لازم شود کاملا دورانداختنی هستند. علم به علت طبیعتش باید کاملا در معرض عملکرد دنیا باشد. به این معنی که ما آماده باشیم تا هر ایده‌ای را که دیگر کارآمد نیست کنار بگذاریم. بی توجه به اینکه این ایده یک زمانی تا چه اندازه گرامی و مرکزی به نظر می آمد. از آنجا که ما باید ضریب اعتبار غیر صفری برای ایده هایی داشته باشیم
که ممکن است به نظر کاملا غیر محتمل یا حتی احمقانه برسند، مفید خواهد بود تا بین دانستن و دانستن با اطمینان منطقی مطلق تمایز قائل شویم. اگر ضریب اعتبار ما برای بعضی قضایا 1,000,000 است، ما مطلقاً مطمئن نیستیم که غلط است، اما قابل قبول است که طوری به زندگی ادامه دهیم که غلط است. وقتی که هایدرون کلاردیر بزرگ سرعت دهنده ذرات در ژنو در سال 2008 شروع به کار کرد، افرادی که شنیده بودند که این ماشین میتواند سیاه‌چاله‌ای خلق کند که در نهایت همه جهان را به نابودی کشانده و حیات را آنطوری که ما آن را میشناسیم از بین ببرد، هیاهوی بزرگی را انداختند. دانشمندان با اطمینان تضمینی دادند که چنین اتفاقی بسیار نامحتمل است، اما نمی‌توانستند ثابت کنند که چنین اتفاقی نخواهد افتاد. و آیا هرگز چنین مخاطره‌ای با عواقبی به این وخیمی ارزش دارد؟ هر اندازه هم که انتظار از نتیجه نامحتمل باشد؟ یک پاسخ ممکن به این افراد این خواهد بود: در نظر بگیرید که امشب به منزل بروید و برای شام ماکارونی بپزید. اما قبل از اینکه شیشه سس را باز کنید، از خودتون بپرسید اگر یک موتاسیون عجیب و غریبی در داخل شیشه عامل بیماریزایی را ایجاد کرده باشد که اگر آن شیشه را باز کنید و فقط در صورت باز کردن آن شیشه آزاد خواهد شد و در سراسر جهان منتشر شده و تمامی فرم‌های حیات را از بین خواهد برد، چی؟ روشن است که این اتفاق بدی خواهد بود، ولی به همین روشنی این امر بسیار غیر محتمل است. اما شما نمی توانید ثابت کنید که چنین اتفاقی نخواهد افتاد. چنین شانسی وجود دارد، حتی اگر بسیار کم باشد. راه حل این است که اقرار کنیم که بعضی ضرایب اعتباری آنقدر کوچک هستند که ارزش جدی گرفتن ندارند. قابل قبول است تا طوری رفتار کنیم که مثل این است که ما می‌دانیم که این احتمالات غلط هستند. لذا من به X باور دارم را به این معنی نمیگیریم که من میتوانم ثابت کنم که X مورد دارد، بلکه من احساس میکنم که زایل کردن وقت است که زمان و کوشش قابل ملاحظه ای را برای شک در مورد X مصرف کنم. ما میتوانیم آنقدر شواهد و مدارک به نفع یک تئوری جمع کنیم که ادامه شک‌گرایی درباره آن از محتاط معقول به دیوانگی کشیده شود. ما همیشه باید در مقابله با مدارک تازه آماده تغییر باورهایمان باشیم، اما مدارک لازم ممکن است الزاماً آنقدر به شدت مغلوب کننده باشند که ارزش کوشش برای به دست آوردنش را نداشته باشند. ما میمانیم و عدم دلیل مطلق برای هر چیزی، اما با یک درجه بالایی از شواهد و مدارک درباره بعضی چیزها و نامطمئنی بیشتر درباره چیزهای دیگر. این هم بهترین کاری است که ما میتوانیم امید داشته باشیم و هم آن چیزی است که در واقع دنیا به ما ارزانی می‌دارد. زندگی کوتاه است و یقین هرگز پیش نمی آید. ما درباره جهان چه چیزی می توانیم بدانیم بدون اینکه واقعاً به آن نگاه کنیم؟ بی‌واسطه ترین، محسوس ترین و تحقق پذیرترین ارتباط ما با جهان اطرافمان از طریق حس‌های ماست. ما چیزها را می بینیم، آنها را لمس می کنیم و چیزهایی درباره آنها می فهمیم. اما مواقعی وجود دارند که به نظرمان می رسد که واقعیت را در سطحی عمیق‌تر و بدون واسطه گری حس‌هایمان تجربه می کنیم. وقتی که ما سعی می کنیم تصویر بزرگ جهان را بفهمیم، چگونه می توانیم شرحی برای این تجربیات ارائه دهیم؟ اولین باری که من به لندن رفتم، یک روز عصر بدون هیچ برنامه واقعی در خیابان‌ها پرسه می زدم. پوستری دیدم که کنسرتی را در کلیسایی در میدان ترافالگار
به نام سنت مارتین در مزارع تبلیغ میکرد. این کلیسا به خصوص در حلقه موسیقی کلاسیک محل مشهوری است، اما در آن وقت خوبیش در این بود که در همان نزدیکی ها بود. و به نظر می رسید که کنسرت واجد شرایط نوعی غنیسازی فرهنگی باشد که انتظار می رود که جوانانی که به خارج سفر می کنند باید در جستجوی آنها باشند. اتفاقی بیش از حد انتظار من بود. کنسرت زیر نور شمع اجرا می شد. چراغ‌های برق خاموش شده بودند و سالن وسیع کلیسا توسط نور نرم سوسو کننده صدها شعله کوچک روشن شده بود. نوازندگان قطعاتی از باخ و هیدن را اجرا می کردند. نوت‌های پرطنین در فضای پرسایه می پیچیدند. اهالی شهر و توریست‌ها با پالتوهایشان ازدحام کرده بودند. و در لحظه بلافاصل و همچنین گذاری در تاریخ موسیقی، معماری و تقدس شرکت می‌کردند. سقف طاقدار فراخوان آسمان شب بود و آهنگ موسیقی ریتم‌های نفس کشیدن‌ها و ضربان قلب انسان را بازی می‌کردند. شاید برای شرکت کنندگان منظم سری کنسرت‌ها این کنسرت فقط یک شب گذرانی لذت بخش دیگری بود. ولی برای من یک تجربه متعالی یا ترانسندنت بود. ترانسندنت مشتق از واژه لاتین ترانسندریر به معنی صعود کردن و توفق جستن، واژه‌ای است که ما به تجربیاتی نسبت می‌دهیم که به نظر می‌رسند که به ورای وضع روزمره فیزیکمان می‌رسند. شرایط بسیار متنوعی می‌توانند چنین برچسبی را به دست آورند. به باور بعضی‌ها تعالی وقتی اتفاق می‌افتد که روح شما در تماس مستقیم با خدا قرار گرفته باشد. برای مسیحیان ممکن است شامل شهود روح القدس باشد، در حالی که برای هندوها یا بودایی‌ها می‌تواند ارجاع به فرار از دنیای مادی به سوی یک واقعیت سطح بالاتری باشد. افراد می‌توانند ادراک متعالی را از طریق دعا خواندن، مراقبه یا مدیتیشن، انزوا گزیدن و یا حتی با مصرف مواد روانگردان از قبیل آیاهواسکا یا LSD به دست آورند. این ادراک در حقیقت می‌تواند موردی از غرق شدن در یک قطعه در حال حرکت موسیقی یا عشق به یکی از افراد خانواده باشد. خیلی از ماها چون این تجربیاتی داشته ایم. گرچه مناقشه‌ای در بین است که حقیقتاً ادراک چه کسی متعالی بوده است. این ادراکات می‌توانند نقش مهمی در هویت ما داشته باشند. به ما کمک کنند تا آرامش و سرخوشی به دست آوریم. حتی می‌توانند ما را در تصمیم‌گیری‌های مهم هدایت کنند. به منظور اهداف در دست ما می‌خواهیم بدانیم که چه تجربیات متعالی درباره ساختار جهان کاربرد دارند. آیا این تجربیات از رفتار اتم‌ها و نورون‌ها در مغزهای فیزیکی ما برمی‌خیزند یا ما باید این لحظات را به عنوان نشانه‌های تماس با یک حوزه ماوراءالطبیعه مقدس منظور داریم؟ یعنی چیزی واقعاً ورای فیزیک؟ به عبارت دیگر، ادراکات متعالی چه چیزی درباره هستی شناسی به ما یاد می‌دهند؟ پشت سر این سوالات یک موضوع بزرگتری پرسه می‌زند. علم با مشاهده و آزمایش پیش می‌رود. یعنی ما فرض‌هایی درباره طرز کار دنیا پیشنهاد می‌کنیم و بعد از آن با جمع‌آوری اطلاعات تازه و با انجام بروز کردن‌های مناسب بیضی این فرض‌ها را آزمایش می‌کنیم. اما آیا این تنها راه یادگیری درباره جهان است؟ آیا حداقل می‌توان تصور کرد که ما می‌توانیم به راه‌هایی غیر از روش علمی به مطلع شدن از واقعیت برسیم؟ یعنی با استفاده از روش‌های غیر از آزمایش فرضیه‌ها و جمع‌آوری اطلاعات؟ مطمئناً طی تاریخ مردم فکر می‌کردند که آنها مفاهیمی را از طریق وحی
ممارست‌های معنوی و یا سایر روش‌های غیر تجربی به دست آوردند. این احتمال مستلزم جدی گرفتن است. علم حتی اگر به طور گسترده‌ای تفسیر شده باشد، مطمئناً تنها راهی نیست که ما به اطلاعات تازه دستیابی پیدا می‌کنیم. استثناءات آشکار آن ریاضیات و منطق هستند. در حالی که در تعداد زیادی از برنامه‌های مدارس، ریاضیات و علم با هم دسته‌بندی می‌شوند و در حالی که با اطمینان این دو رشته از رابطه نزدیک و کارآمد دوجانبه‌ای بهره می‌برند، باطناً آنها دو سعی متفاوتی هستند. همه ریاضیات مربوط به اثبات موضوعات هستند، اما موضوعاتی که ریاضیات ثابت می‌کنند واقعیت‌های حقیقی درباره دنیای واقعی نیستند، بلکه آنها التزامات فرض‌های گوناگون هستند. یک نمایش ریاضی نشان می‌دهد که با در نظر گرفتن یک رده خاص از فرض‌ها مانند قضیه هندسه عقل دیسی یا نظریه اعداد، ناگزیر بعضی از اظهار نظرها به دنبال می‌آیند. مثلا مجموعه زاویه‌های درون یک مثلث 180 درجه می‌شود یا بزرگترین عدد اول وجود ندارد. در این مفهوم می‌توان به منطق و ریاضیات به عنوان جنبه‌های متفاوتی از همان استراتژی زیربنایی فکر کرد. در منطق مانند ریاضیات ما با قضایا شروع می‌کنیم و نتایجی مشتق می‌کنیم که ناگزیر به دنبال آنها می‌آیند. گرچه ما معمولاً درباره منطق به عنوان یک رده واحد از نتایج صحبت می‌کنیم، ولی منطق در واقع یک روش برای استنتاج نتایج از قضایاست. رده‌های ممکن متفاوتی از قضایا وجود دارند که می‌توان از آنها نتایج منطقی به دست آورد. درست به همان طریقی که رده‌های متفاوتی از قضایا وجود دارند که می‌توان از آنها در هندسه یا تئوری اعداد استفاده کرد. اظهاراتی را که ما می‌توانیم بر اساس قضایایی ثابت کنیم که صراحتاً بیان شده اند، گزاره یا قاعده می‌گویند. اما گزاره دال بر این نیست که چیزی حقیقت دارد. فقط به معنی چیزی است که مطمئناً از قضایای اظهار شده به دنبال می‌آیند. برای اینکه نتیجه گزاره حقیقت داشته باشد، ما محتاج این هستیم که خود قضایا حقیقت داشته باشند. اما این همیشه مورد ندارد. هندسه عقل دیسی کاخ شگفت‌آور نتایج ریاضی است و مطمئناً در موقعیت‌های فراوان دنیای واقعی مفید واقع می‌شود. اما آینشتاین به ما کمک کرد تا ببینیم که هندسه واقعی جهان از یک رده کلی از قضایا پیروی می‌کند که توسط برنهارد رایمن در قرن 19 ابداع شدند. ما می‌توانیم به تفاوت بین ریاضیات و علم در واژه‌های جهان‌های ممکن فکر کنیم. ریاضیات درباره حقایقی هستند که در هر دنیای ممکنی حقیقت پیدا می‌کنند. با ارائه این قضایا این گزاره‌ها به دنبال می‌آیند. علم همگی درباره کشف دنیایی واقعی است که ما در آن زندگی می‌کنیم. دانشمندان مشغول به کار گاهی به هدف بهبود بصیرت‌هایشان در نظر گرفتن دنیای غیر واقعی را مفید می‌یابند. مانند دنیای غیر استحقاقی یا تعداد متفاوتی از ابعاد فضایی. اما در بین تمامی دنیاهای ممکن، آنها به دنیای واقعی اهمیت می‌دهند. دنیاهای ممکنی وجود دارند که در آنها فضا مسطح است و قضایای عقل دیسی واقعیت دارند. و دنیاهای ممکن دیگری هستند که در آنها فضا انحنا داشته و این قضایا غلط از آب در می‌آیند. اما در هر دنیای ممکنی قضایای عقل دیسی دال بر این هستند که مجموع زوایای داخل یک مثلث 180 درجه خواهد بود. روشی که علم پیشرفته و دنیای ما را از تعداد بی‌نهایت دنیاهای ممکن دیگر محدود می‌کند،
به خوبی روشن است. با نگاه به آن و با انجام مشاهدات و آزمایشات، جمع‌آوری اطلاعات و استفاده از آنها تا ضریب اعتباریمان را درباره‌های تئوری‌های کارآمد و توضیحی افزایش دهند. بعضی اوقات علم به عنوان متعهد به طبیعت‌گرایی روشمند توصیف می شود. یعنی فقط شرح‌هایی را برای در نظر گرفتن انتخاب می کند که در دنیای طبیعی ریشه دارند و از ابتدا دخالت‌های محتمل پدیده‌های غیر طبیعی را به حساب نمی آورد. حتی چون این مشخصه کردنی تا اندازه‌ای به دلایل سیاسی و استراتژیکی توسط پشتیبانان آن مورد استفاده قرار می گیرد. مدت هاست که ایالات متحده درگیر مناقشه‌هایی درباره تعلیمات طرفداران خلقت، یعنی باوری که انواع موجودات زیستشناسی توسط خدا خلق شده اند، بر علیه نظریه انتخاب اصلح داروین شده است. روش کاری که طراحی هوشمندانه خوانده شده، بر اساس این فرضیه که میتوان آن را به عنوان علم تعلیم داد، به عنوان یک روایت علمی از طرفداران خلقت پیش کشیده شده است. مخالفان خلقتگرایی گاهگاهی با متوسل شدن به اصول طبیعتگرایی روشمند با این مناقشه مقابله می کنند که روشنسازی‌های آن بلافاصله ارجاع به خالق ماوراءالطبیعه در طراحی هوشمندانه را غیر علمی می کنند. آکادمی ملی علوم، بالاترین مقام علمی آمریکا، در این باره نوشته است که از آنجا که علم محدود به شرح دادن دنیای طبیعی به وسیله فرایندهای طبیعی است، نمی‌تواند علتهای ماوراءالطبیعه را در شرح‌هایش مورد استفاده قرار دهد. به همین منوال علم از اظهار نظر درباره نیروهای ماوراءالطبیعه ممانعت شده، چون اینها خارج از منطقه قدرت آن است. واقعاً که چنین نیست. علم باید به تعیین حقیقت علاقه‌مند باشد. هرچه که حقیقت ممکن است باشد، چه طبیعی، چه ماوراءالطبیعی یا هر چیز دیگر. موضعی که طبیعتگرایی روشمند شناخته می شود، در حالی که با بهترین منظورها توسط حامیان علم گسترش می یابد، منجر به فرضگیری بخشی از جوابها قبل از موعد می شود. اگر هدف ما یافتن حقیقت است، این تقریباً بزرگترین اشتباهی است که می توانیم مرتکب شویم. خوشبختانه این امر یک شخصیت سازی غیر دقیقی از چیزی است که علم واقعاً هست. علم با طبیعت‌گرایی روشمند مشخص نمی شود، بلکه با تجربه گرایی روشمند مشخص می شود. یعنی ایده‌ای که دانش از تجربه ما از جهان به دست می آید، به جای فکر تنها. علم یک تکنیک است، نه یک رده از نتیجه گیری ها. تکنیک شامل تصور کردن هرچه بیشتر ممکن راه‌های متفاوتی است که دنیا می‌تواند باشد. تئوری‌ها، الگوها، راه‌های صحبت کردن و بعد از آن مشاهده هرچه دقیق‌تر و ممکن آن. چون این منش‌نمایی گسترده‌ای نه تنها شامل علوم واضحاً شناخته شده از قبیل زمین‌شناسی و شیمی است، بلکه علوم اجتماعی مانند روانشناسی و اقتصاد و حتی موضوعاتی مانند تاریخ را در بر می‌گیرد. این توصیف بدی نیست که علیرغم راه کمتر نظاممندی، چه تعدادی از مردم معمولاً چیزی از دنیا سر در می‌آورند. با این وجود علم را نباید در حقیقت با استدلال یا عقلانیت هویت داد. علم شامل ریاضیات یا منطق نمی شود و قضاوت‌ها از قبیل زیباشناسی یا اخلاقیات را هم مورد بررسی قرار نمی دهد. علم یک هدف ساده دارد تا روشن کند که دنیا واقعاً چیست. علم به هیچ وجه درباره راه‌های مختلفی که جهان می‌تواند باشد یا راه خاصی که باید باشد نیست. فقط درباره این است که دنیا چیست.
در ممارست علمی هیچ چیزی وجود ندارد که ماوراءالطبیعه را از آغاز کارش حذف کند. علم سعی دارد که بهترین شرح را برای آن چیزی پیدا کند که ما مشاهده می‌کنیم و اگر بهترین توضیح غیر طبیعی است، آن توضیح همون چیزی است که عمل ما را به آن هدایت می‌کند. ما به راحتی می‌توانیم شرایط را تصور کنیم که در آنها بهترین توضیحاتی که دانشمندان می‌توانند پیدا کنند به فراسوی دنیای طبیعی می‌رسد. بازگشت دوم مسیح ممکن است پیش بیاید. عیسی ممکن است به دنیا برگردد. مرده‌ها ممکن است رستاخیز پیدا کنند و قضاوت آخرت ممکن است به انجام برسد. واقعا هم یک رده متراکمی از دانشمندان خواهند بود که در چنین وضعیتی و در مقابله با شواهدی از حسهایشان سرسختانه به منظور داشتن محض توضیحات طبیعی اصرار کنند. رابطه بین علم و طبیعت‌گرایی این نیست که علم طبیعت‌گرایی را فرض می‌گیرد، بلکه این است که علم موقتاً نتیجه گیری کرده است که طبیعت‌گرایی بهترین تصویر در دسترس ما از دنیاست. ما همه هستی شناسی هایی را که به فکرمان میرسند روی میز میگذاریم. به آنها ضرایب اعتبار پیشینی اختصاص میدهیم. تا حد ممکن اطلاعات جمع آوری میکنیم و بر اساس این اطلاعات آن ضرایب اعتباری را بروز میکنیم. در پایان فرآیند خواهیم یافت که طبیعت‌گرایی بهترین شرح را از شواهدی در دست داده و با آنها بالاترین ضریب اعتباری را اختصاص می‌دهد. شواهد و مدارک تازه می‌توانند منجر به تعدیلاتی در ضرایب اعتباریمان در آینده شوند. اما فعلا طبیعت‌گرایی به مراتب بر شاخه‌های دیگر سبقت دارد. علم استراتژی تجربه گرایی را مورد استفاده قرار داده و با مشاهده درباره دنیا یادگیری می کند. سنت مقابله کننده‌ای وجود دارد به نام فلسفه اصالت عقل. یعنی ایده‌ای که ما می توانیم با روش‌های غیر از تجربیات حسیمان به دانش واقعی درباره دنیا برسیم. اصالت عقل به نظر ایده خوبی می رسد. کی می خواهد که عاقل نباشد؟ اما این استفاده خاص از واژه اشاره به یادگیری درباره دنیا با عقلانیت و استدلال تنها بدون هیچ استفاده از مشاهدات دارد. معدود راه‌های متفاوتی وجود دارند که چنین چیزی می‌تواند رخ دهد. ما می‌توانیم مجهز به دانش سرشتی باشیم. ما می‌توانیم درباره اینکه چیزها چگونه هستند بر اساس اصول مسلم متافیزیکی استدلال کنیم. یا ما می‌توانیم به وسیله بصیرت‌هایی از طریق ابزارهای معنوی یا غیر فیزیکی هوشمند شویم. نگاه دقیقی آشکار می‌کند که هیچ کدام از اینها راه قابل اعتمادی برای یادگیری در مورد جهان نیستند. هیچ کدام از ما به صورت یک لوح نانوشته پا به دنیا نمی‌گذاریم. ما دارای بصیرت‌ها، سرشت‌ها و استعدادهای مکاشفه‌ای برای مقابله با محیطمان هستیم که طی تحول و تکامل توسعه یافتند. یا شاید می‌توان باور داشت که توسط خدا مقرر شدند. اشتباه در این است که به هر یک از این ایده‌ها به عنوان دانش فکر شود. بعضی از آنها ممکن است صحیح باشند، اما ما چگونه می‌دانیم؟ مطمئناً به طور فراوانی بعضی از بصیرت‌های ما درباره جهان غلط از آب درآمدند. تنها دلیل خوبی که ما برای اعتماد به ایده‌های فرزند سرشتی داریم این است که ما آنها را در مقابل تجربیاتمان امتحان کنیم. مسیر مربوطه دیگری به اصالت عقل بر این باور استوار است که جهان یک نظم زیربنایی عقلانی یا منطقی دارد و ما می توانیم از این نظم اصول پیشبینی را تشخیص دهیم. که باید در حقیقت بدون هیچ احتیاجی که آنها را با جمع‌آوری اطلاعات بازسنجی کنیم حقیقت داشته باشند.
مثالهایش می توانند اظهاراتی از قبیل برای هر معلولی یک علتی وجود دارد یا از عدم چیزی بر نمیخیزد باشد. یکی از انگیزه ها برای این دیدگاه استعداد ما در انتزاعی کردن تک تک چیزهایی که در دنیا میبینیم به نظم و قاعده جهانی است که به طور وسیع‌تری اطاعت میشوند. اگر ما مانند ریاضیدانان یا منطقدانان به روش استنتاجی فکر کنیم، خواهیم گفت که هیچ مجموعه‌ای از حقایق خاص برای مشتق کردن یک اصل عام کفایت نمی‌کند. و علیرغم آن به نظر می‌رسد که ما همیشه این کار را انجام می‌دهیم. این امر افرادی مانند گاتفرید ویلهلم لابلینز را واداشت تا پیشنهاد کنند که ما باید محرمانه به نوعی از سرشت بنا شده در وجودمان درباره چگونگی کار چیزها تکیه کنیم. شاید هم ما این کار را می‌کنیم. بهترین راهی برای دانستن اینکه آیا ما این کار را می‌کنیم این است که همین باور را بر علیه اطلاعات آزمایش کرده و بر طبق آنها ضرایب اعتباریمان را تنظیم کنیم. جان کالوین، متخصص الهیات با نفوذ اصلاح طلب پروتستانی، پیشنهاد کرد که انسان‌ها دارای توانی هستند که حس خدایی شناخته می‌شود. توانی تا مستقیما خدا را حس کنند. این ایده توسط متخصص الهیات به نام آلوین پلانتینکا در بحث معاصر در دست گرفته شده. کسی که جلوتر رفته و پیشنهاد می‌کند که این حس را همه انسان‌ها در اشتراک دارند. اما این حس در آتئیست‌ها یا اختلال داشته یا خاموش شده است. آیا ممکن است که خدا وجود داشته باشد و به طرقی که حس‌های معمولی ما را دور می‌زنند با انسان‌ها مکالمه برقرار کند؟ حتماً. همانطور که پلاتینگا به درستی اشاره کرده، اگر خدا باوری درست باشد، پس کاملاً مفهوم خواهم داشت که فکر کنیم که خدا اطلاع موجودیت خودش را مستقیما در وجود انسان‌ها می‌کارد. اگر ما از قبل قانع شده ایم که خدا واقعی است و برای ما اهمیتی قائل است، دلیل خوبی وجود دارد تا باور کنیم که ما می‌توانیم درباره خدا از طریق ابزارهای غیر حسی از قبیل دعاخوانی و تعمق چیزی یاد بگیریم. خدا باوری و این طعم منطق گرایی می‌توانند بر اساس این فرض گرفتنها جزئی از یک سیاره باوری کاملاً منسجمی باشند. چیزی که این امر انجام نمی‌دهد کمکی به ماست تا تصمیم بگیریم که آیا خدا باوری واقعاً درست است یا نه. ما دو پیشنهاد رقیب داریم. یکی این است که خدا وجود دارد و تجربیات متعالی حداقل تا اندازه‌ای بازنمود لحظاتی هستند که ما به خدا نزدیک می‌شویم. پیشنهاد دیگر طبیعت گرایی است که چنین تجربیاتی را به همان روش شرح می‌دهد که رویاهای خواب و توهمات، هالوسیناسیون‌ها یا سایر ادراکاتی را که از ترکیب وارده‌های حسی و عملکردهای درون مغزی برمیخیزند، برای تصمیم گیری بین آنها ما باید ببینیم کدام یک با چیزهای دیگری که ما درباره جهان باور داریم هماهنگ است. یکی از راه‌هایی که تجربیات معنوی درونی شخصی به صورت مدرک اصیلی بر علیه طبیعت گرایی به حساب می‌آیند، این خواهد بود که ممکن شود که نشان داده شود که چنین حالات ذهنی، یعنی ادراک کردن‌هایی در تماس با چیزی بزرگتر، هستی خارج از وجود خود شخص، فروریزنده مرزهای نفس، مکاتبه با ارواح غیر فیزیکی و مشارکت در نوعی لذت کائناتی از عوامل معمولی مادی برنخواسته یا نمیتوانند از این عوامل برخواسته باشند. این سوال مانند بسیاری از سوالات درباره آگاهی و ادراک تا اندازه‌ای مفتوح است. گرچه تحقیقات روزافزون بسیاری در ارتباط مستقیم بین تجربیات ظاهراً معنوی و بیوشیمی مغز در جریان هستند. نویسنده‌ای به نام آلدوس هاکسلی در کتاب غیر داستانیش با عنوان درهای ادراک
تجربیات خودش من جمله بینش مراسم دینیش را با داروی روانگردان مسکالین شرح داده است. مدت‌های مدیدی است که داروهای مشابه از قبیل پیوتی و آیاهواسکا برای ایجاد حالات معنوی به خصوص توسط بومی‌های آمریکا مورد استفاده قرار گرفتند و اثرات مربوطه‌ای در ارتباط با LSD و سایلوسایبین قارچ سحرآمیز مشاهده شدند. هاکسلی درک می‌کرد که مسکالین طوری عمل می‌کند که آگاهی او را تقویت کرده و فیلترهایی را زدوده که ذهنش را از یک آگاهی بزرگتر حفاظت می‌کند. او طی زندگیش مرتباً به مصرف روانگردها ادامه داد. من جمله در آخرین لحظه زندگیش وقتی که از همسرش لورا خواست که به او LSD تزریق کند تا دردهای شدید سرطان حنجره‌اش را تسکین دهد. بعد از آن لورا گزارش داد که پزشکش به او گفته که هرگز کسی را با این نوع سرطان ندیده که با تشنجات بسیار خشن مشخص شده باشد. اما لحظات آخر عمرش را با این اندازه بی‌دردی و بدون تقلا سپری کرده باشد. علم اعصاب جدید نشان داده است که هاکسلی ممکن است در مورد اثرات فیلتر کردن مسکالین در مسیر درستی بوده باشد. ما تمایل داریم که به روانگردانها به عنوان محرکات بینش‌ها و احساسات فکر کنیم. اما تحقیقات توسط رابین کارهارت هریس و دیوید نات با استفاده از MRI عملکردی معلوم کردند که در واقع عملکرد این داروها وقفه فعالیت‌های نورونی در بخش‌های از مغز است که به عنوان فیلتر کار می‌کنند. معلوم شده که در بخش‌هایی از مغزهایمان دائما همهمه‌ای از تصویرات و حس کردن‌هایی برقرار است که بخش‌های دیگر سعی می‌کنند که آنها را سرکوب کنند تا انسجام نفس آگاهمان حفظ شود. مکانیزم مشروع این عملکرد روشن نیست، اما نشانه‌هایی وجود دارند که بعضی از توهمزاها در فعال ساختن گیرنده‌های خاص سروتونین کمک می‌کنند. ناقل عصبی که در تنظیم خلق و خوی ما نقش دارد. در این تصویر روانگردان‌ها خالق توهمات تازه نیستند، بلکه به ما امکان می‌دهند تا آگاهانه چیزی را ادراک کنیم که از قبل در داخل مغزهایمان به اطراف می‌جهیدند. این موضوع ثابت نمی‌کند که آیا ما در نتیجه رابطه مستقیم با یک واقعیت معنوی ادراکات و بینش‌هایی هم داریم. شاید بعضی داروها اثراتی دارند که تقلید کننده تجربیات اصیل متعالی هستند، بدون اینکه واقعاً شرحی برای رد آنها ارائه دهند. در واقع شاید داروها یا اثرات مستقیم فیزیکی بر مغز برای ما مفتاحی برای چنین تجربیاتی باشند و ما را در تماس با یک واقعیت گسترده‌تری قرار دهند. از طرف دیگر شاید شهرهای ساده‌تر و ظریف‌تری وجود داشته باشند که به هیچ وجه بر دنیای غیر طبیعی اتکا نداشته باشند. با در نظر گرفتن طبیعت عمیق و شخصی دعا کردن، مراقبه و تعمق، به نظر می رسد که بیهوده و بی‌معنی یا تحقیر کننده باشد تا آنها را به روانگردانها یا فعالیت‌های نورون‌ها منسوب کرده یا حتی تحقیقات علمی از هر نوعی را بی‌غرض کنیم. اما اگر ما می‌خواهیم که سفرمان را به بهترین فهم جهان با صداقت ذکاوتی که مستحق آن است ادامه دهیم، همیشه باید باورهایمان را زیر سوال برده، شک‌های دیگری را نیز در نظر بگیریم و آنها را با بهترین شواهد و مدارک مقایسه کنیم. شاید مورد داشته باشد که تجربیات متعالی از ارتباط مستقیم با یک سطح بالای واقعیت برمیخیزند. اما تنها راه مطلع شدن این است که این ایده را بر علیه آنچه که ما از دنیا با مشاهده آن یاد می‌گیریم سبک و سنگین کنیم. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com
کی هستم؟ همه این بحث‌ها درباره ظهور و واژه‌های با سطوح مشترک و حیطه‌های کاربردی منحصراً فلسفه بافی خشک نیستند، بلکه تا عمق ذات کسی فرو می‌روند که هستیم. موضوعی را در نظر بگیرید که برای خود ادراکی اساسی است. سکس و تمایلات جنسی. در حین اینکه من این کلمات را تایپ می‌کنم، اجتماعاتی در سرتاسر جهان در حال تغییرات سرگیجه آوری در مورد تفکر درباره این موضوعات هستند. یکی از نشانه‌های تغییر همان تغییر جهت وضعیت ازدواج همجنسان با هم است. در ایالات متحده قانون دفاع از عمل ازدواج را تا آنجا که حکومت فدرال در نظر دارد به صورت اتحاد بین یک زن و یک مرد می‌داند. قانونی که با اکثریت آرا در سال 1996 تصویب شد. کمیته قضایی مجلس تایید کرد که هدف این قانون تقبیح همجنسگرایی است. در سال 2013 دادگاه عالی اظهار داشت که این تعریف برخلاف قانون اساسی است. لذا حکومت فدرال باید ازدواج همجنسانی را به رسمیت بشناسد که توسط هر کدام از ایالت‌ها تصویب شده است. 2 سال بعد دادگاه عالی رأی داد که برخلاف قانون اساسی است که هر ایالتی مانع این کار شود که به طور کارآمدی آن را در تمامی کشور قانونی کرد. لذا ایالات متحده به کانادا، برزیل، اکثر کشورهای اروپایی و سایر کشورهای پیوست که ازدواج همجنسان را قبلاً قانونی کرده بودند. در این ضمن تعداد زیادی از کشورها وجود دارند که روابط بین همجنسان را مستحق زندانی کردن و حتی اعدام می‌دانند. اگر ازدواج این افراد موضوعی مناقشه برانگیز است، هویت جنسی بیشتر چالش برانگیز است. با تغییر در اخلاقیات اجتماعی، تعداد روزافزونی از افراد که خودشان را با هویت جنسی غیر از جنس زیست شناسیشان تعریف می‌کنند، این جنبه از طرزی که هستند را به جای اینکه آن را پنهان کرده یا کوشش کنند که آن را سرکوب کنند قبول می‌کنند. بعضی از دگرباش‌های جنسیتی تصمیم به انجام جراحی‌هایی می‌گیرند تا ساختار تشریحیشان را تغییر دهند، در حالی که دیگران چنین کاری نمی‌کنند. به هر طریق وابستگی روانشناسی آنها با هویت جنسی که با آن شناسایی می‌شوند می‌تواند به همان قدرت افراد همسو جنسی، یعنی آنهایی باشد که هویت جنسیشان با جنس زیست شناسیشان همخوانی دارد. شما همیشه اولین باری را به خاطر خواهید داشت که یکی از دوستانتان که شما او را سالها به عنوان یک زن می شناختید و به او با ضمیر زنانگی او یا شی و مال او یا هر اشاره می کردید، از شما درخواست کند که از این به بعد به او به عنوان یک مرد خطاب کرده و برای او از ضمایر مردانگی هی و هیم استفاده کنید. بعد از اینکه بن بارس متخصص زیستشناسی اعصاب در دانشگاه استنفورد سمینار بسیار خوبی را در یک کنفرانس ارائه داد، یکی از دانشمندان حاضر اظهار کرد که کار بن بارس به مراتب بهتر از خواهرش است. ولی بارس خواهر نداشت. آن دانشمند به خود بارس فکر می‌کرد که قبلا خانومی بود به نام بابارا بارس. سمینار هم همون تحقیقاتی بود که مورد قضاوت قرار گرفتند. فقط وقتی توسط یک مرد ارائه می‌شد به نظر چشمگیرتر می‌رسید. نظر ما درباره اشخاص به شدت با برداشت از جنسی که ما از آنها برداشت می‌کنیم تحت تأثیر قرار می‌گیرد. اینکه شما برای چنین اموری متجددانه فکر می‌کنید یا سرسختانه سنت‌گرا هستید، عادت کردن به این امور می‌تواند انتقال مشکلی باشد. چگونه یک شخصی که شما می‌شناسید یا فکر می‌کردید می‌شناسید، یک مرد ناگهان اظهار کند که او یک زن است؟ این امر
مثل این است که شما یک روز تصمیم بگیرید که 8 فوت قد داشته باشید. چیزهایی است که شما نمیتوانید درباره آنها تصمیم بگیرید. آنها در حقیقت همان چیزهایی هستند که هستند. درست؟ بخشی از طرز فعل و انفعال ما به مردمی که با ما متفاوت هستند به ویژگی‌های اساسی جهتگیری اجتماعی و چهارچوب ذهنی خود ما بستگی دارد. بعضی افراد یک گرایش زندگی کن و بگذار زندگی کنند داشته یا متعهد به آزادی اجتماعی هستند و به طور کارآمدی به قبول حق دیگران برای اعلام خودشان همانطور که هستند تأکید می‌کنند. بعضی دیگر تمایل دارند که طبیعتاً بیشتر محتاط یا قضاوتگرانه بوده و به رفتارهایی سخت بگیرند که برای آنها غیر عرفی هستند. اما در اینجا چیزی عمیق‌تر از گرایش‌های محض شخصی وجود دارد. سوال هستی شناسی است. شما چه فقره‌هایی را که واقعاً وجود دارند در دست می‌گیرید تا نقشی مرکزی در چگونگی سازمانبندی جهان بازی کنند؟ برای بسیاری از افراد مفهوم مرد و زن عمیقاً در تار و پود جهان ریشه دوانده است. نظمی طبیعی برای چیزها وجود دارد و این ایده بخش ماندگاری از آن است. اگر حذف‌گرایی اصرار به اعلام هرچه بیشتر چیزها به عنوان خطای دید یا ایلوژن دارد، خلاف آن ماهیت گرایی است. یعنی تمایل به برداشت بعضی از فقره‌ها به مثابه ویژگی‌های غیر قابل حرکت زیربنای صخره‌ای واقعیت. در لحظه کنونی در تاریخ، اکثر افراد درباره هویت جنسی ماهیت‌گرا هستند، اما برداشت‌ها در حال تغییرند. دکترین دینی سرچشمه ماهیت‌گرایی است. در نظر بگیرید که چگونه مرکز ملی زیست اخلاقی کاتولیک درباره اختلالات هویت جنسی صحبت می‌کند. ما یا مرد هستیم یا زن و هیچ چیزی نمی‌تواند آن را عوض کند. افرادی که به دنبال چنین اعمال جراحی هستند، آشکارا از آن کسی که واقعاً هستند ناراحتند. اشخاص می توانند دستگاه تناسلی را که دارند عوض کنند، اما جنس خودشان را نمی توانند. دریافت هورمون‌های جنس مخالف و قطع کردن دستگاه تناسلی برای تغییر جنس کافی نیستند. هویت جنسی به سطح هورمونی یا دستگاه تناسلی قابل کاهش نیست، بلکه یک حقیقت عینی است که ریشه در طبیعت ویژه شخص دارد. هویت جنسی یک شخص توسط باورهای شخصی، آرزوها یا ادراکات تعیین نمی شود. این هویت یک عملکرد در طبیعت اوست. درست همانطور که اطلاعاتی هندسی در یک اثبات هندسی وجود دارند، هویت جنسی یک داده هستی شناسی است. مشکل خواهد بود که اعلامیه‌ای سرراستر از این درباره ماهیت‌گرایی هویت جنسی پیدا کرد که اصرار داشته باشد که ماهیت جنسی شخص یک عملکرد طبیعت است، بخشی از آن چیزی که آنها واقعاً هستند. دین تنها منبع چنین موضع‌گیری نیست. ایده اختلال هویت جنسی به عنوان یک اختلال تشخیص بالینی داده شده، کسانی که هویت جنسی آنها با جنس زیست شناسیشان موافقت ندارد، که اولین بار در کتابچه راهنمای تشخیصی و آماری انجمن روانپزشکان آمریکا در سال 1980 ظاهر شد. مدتها قبل از آن، اعمال جراحی و درمانهای هورمونی در کودکانی مورد استفاده قرار می گرفتند که به گونه‌ای نبودند که پزشکانشان قضاوت می کردند. باید به نظر آیند یا درک کنند. در سال 2013 بود که تشخیص انجمن روانپزشکان آمریکا در این موارد به ملالت هویت جنسی تغییر کرد.
که برای ارجاع به نارضایتی روانی از وضع شخصی مورد استفاده قرار می گرفت. به جای یک ناجوری یا با یک قضاوت عینی ادعایی که جنس واقعی شخص چیست. طبیعت‌گرایی شاعرانه چیزها را طور دیگری می‌بیند. فقره‌هایی از قبیل مرد و زن اختراعات بشر هستند. داستان‌هایی که می‌گوییم چون که به ما کمک می‌کنند تا دنیای خودمان را بفهمیم. مواد اساسی واقعیت یک عملکرد موج کوانتومی یا مجموعی از ذرات و نیروها هستند. یعنی هرچه که معلوم شود مواد بنیادی هستند. همه چیزهای دیگر یک پوششند، واژه‌هایی خلق شده توسط ماها برای اهدافی خاص. بنابراین اگر کسی دارای 2 کروموزوم X است و خودش را مرد تشخیص هویت می‌دهد، خب که چه؟ این امر به این معنی نیست که ما باید هویت جنسی را حذف کنیم. کسانی که از نظر زیست شناسی مرد هستند اما خودشان را زن شناسایی می‌کنند، با خودشان فکر نمی‌کنند که زنان و مردان فقط فقره‌های قراردادی هستند. من می‌توانم هر چه می‌خواهم باشم. آنها فکر می‌کنند من یک زن هستم. من می‌توانم هر چه می‌خواهم باشم. آنها فکر می‌کنند من یک زن هستم. فقط به این خاطر که یک ایده توسط انسان‌ها ابداع شده، دلالت بر این ندارد که این برداشت یک وهم یا ایلوژن است. گفتن این که من یک زن هستم یا فقط دانستن آن به طور مطلقی کارآمد و معنیدار است. این امر به نظر یادآور شعار پست مدرن قدیمی است که واقعیت ساخته‌ای اجتماعی است. مفهومی وجود دارد که در آن این امر صحیح است. چیزی که به طور اجتماعی ساخته شده راهی است که ما درباره جهان صحبت می‌کنیم و اگر یک راه خاصی از صحبت کردن شامل مفاهیمی می‌شود که کارآمد واقع شده و به خوبی با جهان مناسبت دارد، منصفانه است که به این مفاهیم به عنوان واقعی ارجاع کنیم. اما نمی‌توانیم فراموش کنیم که در زیربنای همه چیزها یک جهانی واحد وجود دارد و هیچ مفهومی وجود ندارد که بر اساس آن این دنیا به طور اجتماعی ساخته شده باشد. جهان به سادگی هست و ما بر خود تکلیف کرده ایم که آن را کشف کرده و واژگانی اختراع کنیم که با آنها آن را وصف می‌کنیم. کسانی که فکر می‌کنند گرایش تغییر جنسیتی زیر پا گذاشتن نظم طبیعی است، گاهی برهان‌های لغزانی را مورد استفاده قرار می‌دهند. اگر گرایش جنسی و هویت جنسی قابل دست اندازی هستند، پس در مورد هویت اساسی ما به عنوان انسان چی؟ آیا گونه ما ساخت اجتماعی است؟ واقعاً اختلالی وجود دارد به نام ملال گونه‌ای. این اختلال قابل مقایسه با ملال هویت جنسی است. اما مشخصه آن یک باوری است که افراد متعلق به گونه دیگری از موجودات هستند. کسی ممکن است فکر کند که علیرغم شکل صوری انسان، آنها در واقع گربه یا اسب هستند. بعضی دیگر جلوتر رفته با گونه‌های تشخیص هویت می‌دهند که واقعاً وجود ندارند، از قبیل اژدها یا جن و پری. حتی برای کسانی که نسبتاً روشن فکر هستند، وقتی که با ملالت گونه‌ای مقابله می‌کنند، دچار بدخلقی خاص می‌شوند. اگر طبیعت‌گرایی شاعرانه به این معنی است که من باید وانمود کنم که با برادرزاده دیوانه نوجوانم موافقت کنم که فکر می‌کند از تکشاخ است، من به ماهیت‌گرایی گونه‌ای راحت خودم برخواهم گشت. خیلی هم ممنون. اما سوال این است که آیا یک راه خاص صحبت کردن درباره دنیای کارآمد است؟ و همیشه کارآمد بودن در باب بعضی مقاصد نسبی است. اما اگر دانشمند هستیم، هدف ما شرح و فهم اتفاقات جهان است
و کارآمد بودن به معنی ارائه یک الگوی دقیق از بعضی جنبه‌های واقعیت است. اگر ما به سلامت یک نفر علاقه‌مند هستیم، کارآمد بودن ممکن است به معنی کمک به ما برای مشاهده چگونگی سالم‌تر کردن آن شخص باشد. اگر ما علم اخلاق یا اخلاقیات را مورد بحث داریم، کارآمد بودن نزدیکتر به ارائه یک سازمانبندی استوارتر از انگیزه‌های ما درباره درست و غلط خواهد بود. لذا طبیعت‌گرایی شاعرانه به طور اتوماتیکی کسی را که فکر می‌کند اژدهاست و یا به همین منوال فکر می‌کند زن یا مرد است، نه تایید می‌کند و نه محکوم، بلکه طبیعت‌گرایی به ما کمک می‌کند تا بفهمیم که چه سوالی باید بکنیم. چه واژگانی بهترین بینش‌ها را درباره چگونگی فکر یا احساس این اشخاص به ما می‌دهد. چه چیزی به ما کمک می‌کند تا بفهمیم که آنها چگونه می‌توانند خوشحال‌تر و سالم‌تر باشند. کارآمدترین راه برای مفهوم‌سازی این وضعیت چیست؟ ما مطمئناً می‌توانیم تصور کنیم که به این سوالات صادقانه فکر می‌کنیم و در آخر نتیجه بگیریم که متاسفم کوین، ولی تو یک اسب تکشاخ نیستی. استنتاج خدا. همه می‌دانند که فردریک نیچه ادعا کرده که خدا مرده است. این یکی از معدود جملاتی در تاریخ فلسفه است که می‌توانید آن را برای نوشتن روی تیشرت یا برچسبی روی سپر ماشینتان بخرید. یا اگر سبک شما جواب زیرکانه با ذوق بیشتری است، می‌توانید جمله نیچه مرده است خدا را خریداری کنید. گرچه بیشتر مردم میپندارند که نیچه مرگ مفروض خدا را جشن میگیرد، اما در واقع این ایده درستی نیست. گرچه او مرگ خدا را انکار نمیکرد، اما مطمئناً نگران عواقب این ادعا بود. این کنایه مشهور در یک داستان اخلاقی کوتاه تحت عنوان مرد دیوانه آمده است. جایی که شخصیت داستان نیچه در بزاری که مملو از ناباوران بود گریه کنان می‌دوید. مرد دیوانه به میان آنها پرید و با چشمانش به آنها نفوذ کرد. فریاد می‌کشید: خدا کجاست؟ من به شما می‌گویم ما او را کشته ایم. شما و من. آیا ما نفس این فضای خالی را حس نمی‌کنیم؟ آیا فضا به سردی نگراییده؟ آیا تاریکی بر ما چیره نشده است؟ آیا ما لازم نمی‌بینیم که صبح‌ها چراغ روشن کنیم؟ آیا ما هنوز از صدای قبرکن‌ها که مشغول دفن خدا هستند چیزی نمی‌شنویم؟ آیا هنوز هم بویناکی الهی به مشاممان نمی‌رسد؟ خدا نیز بویناک می‌شود؟ خدا مرده است. خدا مرده باقی می‌ماند و ما او را کشته ایم. نیچه و مرد دیوانه داستان او درباره مرگ خدا خوشحال نیستند، بلکه آنها سعی دارند تا مردم را با معنی واقعی این امر بیدار کنند. با شروع قرن 19 افراد بسیاری تدریجاً متوجه شدند که اطمینان‌های آرامبخش نظم قدیمی شروع به فروپاشی کردند. به محضی که علم یک دیدگاه متحدی از طبیعت ارائه داد که بدون هیچ حامی خارجی حسی پیدا کرده و تحول می‌یابد، افراد زیادی پیروزی دانش انسانی را جشن گرفتند. دیگران ناظر سمت تاریکی عصر تازه شدند. علم به ما کمک می‌کند تا طولانی‌تر زندگی کنیم یا به ماه مسافرت کنیم. اما آیا می‌تواند به ما بگوید که چگونه زندگی کنیم یا احساس شگفتی چیره کننده ای را شرح دهد وقتی که ما به آسمان خیره می‌شویم؟ وقتی که ما نتوانیم بر خدایان تکیه کنیم تا معنی و هدف به ما ارائه دهند، چه بر سر اینها می‌آید؟
تفکر موشکافانه درباره خدا تکلیف ساده‌ای نیست. به نظر می رسد که او میل زیادی ندارد که صراحتاً خودش را در عملکردهای جهان آشکار کند. ما می توانیم درباره مشروعیت معجزات گزارش شده مناظره کنیم. اما اکثر ماها قبول می کنیم که معجزات در بهترین حالت نادر هستند. اشخاص ممکن است احساس کنند که یک تجربه درونی و شخصی از خدا دارند، اما این آن نوع مدرکی نیست که برای دیگران غیر از کسی که این تجربیات را دارد قانع کننده باشد. موضوع دیگر این است که لطفاً درباره خدا به توافق نرسید. او ایده بسیار لغزنده است. برای بعضیها خدا به شدت به صورت یک شخص است. موجودی عالم به همه چیز. قادر متعال. رحمان و رحیم به همه که جهان را آفریده و عمیقاً نگران سرنوشت انسانها چه فردی و چه جمعی است. بعضی دیگر ترجیح می‌دهند که به ایده انتزاعی تری از خدا فکر کنند. به صورت چیزی نزدیکتر به یک ایده روشنگری که نقش مهمی در شرح دادن دنیای ما دارد. چیزی که همه تئیست ها یعنی کسانی که به خدا باور دارند تمایل به توافق درباره آن دارند این است که خدا مطلقاً مهم است. یکی از ویژگی‌های بسیار با اهمیت هستی شناسی هر فردی این است که آیا هستی شناسیش شامل خدا می شود یا نه؟ این امر بخش عمده‌ای از تصویر بزرگ است. بنابراین چه ایده لغزان باشد یا نباشد، تصمیم گیری درباره چگونگی تفکر درباره خدا چیزی است که ما باید به هر صورت آن را انجام دهیم. به خاطر بیاورید که استدلال بیضینی دو قسمت دارد. ارائه ضرایب اعتباری قبل از اینکه مدارک به دست آیند و سپس کشف احتمال به دست آوری اطلاعات گوناگون بر اساس ایده‌های رقابتی. وقتی به موضوع خدا پرداخته می شود، هر دوی این گام‌ها به طور متنابهی مسئله ساز هستند. اما ما راه دیگری نداریم. به هدف ساده نگه داشتن موضوعات اجازه دهید که تمامی راه‌های ممکن تفکر درباره خدا را در دو فقره تقسیم کنیم. تئیسم، خدا وجود دارد، و آتئیسم، نه، او وجود ندارد. اینها واژه‌های هزار بیشه‌ای برای باورهای گوناگون ممکن هستند، اما ما اصول کلی را در اینجا به نمایش می‌گذاریم. به منظور قاطعیت تصور کنید که درباره خدا به مثابه یک فرد صحبت می‌کنیم. به صورت یک موجود بسیار قدرتمند که به زندگی انسان‌ها علاقه‌مند است. ضرایب اعتباری پیشینمان برای تئیسم و آتئیسم چه باید باشند؟ می‌توانیم دلیل بیاوریم که آتئیسم ساده تر است. یک فقره مفهومی کمتر از تئیسم دارد. تئوری‌های ساده بهتر هستند. لذا همین امر پیشنهاد می‌کند که ضریب اعتباریمان برای آتئیسم باید بالاتر باشد. اگر معلوم شود که در واقع آتئیسم نمی‌تواند برای جهانی که می‌بینیم شرحی ارائه دهد، این ضریب اعتبار غیر ضروری خواهد شد. چون که احتمال منطبق با آن بسیار کوچک خواهد شد. از طرف دیگر، گرچه خدا یک فقره جداگانه از دنیای فیزیکی است، ما ممکن است امید داشته باشیم که ویژگی‌های دنیا را با استفاده از این پیش‌فرض شرح دهیم. قدرت شرح دادن چیز خوبی است. لذا این امر ممکن است برهانی به نفع ضریب اعتبار بالاتری برای تئیسم باشد. اجازه دهید در گام اول مساوی اعلام کنیم. شما استحقاق ضرایب اعتباری پیشین خودتان را دارید، اما به هدف این بحث اجازه دهید تصور کنیم که ضرایب اعتباری پیشین برای تئیسم و آتئیسم تقریباً برابر هستند. لذا تمامی کار سنگین را احتمالات انجام خواهند داد.
یعنی این دو ایده در شرح جهانی که ما واقعا می‌بینیم به چه خوبی کار خواهند کرد. در اینجاست که موضوعات جالب توجه می‌شوند. چیزی که ما باید تا حد ممکن منصفانه انجام دهیم این است که تصور کنیم که شاید جهان بر اساس هر یک از این دو امکان چگونه به نظر می‌رسد و بعداً آن را با چیزی که واقعاً هست مقایسه کنیم. در واقع این کار مشکلی است. تئیسم و آتئیسم هیچ کدام به خودی خود یک چهارچوب به شدت پیش بینی کننده یا خاصی نیستند. ما می توانیم جهانهای ممکن زیادی را تصور کنیم که می توانند با هر یک از اینها مطابقت داشته باشند و ملاحظات ما با این حقیقت آغشته می شوند که ما در واقع چیزهای زیادی درباره دنیا می دانیم. این یک تبعیض قابل ملاحظه است که باید بر آن فائق بیاییم. مسئله شیطان را در نظر بگیرید. چرا یک خدای قدرتمند و شفیق که فرضاً به سادگی می‌تواند مانع شرارت انسان‌ها شود، با این وجود شیطان را به جهان راه می‌دهد؟ جواب‌های ممکن زیادی برای این سوال وجود دارند. یک جواب شایع بر اراده آزاد تکیه دارد. شاید برای خدا اهمیت بیشتری دارد که انسان‌ها آزاد باشند و بر اساس قصد خودشان انتخاب کنند. حتی اگر این کار منجر به انتخاب شر شود، تا اینکه آنها را به زور وادار کند که خوب باشند. اما وظیفه ما در حقیقت این نیست که اطلاعات وجود خدا را با تئوری تئیسم وقف دهیم، بلکه وظیفه ما این است که بپرسیم که چگونه داده ضرایب اعتباری پیشین ما را برای دو تئوری رقابتی تئیسم و آتئیسم تغییر می‌دهند. لذا جهانی را تصور کنید که بسیار شبیه به دنیای ماست، به استثنای اینکه شیطان در آن وجود ندارد. مردم این دنیا خیلی شبیه به ما هستند و به نظر می رسد که قادرند انتخاب‌های خودشان را انجام دهند، اما همیشه منجر به انتخاب خوبی می شوند تا انتخاب شرارت. در آن دنیا داده مربوطه غیبت شیطان است. چطور این امر تا آنجا که تئیسم مورد نظر است تفسیر می شود؟ مشکل بتوان شک کرد که غیاب شیطان را بتوان مدرکی بسیار قوی به نفع وجود خدا برداشت کرد. اگر انسان بودگی در حقیقت بر اساس انتخاب طبیعی بدون هیچ گونه هدایت یا دخالت الهی تحول یافته، ما انتظار خواهیم داشت تا انواع بسیار گوناگونی از انگیزه‌های طبیعی را به ارث ببریم. بعضی برای خوبی و بعضی برای نچندان خوبی. غیاب شیطان در جهان را مشکل میتوان بر اساس آتئیسم شرح داد، اما بر اساس تئیسم نسبتاً آسان است. پس به عنوان مدرکی برای وجود خدا به حساب می آید. اما اگر این حقیقت دارد، حقیقتی که ما شیطان را تجربه می کنیم بدون هیچ ابهامی مدرکی بر علیه وجود خداست. اگر احتمال بیشیطانی بر اساس تئیسم بزرگتر است، پس احتمال شیطان بر اساس آتئیسم بزرگتر است. پس وجود شیطان ضریب اعتبار ما را برای اینکه آتئیسم درست است افزایش می‌دهد. با قرار دادن در این واژه‌ها راحت می‌توان به ویژگی‌هایی از جهانمان پی برد که مدارکی برای آتئیسم بر علیه تئیسم ارائه می‌دهند. دنیایی را در نظر بگیرید که معجزات به طور شایعی اتفاق می‌افتند، تا اینکه نادر بوده یا به هیچ وجه پیش نیایند. دنیایی را تصور کنید که در آن تمامی آداب دینی در اطراف کره زمین مستقلانه دقیقاً به همان دکترین و داستانها درباره خدا منتهی می‌شوند. جهانی را تصور کنید که نسبتاً کوچک است، با خورشید و ماه و کره زمین. هیچ ستاره یا کهکشان دیگری وجود ندارد.
دنیایی را تصور کنید که کتب دینی به طور باثباتی قطعات اطلاعات علمی خاص، حقیقی و غیر بصیرتی را عرضه می‌دارند. دنیایی را تصور کنید که در آن انسان‌ها کاملاً از بقیه تاریخ زیست شناسی جدا هستند. دنیایی را تصور کنید که در آن ارواح بعد از مرگ بقا پیدا کرده و اغلب به دیدن دنیای زنده ها آمده و با آن فعل و انفعال کرده و داستان‌های متقاعد کننده‌ای درباره بهشت می‌گویند. دنیایی را تصور کنید که عاری از مشقات بی حساب و کتاب است. دنیایی را تصور کنید که کاملاً عادلانه است، طوری که در آن حالت نسبی سعادت شخصی دقیقاً متناسب با فضیلت‌های آنهاست. اگر چنین می بود، در هر یک از این دنیاها جستجوگران سخت کوشش هستی شناسی حقیقی به درستی این جنبه‌های واقعیت را به عنوان مدرکی به نفع خدا برداشت می‌کردند. مانند روز به دنبال شب که نبوده چنین ویژگی‌هایی مدارکی به نفع آتئیسم است. اینکه تا چه حدی مدارک قوی هستند سؤال کاملا جدایی است. ما می توانیم سعی کرده و اثر کلی را کم کنیم، اما با یک مانع بزرگی روبرو هستیم. تئیسم خیلی خوب تعریف نشده است. کوشش‌های فراوانی در راستاهایی از قبیل خدا کاملترین موجود قابل تصور است یا خدا پایه تمام هستی و شرط جهانی برای امکان است انجام شدند. اینها ترد و بی ابهام به نظر می رسند. اما منجر به احتمالات دقیقی در این راستا که احتمال اینکه خدا اگر وجود داشته باشد دستورالعمل‌های روشنی درباره چگونگی یافتن لطف و مرحمت به مردم همه زمانها و فرهنگها خواهد داشت منتهی نخواهد شد. حتی اگر کسی ادعا کند که خود ایده خدا به خوبی تعریف شده، ارتباط بین این ایده و واقعیت دنیای ما مبهم باقی خواهد ماند. می توان کوشش کرد تا از این مشکل با این انکار طفره رفت که تئیسم به هیچ وجه هیچ گونه پیشبینی برای این امر نمی کند که دنیا چگونه باید باشد. ذات خدا اسرارآمیز و برای اذهان ما غیر قابل نفوذ است. ولی این امر مسئله را حل نمی کند. تا وقتی که آتئیسم پیشبینی هایی می کند، شواهد و مدارک به طریقی جمع‌آوری خواهند شد. اما این پیشبینی ها را تا حدی اصلاح خواهد کرد. اما به هزینه مهمی. اگر هستی شناسی تقریباً هیچ چیزی را پیشبینی نکند، منتهی به شرح تقریباً هیچ چیزی نخواهد شد و هیچ دلیلی برای باور به آن وجود ندارد. ویژگی‌هایی از دنیای ما وجود دارند که به عنوان شواهد و مدارک به نفع تئیسم به حساب می‌آیند. درست همانطور که بعضی ویژگی‌ها شواهد و مدارکی به نفع آتئیسم هستند. دنیایی را در نظر بگیرید که هیچ کس فکری درباره مفهوم خدا نداشته باشد. یعنی در حقیقت چنین ایده‌ای هرگز پیش نیامده باشد. با در نظر گرفتن تعریف ما از تئیسم، در این دنیا احتمال بسیار کمی هست که خدا وجود داشته باشد. برای خدا به نظر باعث خجالت می رسد که دچار همه دردسرها شده باشد تا جهان و انسانها را خلق کند و هرگز به آنها امکان نداده باشد تا از وجود او مطلع شوند. لذا کاملا معقولانه است که گفته شود که حقیقت ساده‌ای که مردم درباره خدا فکر می‌کنند به عنوان بعضی شواهد و مدارکی به حساب می‌آید که او حقیقت دارد. تا حدی این یک مثال غیر قابل پیشبینی و بوالهوسانه است. اما مثال‌های بسیار جدی‌تری هم وجود دارند. دنیایی را با مواد فیزیکی در نظر بگیرید که در آن حیات هرگز بر نخاسته است.
یا جهانی با حیات اما بدون آگاهی، یا جهانی با موجودات آگاه اما موجوداتی که هیچ لذت و معنی در هستیشان پیدا نکردند. در نگاه اول به نظر می رسد که احتمال چنین نسخه ای از واقعیت بر اساس آتئیسم بیشتر از تئیسم باشد. بیشترین تکلیف بقیه این کتاب این است که توصیف کند که چگونه احتمال این ویژگی ها در دیدگاه طبیعت‌گرایی از جهان بسیار محتمل است. از تکرار تمامی بحث ها بر له و بر علیه تئیسم در اینجا چیز زیادی حاصل نمی شود. چیزی که اهمیت بیشتری دارد فهمیدن اساسی است برای پیشرفت در مورد این سوال و سوالات مشابه. ما ضرایب اعتبار پیشینمان را روی میز می‌گذاریم. احتمال چیزهای متفاوتی را تعیین می‌کنیم که بر اساس هر یک از مفاهیم رقیب رخ می‌دهند و بعد از آن ضرایب اعتباریمان را بر اساس مشاهداتمان به روز می‌کنیم. این امر به همان اندازه برای وجود خدا حقیقت دارد که برای تئوری رانش قاره‌ای یا ماده تاریک حقیقت دارد. همه چیزها به نظر تمیز و مرتب می آیند. اما ما انسان‌های جایز الخطا، یتناهی و متعصبی هستیم. کسی برهان خواهد آورد که جهانی با 100 میلیارد کهکشان دقیقاً همان چیزی است که خدا طبیعتاً می آفریده. در حالی که کسی دیگر چشم قره رفته و می پرسد که آیا واقعاً این انتظار قبل از اینکه ما پیش رفته و کهکشان‌ها را در درون تلسکوپ‌هایمان کشف کنیم پیش کشیده شده بوده است. تنها چیزی که ما می‌توانیم امید داشته باشیم انجام مطالعه مجمل السیارات باوریمان، تشخیص تعصباتمان و کوشش برای تصحیح آنها به بهترین وجهی است که قادر هستیم. آتئیست‌ها گاهی باورمندان دیندار را متهم می‌کنند که قربانی تفکر مشتاقانه هستند، یعنی به نیرویی ورای دنیای طبیعی، هدفی والا برای هستی و مخصوصاً پاداش بعد از مرگ باور دارند، چون که در حقیقت اینها چیزهایی هستند که آرزو دارند حقیقت داشته باشند. این یک تعصب کاملاً قابل فهم است. تعصبی که عاقلانه است، تشخیص داده شده و سعی کنیم آن را منظور داریم. اما تعصبات در هر دو طرف وجود دارند. افراد زیادی با این ایده که یک موجود قدرتمندی مراقب زندگیشان است، احساس راحتی می کنند. کسی که نهایتاً استانداردهای درست و غلط را تعیین می کند. شخصاً من به هیچ وجه با این امر آسوده خاطر نیستم. من این ایده را به شدت ناخوشایند می‌یابم. من ترجیح می‌دهم که در جهانی زندگی کنم که در آن من مسئول خلق ارزش‌های خودم بوده و به بهترین وجهی به آنها پایبند باشم، تا در جهانی که در آن خدا این ارزش‌ها را تحویل داده و این کار را به طریق مبهم خشمگینانه‌ای انجام داده است. ممکن است چون این ارجحیتی مرا ناآگاهانه بر علیه تئیسم تبعیضی کرده باشد. از طرف دیگر من به هیچ وجه خوشحال نیستم که زندگیم نسبتاً زود به پایان خواهد رسید. کائناتی صحبت کردن بدون هیچ امیدی برای ادامه آن. لذا این امر ممکن است مرا به سمت تئیسم تبعیضی کند. هر نوع تبعیضی که من ممکن است داشته باشم، باید آنها را در ذهن داشته باشم، در حالی که سعی دارم تا به طور عینی شواهد و مدارک را سبک و سنگین کنم. این همه آن چیزی است که هر یک از ما در جایگاه کوچکمان در کائنات می توانیم امید به انجامش داشته باشیم.
تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. بخش سوم. ماهیت. ما چه اندازه می‌دانیم؟ وقتی که من 12 سالم بود، شیفته نیروی جادویی شده بودم. چه کسی شیفته نمی شود؟ این ایده‌ای تحریک کننده است که بتوان فقط با استفاده از نیروی ذهنی اشیا را در اطراف جابجا کرد، افکار دیگران را خواند یا آینده را پیش بینی کرد. من هرچه را که درباره ادراکات فراحسی پیدا می کردم، از قبیل حرکت دادن اجسام از راه دور، روشنبینی و پیش شناخت، یعنی تمامی حیطه استعدادهای ذهنی که از مرز عادی عبور می کنند را می خواندم. من طرفدار پروپا قرص داستانهای مصور بودم. کتاب‌هایی که تمامی قهرمانان دارای نیروهای فوق‌العاده‌ای بودند. کتاب‌های مربوط به داستان‌های ساختگی علمی و داستان‌های شگفت‌انگیز. به علاوه شهرهای سرراست علمی که مدارک و شواهدی را برای توان‌های انسان‌ها ورای قدرت‌های عادی ادعا می‌کردند. من می‌خواستم از این معما سر درآورم تا بفهمم که این گونه چیزها واقعاً چگونه کار می‌کنند. من عاشق ایده‌های تغییر دهنده ذهن بودم. و چه چیزی خود ذهن را بیشتر از این امکان تغییر می‌دهد که واقعاً بتواند اشیا را خم کند. اما من باطناً یک دانشمند جوان بودم. لذا بالاخره به راه حل روشن عملی، یعنی انجام آزمایشات توسط خودم تصمیم گرفتم. ما یک اتاق اضافی در زیر زمین منزلمان داشتیم. وقتی که بقیه خانواده مشغول کارهای خودشان بودند، من در این اتاق دربسته مشغول می شدم. من نگفتم که من یک دانشمند شجاع جوان خاصی بودم. من با چیزهای کوچک از قبیل تاس و سکه شروع کردم که با ظرافت روی میز صافی قرار داده شده بودند. بعداً من فقط به آنها فکر می کردم. من تا حد ممکن تمرکز می کردم تا سعی کنم این اشیاء ناچیز را روی سطح میز با قدرت ذهنی خودم کمی تکان دهم. با کمال تأسف هیچ اتفاقی نمی افتاد. من اشیاء ساده تری را انتخاب کردم. تکه های کوچک کاغذ که محتاج نیروی زیادی برای به حرکت درآوردن نبودند. باید اقرار می کردم که در پایان ممکن است بعضی افراد بتوانند اشیا را فقط با فکر کردن به آنها حرکت دهند. اما من یکی از آنها نبودم. همونطور که آزمایشات نشان می دهند، این یکی از دقیق ترین تست هایی نیست که تا حالا انجام گرفته بود. اما در آن زمان برای من قانع کننده بود. من از این ایده دست کشیدم که می توانم با نیروی ذهنیم اشیا را به حرکت درآورم و در مورد هر کس دیگری هم که ادعای داشتن چنین نیرویی می کرد بسیار شکاک شدم. من شگفتیم را درباره ایده های متحیر کننده یا معماهای عمیقاً نفوذ کننده از دست ندادم. هنوز هم آرزو دارم که این امر حقیقت داشت که من بتوانم اشیا را با فکر کردن به آنها به حرکت درآورم. این امر به شدت کارآمد واقع می شد. بگذریم از اینکه از نظر علمی بسیار جالب توجه می بود. تحقیقات بسیار زیادی حرفه‌ای‌تر از کار من به ارزیابی امکان پدیده‌های جادویی اختصاص داده شده است. جی بی راین، استاد دانشگاه دوک، یک ردیف طولانی از تست‌هایی را به انجام رساند که نشان می‌دادند که نیروی جادویی حقیقت دارد. مطالعات او به شدت بحث برانگیز بودند. کوشش‌های فراوانی برای بازسازی آنها به شکست انجامیدند
و راین برای در دست داشتن پروتکل‌های سهل‌انگارانه‌ای که اجازه می‌دادند که افراد مورد آزمایش در حین تست‌های او تقلب کنند مورد انتقاد قرار گرفت. تردستباز و شکاکی به نام جیمز رندی $1,000,000 جایزه برای کسی تعیین کرد که تحت شرایط کنترل شده چنین توانایی‌هایی داشته باشد. افراد زیادی سعی کردند جایزه را ببرند. اما تا امروز هیچ کس موفق نشده است. و هیچ کس هم هیچ وقت موفق نخواهد شد. نیروی جادویی که به عنوان نیروی ذهنی تعریف شده که شخص را قادر می‌سازد تا جهان را غیر از بکارگیری و مسائل معمولی فیزیکی مشاهده یا دستکاری کند وجود ندارد. ما با اطمینان می‌توانیم حتی بدون اینکه وارد هیچ مناقشه‌ای درباره این یا آن مطالعه آکادمیک شویم این را بگوییم. دلیلش ساده است. چیزی که ما درباره قوانین فیزیک می‌دانیم به اندازه کافی مستدل هستند تا امکان نیروهای جادویی حقیقی را رد کنند. این یک ادعای بزرگی است و بیش از کمی خطرناک. خرمن تاریخ مملو از دانشمندانی است که بیش از آنچه که می‌دانستند ادعا می‌کردند یا پیش بینی می‌کردند که به زودی تقریباً همه چیزها را خواهند فهمید. ما شاید نزدیک به مرز همه چیزهایی رسیده ایم که درباره نجوم می‌توانیم بدانیم. سایمون نیوکامپ سال 1888. قوانین و حقایق مهمتر بنیادی علوم فیزیکی همه کشف شدند. آلبرت مایکلسون 1894. فیزیک آنطور که آن را می‌شناسیم 6 ماه دیگر تمام می‌شود. مکس بورن 1927. 50% شانس هست که خواهیم توانست یک تئوری واحد برای همه چیزها را تا پایان قرن پیدا کنیم. استیفن هاکینز 1980. ادعای من تفاوت دارد. البته این همان ادعایی است که همه دارند، اما این دفعه حقیقتاً همین است. من ادعا نمی کنم که ما همه چیزها را می دانیم و یا خیلی به آنها نزدیک هستیم. من ادعا می کنم که ما چیزهایی می دانیم و اینکه این چیزها کافی هستند تا بعضی چیزهای دیگر را رد کنیم، من جمله خم کردن قاشق با قدرت ذهنیتان را. دلیلی که می توان چنین چیزی را با اطمینان گفت به شدت به فرم خاصی اتکا دارد که قوانین فیزیکی به خود می گیرند. فیزیک مدرن نه تنها به ما می گوید که بعضی چیزها حقیقت دارند، بلکه با راه تعبیه شده‌ای برای تعیین حد و حدود این دانش می آید. جایی که تئوری‌های ما قابلیت اعتمادشان را از دست می دهند. برای مشاهده این امر در این بخش ما به شرح قوانینی می‌پردازیم که فیزیک معاصر می‌گوید که جهانگونه کار می‌کنند. نفس 12 ساله من با در نظر گرفتن اطلاعاتش در آن زمان خیلی خوشبین نبود. ایده‌ای که ذهن ما می‌تواند به دنیای بیرون دست اندازی کرده و آن را متأثر کرده یا مشاهده‌اش کند به نظر کاملاً ممکن می‌رسید. ما هر روز چیزهایی در یک محلی می‌بینیم که چیزهای دوردستی را متأثر می‌کنند. من یک کنترل از راه دور تلویزیون را برداشته دکمه‌هایی را فشار می‌دهم. تلویزیونم جان گرفته و کانال‌ها عوض می‌شوند. من تلفن را برداشته و ناگهان با کسی هزاران مایل آن طرفتر صحبت می‌کنم. آشکار است که این نیروهای نامرئی می توانند مسافت‌های زیادی را از طریق نیروی تکنولوژی طی کنند. چرا که از طریق نیروی ذهن نتوانند؟ ذهن انسان چیز اسرارآمیزی است. مسئله این نیست که ما موضوعی درباره آن نمی‌دانیم.
افراد عاقلی هستند که هزاران سال است راجع به عملکرد ذهن تعمق کردند و روانشناسان و دانشمندان علم اعصاب مقدار قابل ملاحظه‌ای به فهم ما در این باره افزودند. با این وجود منصفانه است که بگوییم که سوالات ناجواب مانده بیشتری وجود دارند تا حقایق جا افتاده. آگاهی چیست؟ وقتی که ما خواب می‌بینیم چه اتفاقاتی می‌افتند، ما چگونه تصمیم می‌گیریم؟ ما چگونه خاطرات را ثبت می‌کنیم؟ احساسات و ادراکات چگونه با افکار منطقی ما فعل و انفعال می‌کنند؟ تجارب شگفت‌انگیز و متعالی ما از کجا سرچشمه می‌گیرند؟ پس چرا که نیروهای جادویی اینطور نباشند؟ ما باید به طور مناسبی شکاک باشیم و سعی کنیم از طریق آزمایشات دقیق تعیین کنیم که آیا هر ادعای خاصی واقعاً در مقابل بررسی موشکافانه مقاومت می‌کند. تفکر آرزومندانه نیروی قدرتمندی است و منطقی است که در برابر آن گارد بگیریم. اما مهم این است که درباره آنچه که می‌دانیم و آنچه که نمی‌دانیم صادق باشیم. در ظاهر خواندن اذهان دیگران یا خم کردن قاشق از صحبت کردن با تلفن دیوانه تر نیست و ممکن است از تعداد زیادی از پیروزی‌های تکنولوژی جدید دیوانگی کمتری داشته باشد. شکاف بزرگی بین این اقراری که ما همه چیزها را درباره چگونگی کار ذهن نمی‌دانیم و به خاطر داشتنی وجود دارد که هرچه ذهن انجام می‌دهد باید با قوانین طبیعت سازگاری داشته باشد. چیزهایی وجود دارند که ما نمی‌فهمیم. مثلا درمان سرماخوردگی. اما هیچ دلیلی وجود ندارد که ویروس سرماخوردگی چیزی غیر از ترتیبات خاصی از اتم‌ها نباشد که از قوانین فیزیک ذره‌ای اطاعت می‌کنند. و این دانش حد و حدودی برای آن چیزی تعیین می‌کند که این ویروس‌ها می‌توانند انجام دهند. این ویروس‌ها نمی‌توانند از راه دور از بدن یک شخص به دیگری منتقل شوند و نمی‌توانند هم خود به خود به ضد ماده تبدیل شده و انفجار ایجاد کنند. قوانین فیزیک به ما همه چیزهایی را نمی‌گویند که می‌خواهیم درباره چگونگی کار ویروس‌ها بدانیم. اما شکی نیست که بعضی چیزها را به ما می‌گویند. همین قوانین به ما می‌گویند که شما نمی‌توانید پشت دیوار را ببینید یا فقط با نیروی اراده در هوا صعود کنید. همه چیزهایی را که شما در تمام زندگیتان هرگز دیده یا تجربه کرده اید، اشیا، گیاهان، حیوانات، انسانها از تعداد کمی ذرات ساخته شده‌اند که با یکدیگر از طریق تعداد کمی از نیروها فعل و انفعال می‌کنند. این ذرات به خودی خود استعداد پشتیبانی از پدیده جادویی را ندارند که آنقدر نفس 12 ساله مرا مشعوف خودش کرده بود. از این مهمتر ما می‌دانیم که ذرات یا نیروهای تازه‌ای آن دور وجود ندارند که هنوز کشف نشده باشند و خواهند توانست اینها را پشتیبانی کنند. نه به این علت که ما آنها را هنوز هم پیدا نکرده ایم، بلکه به این علت که اگر آنها ویژگی‌های مناسبی داشتند که به ما نیروهای لازم را می‌دادند، ما مطمئناً آنها را پیدا می‌کردیم. ما به اندازه کافی می‌دانیم تا نتیجه گیری‌های بسیار قدرتمندی درباره محدودیت‌هایی از آنچه می‌دانیم انجام دهیم. ما هرگز با اطمینان مطلق درباره دنیای تجربی چیزی نمی‌دانیم. ما باید همیشه آماده برای تغییر تئوری‌هایمان در مقابله با اطلاعات تازه باشیم. اما در تفکر متأخر وینگنشتاین ما می‌توانیم در مورد بعضی از ادعاها که موضوع آنها را به طور کارآمدی حل و فصل شده در نظر می‌گیریم به اندازه کافی مطمئن باشیم. ممکن است ظهر فردا نیروی جاذبه خودش را معکوس کند و همه ما از زمین به فضا پرتاب شویم. چون این چیزی امکان دارد.
ما واقعا نمیتوانیم ثابت کنیم که چنین چیزی اتفاق نخواهد افتاد. و اگر اطلاعاتی تازه تعجب آور با یک بینش غیر منتظره‌ای ما را مجبور کنند که چنین احتمالی را جدی بگیریم، این دقیقاً همان کاری است که ما خواهیم کرد. اما تا آن وقت درباره آن نگران نخواهیم بود. نیروی جادویی نیز مانند این هاست. انجام تست های آزمایشگاهی برای جستجوی افرادی که قادرند فکر دیگران را بخوانند و یا اجسام را از طریق حرکت از راه دور به اطراف هل دهند هیچ آسیبی وارد نخواهد کرد. اما از این کار هیچ فایده‌ای هم حاصل نخواهد شد. چون که ما می‌دانیم که چنین توانایی‌هایی حقیقی نیستند. درست به همان طریقی که می‌دانیم فردا نیروی جاذبه معکوس نخواهد شد. دیوید هیوم در کتاب استعلامی درباره فهم انسان به این مسئله پرداخت که ما چگونه باید با ادعاهایی در مورد اتفاقات معجزه‌آمیز برخورد کنیم که به صورت زیر پا گذاری قوانین طبیعت تعریف شدند. جواب او روحیه بیضینی داشت. ما باید ادعاهای اینچنینی را فقط وقتی قبول کنیم که ناباوری به آنها از باور به آنها مشکل تر باشد. یعنی که شواهد و مدارک باید آنقدر منکوب کننده باشند که زودباوری ما را برای انکار آن بیشتر تحت فشار قرار دهند تا قبول این امر که قوانینی که ما فکر می کردیم بر دنیا حکم روایی می کنند در واقع زیر پا گذاشته شدند. همین استدلال برای پدیده‌های جادویی هم کاربرد دارد. تا آنجا که مدارک و شواهد به نفع آنها از شواهد و مدارک به نفع قوانین فیزیک ضعیفتر هستند. همانطور که مطمئناً هستند. ضریب اعتبار ما در وجود داشتن آنها باید بسیار پایین باشد. هیچ کدام دال بر این نیستند که علم به اتمام رسیده است یا اینکه چیز دیگری نمانده که هنوز نفهمیده باشیم. هر تئوری علمی که ما داریم راه دیگری است برای تفکر درباره جهان. داستان خاصی که ما با کاربرد ویژه‌ای بیان می‌کنیم. مکانیک نیوتنی به خوبی برای بازی بیسبال و سفینه‌های راکتی کار می‌کند. اما برای اتم‌ها این تئوری فرو می‌ریزد و ما لازم داریم به مکانیک کوانتومی متوسل شویم. شما هنوز هم مکانیک نیوتنی را هر جا که کار می‌کند استفاده می‌کنید. ما آن را به دانش آموزانمان تعلیم می‌دهیم و آن را مورد استفاده قرار می‌دهیم تا سفینه‌ها را به ماه بفرستیم. تا وقتی که ما هر حیطه‌ای را بفهمیم که تئوری در آن کاربرد دارد، آن تئوری درستی است. و هیچ کشف آینده‌ای ناگهان ما را به این فکر نمی‌اندازد که این تئوری در آن حیطه غلط است. در زمان حال ما تئوری درباره ذرات و نیروها داریم. نظریه هسته‌ای یا اتمی که بدون شک به نظر می‌رسد به طور دقیقی در حیطه بسیار وسیع کاربرد داشته باشد. این تئوری شامل هر اتفاقی است که در درون شما و من و هر آنچه شما در همین لحظه می‌بینید جریان دارد و صحیح خواهد ماند. 1000 یا 1,000,000 سال دیگر هر کشف تعجب آوری که علم موفق به آن شود، نسل‌های بعدی ما نخواهند گفت آها، آن دانشمندان احمق قرن 21 به نورون‌ها و الکترومغناطیس باور داشتند. امیدواریم که تا آن وقت ما مفاهیم عمیق‌تر و بهتری داشته باشیم. اما مفاهیمی که ما همین الان استفاده می‌کنیم هنوز هم در حیطه‌های مناسبشان مشروعیت خواهند داشت. و این مفاهیم اصول تئوری هسته‌ای و چهارچوب تئوری میدان کوانتومی که بر آنها بنیان گذاشته شده کافی هستند تا به ما بگویند که هیچ نیروی جادویی وجود ندارد. افراد زیادی هنوز هم به پدیده‌های جادویی باور دارند. اما اکثر این پدیده‌ها در حوزه‌های تفکری قابل احترام رد شدند.
همین داستان اساسی برای تمایلاتی هم صادق است که ما گاهی داریم تا متوسل به جنبه‌های خارج فیزیکی برای این امر شویم که معنی انسان بودن چیست. موقعیت سیاره ناهید در روزی که شما متولد شده اید هیچ اثری بر فرایندهای عاشقانه شما در آینده نخواهد داشت. آگاهی از رفتار جمعی ذرات و نیروها پدیدار می شود. به جای اینکه یک صفت نهادی جهان باشد و هیچ روح غیر مادی وجود ندارد که ممکن باشد بعد از مرگ بقا پیدا کند. وقتی ما میمیریم مرگ پایان ماست. ما جزء جهان هستیم. فهمیدن چگونگی کار جهان و چیزی که به آن کسی که ما هستیم تحمیل می شود بخش مهمی از فهمی است که ما چگونه فراخور تصویر بزرگ هستیم. هیته کوانتومی. بعضی اوقات به هدف اثر دراماتیک، اگر که نه همیشه به خاطر دقیق بودنش، تاریخ علم به مثابه داستانی از انقلابات سروده می شود. ما انقلاب کوپرنیکی در نجوم و انقلاب داروینی در زیست شناسی داشته ایم. علم فیزیک شاهد دو انقلاب بوده که بنیانهای این حرفه را دگرگون کردند. مکانیک نیوتنی که جهان کلاسیک را شرح می دهد و مکانیک کوانتومی. داستانی وجود دارد که در سال 1972 از نخست وزیر چین چو انلای درباره تأثیر انقلاب فرانسه پرسیده شد و او جواب داد زود است که گفته شود. داستان خیلی جالب به نظر می آید که حقیقت داشته باشد، ولی حقیقت دارد. بعداً مترجمی اقرار کرد که با در نظر گرفتن طریقی که سؤال جمله بندی شده بود، واضح است که چو درباره شورش دانشجویان در سال 1968 فکر می‌کرد، نه درباره انقلاب سال 1789. از طرف دیگر، اگر آنها درباره انقلاب کوانتومی سال 1920 فکر می‌کردند، لطیفه کاملاً مناسب می‌شد. در سال 1965 فیزیکدانی به نام ریچارد فیینمان نظر داد که فکر می‌کنم من مطمئناً می‌توانم بگویم که هیچ کس مکانیک کوانتومی را نمی‌فهمد و چون این احساسی امروزه هم اطلاق می‌شود. برای طوری که موفقیت‌های تجربی بی‌نظیری در پیشبینی و شرح نتایج آزمایشات با دقت بالا دارد، حقیقت خجالت‌آور این است که فیزیکدانان نمی‌توانند ادعا کنند که فهم خیلی خوبی از این امر داشته باشند که تئوری واقعاً چیست. یا اقلاً اگر بعضی افراد می‌دانند چیست، همکارانشان نظریات آنها را به طور وسیعی شریک نیستند. اما نباید در اسرارآمیزی مکانیک کوانتومی اقرار کرد. ما مقدار بسیار زیادی درباره این نظریه می‌فهمیم. در غیر این صورت قادر نمی‌شدیم پیش‌بینی‌هایی را بکنیم که با این دقت چک شدند. به یک فیزیکدان به خوبی تعلیم دیده، یک سؤال به خوبی مطرح شده ای را درباره پیشبینی کوانتوم مکانیک در وضعیت خاصی بدهید و او جواب منحصر به فرد صحیحی به شما خواهد داد. اما جوهر تئوری، فرمول بندی صحیح نهایی آن و هستی شناسی قاییش هنوز هم به شدت مورد مناقشه هستند. این امر باعث تأسف است، چون که در هر جایی که بدفهمی اقامت گزیده، سوء استفاده خیلی عقب نمی‌ماند. هیچ تئوری در تاریخ علم بیشتر از مکانیک کوانتومی توسط آدم‌های پس فطرت و شارلاتان مورد سوء استفاده و خفت و توسط افرادی که صادقانه با ایده‌های مشکل تقلا می‌کنند مورد بدفهمی قرار نگرفته است. لازم است تا حد امکان دید روشنی از آنچه که تئوری میگوید و نمیگوید به دست آوریم، چون که عمیق‌ترین و بنیانی ترین تصویر از دنیایی است که ما اکنون داریم.
مکانیک کوانتومی التزامات مستقیمی برای موضوعات متعددی دارد که با آنها روبرو هستیم. از قبیل جبرگرایی، اصل علیت، اراده آزاد و خاستگاه خود جهان دارد. موضوعاتی که سعی داریم با ادراکاتمان از دنیا سر در بیاوریم. اجازه دهید از بخش از مکانیک کوانتومی شروع کنیم که همه درباره آن موافق هستند. شما وقتی یک سیستم را مناظره می کنید چه چیزی خواهید دید؟ یک اتم هیدروژن را در نظر بگیرید. این ساده ترین نوع اتم موجود است. هستش یک پروتون واحد است و یک الکترون به آن وابسته است. وقتی که ما این اتم را در مغزمان تصور می کنیم، تمایل داریم که چرخش الکترون به دور پروتون را بسیار شبیه به سیاره‌ای در منظومه شمسی در نظر بگیریم که به دور خورشید می‌چرخد. این همان مدل راترفورد اتم است. این مدل اشتباهی است و این هم دلیل آن. الکترون‌ها دارای بار الکتریکی هستند. به این معنی که با میدانهای الکتریکی و مغناطیسی فعل و انفعال پیدا می‌کنند. وقتی شما یک الکترون را به حال ارتعاش در می‌آورید، امواج الکترومغناطیسی منتشر می‌کنند. این خاستگاه اکثر نوری است که شما واقعاً در زندگی روزانه می‌بینید، چه از خورشید باشد، چه از لامپ‌های تنگستن. بعضی الکترون‌ها داغ شده، شروع به ارتعاش کرده و با پرتو افکنی نور انرژی دریافتی را از دست می‌دهند. در اتم هیدروژن مورد نظر ما، الکترون گردش کننده بسته به اینکه چه اندازه به پروتون نزدیک است، مقدار خاصی انرژی حمل می‌کند. هرچه نزدیکتر باشد، انرژی کمتری دارد. لذا هر الکترونی که دور از پروتون است، اما هنوز به آن وابسته مانده است، انرژی نسبتاً زیادی دارد و به ارتعاش در آمدنش در حقیقت نتیجه این واقعیت است که در اطراف میچرخد. بنابراین ما انتظار داریم که الکترون نور بدهد و در این فرایند انرژی از دست داده و به طور مارپیچی نزدیکتر و نزدیکتر به پروتون شود. ما همین را از سیاره‌هایی که در اطراف خورشید میچرخند انتظار داریم که با تشعشع جاذبه‌ای انرژی از دست میدهند، اما جاذبه نیروی آن چنان ضعیف است که اثر نهایی این تشعشع قابل اغماض است. این فرایند چه وقت باید متوقف شود؟ در دنیای نیوتنی جواب ساده است. وقتی که الکترون درست بر بالای پروتون می نشیند. هر الکترونی که در اطراف هر هسته هر اتمی می چرخد باید به سرعت به طور مارپیچی به مرکز برود. بنابراین هر اتمی در جهان باید در کمتر از 1 میلیاردم یک ثانیه در خودش و به اندازه هسته فرو بریزد. در نتیجه هیچ مولکولی، هیچ میزی، هیچ انسانی و هیچ گیاهی نباید وجود داشته باشد. این که خیلی بد می شود. علاوه بر این اتفاقی نیست که در دنیای واقعی پیش می آید. ما می توانیم با در نظر گرفتن مواردی که واقعاً الکترون با پرتو افکنی یک موج الکترومغناطیسی انرژیش را از دست می دهد، ایده‌ای درباره این اتفاق به دست آوریم. وقتی که شما نور ساطع شده را جمع‌آوری می‌کنید، بلافاصله چیز جالبی مشاهده خواهید کرد. شما فقط امواجی با طول موج مجردی خواهید دید. مکانیک نیوتنی پیش بینی می‌کند که ما باید همه انواع امواج با هر طول موج قابل تصوری را ببینیم. در عوض چیزی که ما مشاهده می‌کنیم فقط طول موج‌های امکان داده شده هستند که در هر گذاری پرتو افکنی می‌کنند. این امر به این معنی است که الکترون نمی‌تواند در اتم فقط در هر مدار قدیمی باشد. باید فقط در بعضی مدارهای خاصی با انرژی ثابت باشند که الکترون در آنها می‌تواند قرار داشته باشد.
دلیلی که ما فقط طول موج‌های خاصی در نور ساطع شده می‌بینیم این است که الکترون‌ها کلاً مارپیچوار به داخل نمی‌روند، بلکه خود به خود از یک مدار امکان داده شده به مدار دیگر جهیده یک بسته نور پرتاب می‌کند تا جبران تفاوت انرژی بین مدارها را بکند. گفته می‌شود که الکترون مشغول جهش کوانتومی است. بسیار خوب. الکترون‌ها آنطور که مکانیک کلاسیک می‌گوید با هر انرژی که دوست دارند حول هسته نمی‌چرخند، بلکه به دلایلی به مدارهای امکان داده شده خاصی با انرژی ثابت می‌چسبند. این امر به نظر حقیقتی با اهمیت فوق‌العاده است که ظاهراً با دیدگاه نیوتنی از جهان متفاوت است. دیدگاهی که عمیقاً در ساختار علم فیزیک سنگربندی کرده است. اما اطلاعات همیشه باید انتظارات ما را رد کنند. اگر مدارهای الکترونی خاص همان چیزهایی هستند که ما باید تصور کنیم تا ثبات میزها و بقیه اشیایی را که از آنها ساخته شده اند را شرح دهیم، اجازه بدهید آن را قبول کنیم. سوال بعدی این است: چه چیزی باعث می شود به الکترون امکان داده شود که از یک مدار به مدار دیگر بجهد؟ چه وقت این اتفاق می افتد؟ آیا الکترون می داند که وقتش رسیده تا این کار را انجام دهد؟ آیا حالت الکترون حاوی اطلاعاتی غیر از بسادگی مداری است که در آن قرار گرفته؟ رسیدن به جواب این سوالات مستلزم نبوغ و سخت‌کاری بسیاری بوده است. فیزیکدانان مجبور شدند تا آنچه که ما از معنی حالت یک سیستم فیزیکی یعنی توصیف کامل وضع فعلیش برداشت می‌کنیم را کنار بگذارند و به جای آن چیزی به شدت متفاوت را جانشین کنند. موضوع بدتر این بود که ما باید ایده‌ای را که فکر می‌کردیم خیلی آسان است را مجدداً ابداع می‌کردیم. یعنی مفهوم یک اندازه‌گیری یا مشاهده را. ما همه فکر می‌کنیم که می‌دانیم معنی این واژه‌ها چه هستند، اما در مکانیک کلاسیک در مورد آنها هیچ اهمیت خاصی وجود ندارد. ما می‌توانیم حداقل در اصول هر آنچه را که دوست داریم و با هر دقتی که می‌خواهیم درباره سیستم اندازه‌گیری کنیم. چون این چیزی در مکانیک کوانتومی صادق نیست. اول از همه فقط بعضی چیزها هست که ما می‌توانیم در هر آزمایش واحدی اندازه‌گیری کنیم. برای مثال ما می‌توانیم محل یک ذره یا سرعتش را اندازه‌گیری کنیم، اما نمی‌توانیم همزمان هر دوی آنها را اندازه‌گیری کنیم. و وقتی که چنین اندازه‌گیری‌هایی را انجام می‌دهیم، بستگی به شرایط فیزیکی فقط بعضی نتایج امکان داده می‌شوند. برای مثال اگر ما محل یک الکترون را اندازه‌گیری کنیم می‌تواند هر جایی باشد، اما اگر ما انرژی آن را وقتی که در داخل یک اتم در حال چرخش است اندازه‌گیری کنیم همیشه فقط بعضی ارزش‌های مجردی به دست می‌آیند. در اینجاست که واژه کوانتوم سرچشمه می‌گیرد، چون که در روزهای اولیه این علم فیزیکدانان به شدت علاقه به این داشتند که الکترون‌ها در اتم‌ها چگونه رفتار می‌کنند. اما همه مشهودات نتایج ممکن مجردی نداشتند، لذا این اسم نامگذاری غلطی است. در مکانیک کلاسیک اگر شما وضع سیستم را بدانید با اطمینان می توانید پیش بینی کنید که نتیجه هر اندازه‌گیری چه خواهد بود. در مکانیک کوانتومی وضع یک سیستم نتیجه برهم‌نهی تمامی نتایج ممکنه اندازه‌گیری هاست که عملکرد موجی سیستم شناخته می شود. عملکرد موجی ترکیبی از هر نتیجه‌ای است که می توانید با مشاهده با وزنی متفاوت برای هر امکانی به دست آورید. برای مثال وضع یک الکترون در یک اتم برهم‌نهی تمامی مدارهای امکان داده شده با انرژی‌های ثابت است. برهم‌نهی که بازنمود یک حالت کوانتومی داده شده ممکن است به شدت بر یک نتیجه خاصی متمرکز باشد.
الکترون ممکن است تقریباً به طور کاملی در یک مداری با مقدار انرژی خاصی مکان گذاری شده باشد. اما در اصل نتیجه هر اندازه‌گیری ممکن می‌تواند جزئی از حالت کوانتومی باشد. مکانیک کوانتومی یک تغییر عمیق در مکانیک کلاسیک است که به موجب آن نتایج آزمایشات کاملاً قابل پیش‌بینی نیستند، حتی اگر ما دقیقاً از وضع خبر داشته باشیم. مکانیک کوانتومی به ما احتمالاتی را میگوید که با مشاهده یک سیستم کوانتومی با یک عملکرد موجی خاص نتیجه خاصی را مشاهده می‌کنیم. به این علت که اطلاعات ناکامل درباره سیستم داریم، ما فاقد قابلیت پیشبینی کاملی نیستیم، بلکه این بهترین کاری است که مکانیک کوانتومی به ما امکان انجام آن را می‌دهد. این احتمال کوانتومی با نامطمئنی کلاسیک معمولی به شدت متفاوت است. بار دیگر به بازی پوکر فکر کنید. در آخر یک دست خاص، طرف مقابل شما یک شرط بزرگی می‌بندد و شما لازم دارید تا تصمیم بگیرید که دست شما دست او را می‌برد. شما نمی‌دانید دست او چیست، اما می‌دانید که احتمالات چه هستند. هیچ چی. یک جفت، 3 ورق از یک نوع و امثال اینها. با در نظر گرفتن رفتار طرف مقابل تا اینجا در این دست و احتمالاتی که آنها ورقهای خاصی را در شروع داشتند، شما می توانید بیضین خوبی باشید و احتمالات متفاوتی را به دستهای گوناگونی بدهید که طرف مقابل می تواند داشته باشد. وضع کوانتومی چیزی شبیه به این است، اما به شدت از آن متفاوت است. در بازی کلاسیک پوکر شما نمی‌دانید طرف مقابل چه دارد، اما چیز معینی دارد. وقتی که ما میگوییم حالت کوانتومی یک برهم نهی است، مقصودمان این نیست که این حالت میتواند یکی از احتمالات مختلف باشد. ما مطمئن نیستیم کدام حالت. مقصود ما این است که یک ترکیب ارزش گذاری شده از همه احتمالات همزمان است. اگر شما به گونه‌ای بازی کوانتومی را بازی کنید، طرف مقابل شما واقعاً همزمان ترکیباتی از هر دست ممکنی را داراست و دست او فقط وقتی تبدیل به گزینش خاص دیگری می شود که او برای مشاهده شما ورقهایش را رو می کند. اگر همه اینها باعث سردرد برای شما می شوند، شما تنها نیستید. زمان زیادی وقت گرفت تا مکانیک کوانتومی سرهم شد و ما هنوز هم درباره معنی آن مشغول بحث و جدل هستیم. یک توپ روی میز بازی بیلیارد را در نظر بگیرید. معمولاً شما ممکن است فکر کنید که چیزی به نام محل توپ وجود دارد. در مکانیک کوانتومی چون این چیزی وجود ندارد. اگر شما باید توپ را مشاهده کنید تا محل آن را تعیین نمایید، در واقع شما آن را در یک جایی یا جای دیگر می‌بینید. اما وقتی که نگاه نمی‌کنید، توپ هیچ محلی ندارد. دارای عملکرد موجی است که بر یک برهمنهی هر جایی ممکن است که می‌تواند در آنجاها باشد. کمی شبیه به موجی واقعی است که روی میز قرار گرفته. جایی که موج مرتفع‌تر است، شانس زیادی دارد که توپ را در همان جایی پیدا کنید که دنبالش هستید. اگر شما از قبل به عملکرد موجی واقف باشید، شما می توانید احتمالی را پیش بینی کنید که توپ در یک محل باشد یا در محل دیگری. برای اشیاء بزرگ دنیای واقعی مثل توپ بیلیارد، عملکرد موجی به طور عادی قویاً در یک موقعیت خاصی از میز به حد اکثر می رسد. به محضی که آن موقعیت با بالاترین احتمالات طی زمان تحول می‌یابد، از مکانیک کلاسیک درست همانطور که نیوتن و لاپلاس فکر می‌کردند اطاعت می‌کند. اما شانسی وجود دارد که وقتی شما به آن توپ نگاه می‌کنید، شما آن را در جای دیگری می‌بینید. حتی اگر تخفیف دهیم، وضع قانع کننده نیست.
مکانیک کوانتومی حداقل به طریقی که ما به دانشجویان فیزیک که اولین دوره‌های درس فیزیک را در کالج می‌گذراندند تدریس می‌کنیم، می‌گوید که دو راه کاملا متفاوت وجود دارند که وضع سیستم طی زمان تحول می‌یابد. یک نوع تحول وقتی اتفاق می‌افتد که ما سیستم را مشاهده می‌کنیم. بعد از آن یک معادله‌ای وجود دارد که عملکرد موجی از آن اطاعت می‌کند. یعنی همان معادله شرودینگر. نام آن به دنبال اروین شرودینگر، فیزیکدان اتریشی داده شده که بعداً برای شکنجه دادن گربه در آزمایشات تجربیات فکری شهرت پیدا کرد. باید تاکید شود که گربه واقعی نبود. بر اساس معادله شرودینگر، تحول بسیار شبیه به تحول یک سیستم در مکانیک کلاسیک است. تحولی هموار، بازگشت پذیر و کاملا جبری است. شیطان لاپلاس دچار هیچ مشکلی برای پیشبینی وضعی نخواهد شد که سیستم در گذشته و آینده چه خواهد بود. اگر این همه داستان باشد، مکانیک کوانتومی مسئله‌ای نخواهد بود. اما بر اساس در نظر گرفتن کتاب درسی، یک راه کاملا متفاوت دیگری وجود دارد که مکانیک کوانتومی میتواند تحول یابد. مثلا وقتی که مشاهده می شود. در این مورد ما به دانشجویان یاد می دهیم عملکرد موجی فرو می ریزد و ما نتیجه اندازه‌گیری خاصی را به دست می آوریم. فروریزی ناگهان است و تحول غیر جبری است. با دانستن اینکه حالت چه بوده، شما نمی توانید کاملا پیش بینی کنید که چه حالتی بعد از آن خواهد بود. تنها چیزی که شما دارید احتمالات است. علیرغم ظاهر احتمالات، پیشبینی مکانیک کوانتومی میتواند فوق‌العاده دقیق باشد. برای مثال، ما میتوانیم قدرت فعل و انفعال الکترومغناطیسی را با یک نوع آزمایش اندازه‌گیری کنیم. مانند اینکه یک اتم وقتی یک فوتون ساطع می‌کند، چگونه پس زده و به حال اول خود برمیگردد. بعد از آن ما می‌توانیم این اندازه‌گیری را مورد استفاده قرار داده تا نتیجه یک آزمایش متفاوتی را پیش بینی کنیم. مانند اینکه الکترون‌ها به چه سرعتی در یک میدان مغناطیسی پیش می‌روند. بالاخره ما می‌توانیم این پیش بینی را با یک مشاهده واقعی مقایسه کنیم. موافقت حاصل به طور تعجب‌آوری خوب است. ارزش‌های مشاهده شده و پیش‌بینی شده هر دو به علت اشتباه تجربی و به علت تقریبات نظریه‌ای دقیقاً یکی نیستند. اما درس روشن است. مکانیک کوانتومی عملکرد شلخته‌ای نیست که همه چیزها در آن ممکن می‌شود، بلکه بی‌رحمانه، خاص و بی‌گذشت است.